بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده و بی نهایت مهربان. اما بعد، سلام و درود هموطنان عزیز. با شما هستم عبدالخلیل واصف در برنامه درخش حق. اینک امروز میخواستم درباره یکی از نبیره‌های رحمانوف صحبت بکنیم که اینها از کجا اینقدر دارایی‌ها در اینها هست. سبب در چی است که یک شهروند عادی ندارد، تنها نبیره‌های رحمانوف یا که فرزندهای رحمانوف یا که دامادهای رحمانوف یا که خسر بچه‌های رحمانوف. به همین خاطر ما میگیم که تاجیکستان یک دولت اولادی است، برای که امروز قد میشه اگر دربارش سخن نکنی اونها میلیاردرن یا که میلیونرن. از کجا این چیزها، این پولها از کجا؟ سوال با میان میآید که اینا از کجا صاحب اینقدر بگیم کار فر شدن. اینا نگاه کنید که وقتی که رحمانوف سر قدرت آمد حتی شمکستوم نداشت. گفت یا اکا دارم ترکتریست تنها دیگه هیچ که ندارم. یا اکای ترکتریست داشته اینه که 70 پریسه بی دیگه قفاش. به همین خاطر من برای چی طلب میکنم ای طرفدارای حکومت که بیای شما منو بگه که اویلی که رحمانوف چند سومه یا که اویلی که نبیره همین چند سومه، این در گیجا کار میکنه، این در گیجا کار کرد، ای گیجا این قسم اومد. من همین چیزا نمیفهمم. این قد دارندگی اینو ای گیجا هم. وقتی که ما میبرویم گپ میزنیم میگیم که اینها دزدن، اینها حق مردم ها میخرن، میبروین حکومتدارا ما را اکستریمیست یا که تروریست نمیدونم یگان چی عنوان میتین. شما بیاره یک فکت، یک دلیل، یک دکازات لیستا شتا که من یگان کاری اکستریمیستی و تروریستی انجام دادم در تاجیکستان، غیر ای تاجیکستان، حق یک کس خوردم، یک جنایت کردم، مرحمت برای دکازات بکنیم. ما در دولت های هستیم که این دولت ها دموکراتی هستند، اینجا تقابوزی نیست. اگر مال اینکه نروشنی میگیرن رو روانت میکنن. اینا نه ای رحمانوف میترسن نه ای یگان نفر دیگه که بگه که بتیش و که بگه که نتیش. خیلی گپ نیست. در این دولت های ما که زندگی میکنیم اینجا ده ولایت قانون هست، در اینجا قانون حکمران است، یک انسان نه، یک اولاد نه. اینجا قانون است، اگر در قانون نروشنی کردی میگیرن روانت میکنن. به همین خاطر موضوع امروزه همین است که داروهای نبیره‌های رحمانوف از کجا؟ این مردم ما مهاجر در تاجیکستان کار نیست، سوید نیست، کارخانه نیست، نمیدونم اویل کمه، اینا این قسم ایگیجاه. من میخوام که امروز یگان طرفداری همین حکومت ببرویه، طرفداری همین اسماعیل برود بکنه. اگر من میخوام که برای من بگه که چند سوم همو انسان اویلک میگیره، همین چیزا به من بگه. اگر نمیگه اتوماتیک میبروی، این موضوع بیرون نمیبروی. فقط نیای میگویی که رحمانوف چند سوم میگیره، رستم چند سوم میگیره، آزاده اویلکش چنده، نه میستر برود اویلکش چنده، صحبت میکنی. غیر این صورت میبروی میری. به همین خاطر من خواهش میکنم که بیایه فکر نظرهاتونو بگین به تحقیر، به دشنام. این پرتلایی که امروزها مک شدگی مخالفین برای شما که بیایه فکر نظرهاتونو بگی. حکومت نتونست یک رسانه در یوتیوب بکشایه که مردم بروی فکر نظرش بگه. بعد نمیدونم به مثل اونو کلاقاق تکریش و مثل اینها میبروره. اینا کیان؟ یکون کس میتونه به اینها یکون کس مراجعت بکنه که مشکلیش مثال در تاجیکستان آسان شود.
агар бишавад мо муроҷиат мекунем, ягон мушкилӣ нест. ман мехоҳам ки ягон раиси ноҳия, раиси вилоят, депутатҳо, ман мехоҳам ки бироед як барнома бикушоед ки мардум ба шумо ҳамсуҳбат бошад. мо камбудиҳоро мегем, мо душмани шумо нестем. мо фарзанди ҳамун сарзаминем. мо танҳо озодӣ ва адолат мехоҳем, дигар ягон чизи дигар не. мо мехоҳем ки ҳақ ба ҳақдор бирасад. як одаме ки ақлш намегирад, ягон соҳада миёре мемунеша, медизам, ҳамаро мефурӯша, як коре мекунад ки давлата ба қашоқӣ мебарад. имрӯзҳо мо чанд қадр хитои қарз дорем, миллионҳо сабаб ай ки мо шуморо бигем, не ки шумо бой шида рафтасуде мардум қашоқ. ман як чиза намефаҳмам. ман шиорам ҳаминае ки тоҷикистон бепешво. тоҷикистон бояд раисҷумҳуриш ай 4 сол зиёд набеста, агар хуб кор бикна 8 сол зиёд не. як 4 сола кор мекунӣ мерай, тамом. ҳаминай. кори хуб кардӣ пенсия мегирӣ, накардӣ зиндон. инам дита. ихелӣ нестай ки биёй хиёнат кунӣ, бурӯй бо дар озодӣ бошӣ. мо коре мекунем ки ҳақ ба ҳақдор бирасад. имрӯзҳо чанд қас заминҳо дар дасти чум киёанд? дар дасти калхозчӣ нест, дар дасти фермер нест, дар дасти як инсонҳое ҳастанд ки намедонам омадан заминҳои беҳтарина гирифтанд, боғ карданд, ки дар уҷа мешид ки намедонам пахта бикоред, ягон чизи дигар. омадан заминҳои бире то боғ кардани бире як кӯҳа биги боғ кӯ. хитоиҳоя баклашкара мегиранд, дар беғи дарахт мемонанд, об метиҳанд. ҳазор ҳилае ки боғо ҳамин кӯҳҳо дар боғ бикунӣ. шумо имрӯз миёед заминҳои налмии мардума мегиреу боғ мекунӣ. хоб бародарони гиромиқадр, инак дар студиоам одамҳо зиёд иншаалло ки қабул мекунем. мавзӯъ ҳамин аст ки дороиҳои набераҳои Раҳмонов аз куҷоанд. хоб салому алайкум Билол, бифармо. салому алайкум Билол, бифармо. хоб Билол нест. Мамука, салому алейкум. У меня есть звук? Да, есть, все хорошо, говорите. Да, я вашу этот самый понял, короче, вот откуда берут внуки Рахмон, да, вот это все. Ну да, откуда у них сколько денег, сколько всего, а у народа нету. Я вот это не понимаю. Сколько у них зарплата? Давайте скажите зарплату, посчитаем, откуда они воруют просто. Просто они воруют. Это часть бюджета страны. Да. Потому что это я давным-давно говорил. У Рахмона столько этого не было. Короче, вот богатство. Помните, мы тогда... Ну, давай на «ты». Помнишь, тогда мы с тобой разговаривали? Когда он президентом стал, короче, да, вот этот. И президентом еще Шуры-Оли, когда он был. В одном костюме. Это раз. А откуда за 92 миллиона долларов, короче, вот этот самолет? Как будто ему наследство оставил, короче, его родители, которые неизвестны. Да. И это ясно. Потому что они что? За счет дедушка, за счет это, как его, дочка вот еще возвращается во время пандемии, когда все страны мира, короче, отправили гуманитарную помощь. Это от Рустама, это от Имамали, короче. И до того, короче, все уши прожужжали, короче, я YouTube посмотрел, короче, Пешвой Милат месячную зарплату, короче, подарил, короче, насчет пандемии. А сколько он воровал? Почему люди не говорят этого? И вот да, действительно, откуда у внука, короче, вот за 6-7 миллионов долларов, короче, вот этот всякие иномарки. И это не один. Да. Это не один. Это все за счет бюджета государства.
Я вот в прошлой программе, короче, это твоя программа шел, короче, вот дня 3 назад. Ну, я уже не опоздал, короче, то есть я опоздал, твоя программа уже закончилась. Вот этот Идибек, который, он мне не включил, короче, он этот. Я один раз с ним разговаривал, уже не в эфире, короче, уже студию закончил. А он говорит, вы откуда? Я говорю, так и так. Я свои истории рассказал ему. Я говорю, почему света нет? Я сейчас в Таджикистане хорошо. Я говорю, ладно, говорю, вот это люди, говорю, которые борются. Что, говорю, Алмаз, что Мухаммад Ихбол, что этот, 24, этот, группа. Они, говорю, правда говорят, мол, типа того. А тебе-то, говорю, что? Вот тебе, говорю, вот этому Аюбу, говорю. Вас, говорю, за это, говорю, вы ни копейки не получаете, говорю. Просто, говорю, люди над вами, говорю, смеются. Он мне, короче, добавил этот, блокировал. Я его в канал не могу войти, как к тебе или этому. Вот. И женщина выступала, короче. Она начала правду говорить. Там какой-то еще идиот вышел, короче, да, вот он лицо не показал. Эту женщину по-всякому, короче, ты проститутка, ты такая, ты сякая. Вот в чем заключается, короче, у них, вот правда. Да, вот то, что ты говоришь сейчас, этот, откуда у внуков Рахмона, у этих, ты знаешь, короче, от грязи князь эти люди выходили. А теперь, короче, вот все, как он по пьяни, короче, тогда это пел, Таджикистан Азманат, и вот, а теперь начал продавать все этот налево, направо. Вот вокруг него, которые люди били, короче, во время вот этой, те времена, когда он стал, вот Якуб Салимов, короче, вот этот, как его, генерал, этот, сейчас его племянник, короче, там, руководитель этого, его же даже посадил, он своих людей посадил, потому что он их боялся, он, короче, чувствовал среди них себя опасности. Он никогда, короче, от них не слышал бы этот, на дальнейшее, нормальные слова, потому что они его унижали, и они всегда ему говорили правду. А он хотел власть, он хотел, короче, вокруг себя, короче, вот как мэр Худжан сейчас, вот это, как его, Хафломбой. Вот таких людей, шестерки, он собрал вокруг себя, потому что ему говорят, да, Джаноб, туда-сюда, короче, и как придет, короче, вот так все стоят, короче, как бы этот, пророк Мухаммада они видели. Это стуки, я извиняюсь за выражение, они шестерки. А вот я бы хотел им вопрос задавать, а завтра Рахмона не будет. Вы другому тоже так же будете. Вас всех поганит, выгонит. Вот другой будет. Рахмон-то не вечный. А что они этот с вами? А один идет, говорит, вот этот, как бы, Алмаз, вот это Мухаммад Ихбол, вот это они собираются стать президентом. Мы хотим дальше быть, чтобы Рустам. Я говорю, вот наркоман. Извините, что я вас перебиваю, да, вот говорят, что они хотят, чтобы был Рустам. Я вот что призываю, да, я хочу, чтобы Рустам тоже, как я, вышел на сцену, свою программу людям сказать, что он может сделать для народа, что он может сделать. Он что может сделать? Его отец за 32 года нам не мог отоплением обеспечить, не знаю, электроэнергией, газом, ничего не обеспечил народу. Как мы можем доверять еще его сыну? Ни Рахмонов нам не нужен и не его сын. Мы вообще не хотим этого семью, мы хотим хоть любого пастуха хотим ставить президент, ну не Рахмонова. Вот что я хочу. Потому что эта страна напугали идиотов. Они, видишь, короче, вот от испуга или что, короче, вот, который выступает, вот этот, как его, Фархад, на прошлой вашей, твоей этот самый передаче. Я с ним разговаривал, он про 92-й. И потом еще один таджик говорит, белорусы, говорит, оказывается, белорусский народ, говорит, хуже Таджикистана живет. И в Чечне, говорит, столько условий нету, говорит, как у нас в Таджикистане. Разве это можно?
Это врут. Я был сам в 2019 году был в Белоруссии. Там очень хорошо. Если Рахмонов сделал бы как этот Лукашенко, я бы вообще не выступил, ни слова не сказал. Там после 3 детей тебе дают бесплатно квартиру. Там пособие дают, там работа есть, можно жить. В Беларуси, в Таджикистане где есть работа? Кому дали квартиру? Кому дали даже военнослужащим дали квартиру? Недавно у них отобрали обратно. То, что Рахмонов дарил, вот недавно их обратно забрали. Что за государство? Когда ты 20-30 лет работаешь в государстве, ты чиновник, тебе дают квартиру, президент лично тебе дарит, а потом через несколько месяцев приходят, тебе отобирают эту квартиру, и все. Вот это я не понимаю. Сколько, говорит, вот смотри, говорит, сколько фирма, сколько завод. Я говорю, одного завода, говорю, скажи, говорю, чтобы это государство открыл. Бизнесмен, говорю, открывает, Рахмон, говорю, с ножницами идет, а потом, говорю, у них отбирает, говорю, а потом оконцовки, это бизнесмены, коммерсанты в тюрьме сидят, а этот еще идет, короче, там этот, на какой-то взять. Да, Мамука, у вас что-то с интернетом. Пожалуйста, ждите вы нас. Хоп. Салам алейкум. Ва алейкум салом. Хоп. Соди бародар, саломатият хубай? الحمدلله بفرمو. میگم شرم نمیداره نه دیگر ملت‌ها را می‌درین ملت خودتون پاس میزنه ناله میکنه گریه میکنه عیب شرم گفتن گپ در شما نیست نگاه که من از چیت میگم تو من بگو که همین اویله که نبیره رحمانوف چند سومه که ایقا دارن ایقا چیزا ماشین پل اسب خونه ایقا چیز ایگی جای همین سوال آخی ماشینایی که رحمانوف داره همین خیلی آدما در خارجه رفته کار کرده اومده سن خریده سن هیچ کس نیستن رنج روز گشته سن نبیره رحمانوف میستر بروت میستر بروت با میگمد گوش کده برادر گوش کده همه آدمایی هستن که هیچ کس نیستن هیچ جا کار نمیکنن محنت میکنن ماشینای فسانده میگردن که نمیره رحمانوف نمیگردد چو میکنی تو یک گپ میزنی سوالی ما یکم جواب بده که همین اویله که رحمانوف چانس من اویله که آزاده اویله که رستم اویله که این همین چینوم داره این همین برود اویله که این همین چانس ما تو میتونی گفته اویله که تو چانس ما که هر بگه پروگرام میکنه اگه جو پول میاری من یا پناهنده هم در اروپا یا پناهنده هم در اروپا فهمیدم تو اویله که اگه جو میگیری خبر اومد میکنی تو یا آدم هیچ کس نیست یک تا حاضره یگان نفر من اویلک نداده بعد تو اگه جو میاوی آخی خرش اینا تو اویلک نداری داره یگان خیش تاورد پریزیدنت نیست تو اگه جو میاری خب پروگرام میکنی من میخوام که برای مردم یک کار بکنم اومدم امروز هیچ شدم میخوام سوال من جواب تو اینقدر از خود اگه جو میاوی میکنی آخی چند از خود دارم من تو کار نمیکنی اگه جو میاوی میکنی تو من بگو که من چند قدر از خود دارم بیا تو در اروپا زندگی میکنی ها اروپا در کمبودی نیست کمبودی هست نیست هست خیر در کدام دولت دنیا کمبودی نیست بسکه ای دوری رحمانوف رئیس جمهور شده تا امروز تو دیدی که در میدانهای تاجیکستان یک نفر بیرق آزادی گرفتگی در کوچه ها برآمدگی باشه من هر روز در اروپا میبینم که خونش به پلای سومی کودکای مکتبش به پلای دخترش به پلای همه چیزش به پلای جای کار داره یک تغییر ایلوک در قانون میشه یک نوع قیمت میروه یک کم ترک اینترنت قیمت میشه یک کم ترک یگان چی میشه هر روز در کوچه ها میبرویم سبب در چیه که در تاجیکستان یک نفر نمیبروه اعتراض نمیکنه یا که تاجیکستان همه گلگل شکوفانه همه جا در سویت هست همه صاحب جای کار هست و همین خاطر مردم نمیبرویم
و اروپا 100 ساله ها را آباد شدن، فهمیدی؟ در 2 روز آباد تاجیکستان به او درجه ها نمیرسد. حاضرش هم شکرانه مردم جهان در حیرت هم در آبادی تاجیکستان. من در 4 سال پالنی کلی تاجیکستان سوید میتیم، گودک پلی تا سینی 18 ساله 500 سومانی میتیم، 300,000 جای کاری تأسیس میتیم در تاجیکستان که 2 سمینه کار بکنم. تو مثال نگاه کده برادر، کمبودی در یه اروپا هست که در تاجیکستان ما نیست. کمبودی که خودت به فیلم قبولش داری چی؟ مثال نگاه که ملاقاتی مرد به مرد، این کمبودی نیست؟ برادری عزیز، من اینجا اروپا ناومدم که دینی نقطیم بگیرم برم. من اومدم بخوام آزادی شب برم. تو نفهمیدی گپی مرا. تو سوالی مرا جواب ده که شما را به خدا قسم چوخ میکنم، ملاقاتی مرد به مرد در اروپا تو قبول داری؟ گوش کالی، اگر شما مخنث باشه من شما را اجازت میتیم که مخنثیتون در تاجیکستان بکنید. اگر مخنث باشه من اجازت میتیم حزب آزادی و عدالت که شما در تاجیکستان مخنثی بکنید. یگان مشکلی ندارم، من نه با مخنثش دارم نه با یگان تا دیگهش. شما اگر ما الحمدلله مسلمانیم، ما میخواهیم که دینمون آزاد باشه، با چقدر که ما میخواهیم دین خودمون آزاد باشه، دین دیگرها هم آزاد باشه. در لباس پوشی ما پرابلم باید نکنیم. یگان نفر میایی اگر تو مخنث باشی من اجازه به ما هم گپ زنیم و خود توقع گپ میزنی. بس اگر تو مخنثی الحمدلله اگر مخنث میشیم درباره تو میشینم. تو قبول داری مخنثی را؟ کدام در کجا دیدی که تو در کجا دیدی که در دین مبین مسلمان نبود که در تاجیکستان در کجا مخنث هست؟ بیا تو مرا خودی تو گپ تو نته برادر. تو یعنی مخنثی را تو اگر مخنثی هم میگیره میاره. من گفتم که تو اگر پادشاه شای مخنثی را اجازت میتی؟ چیه؟ تو یعنی پادشاه شای مخنثی را در تاجیکستان اجازت میتی؟ پرال نه؟ اگر تو مخنث باشی من اجازتش میتیم. تو مقصد نمیه که مثال نکاح مرد با مرد را اجازت میتی؟ اگر تو مخنث باشی من اجازت میتیم. پریچو میگم من مخنث میشنم در بعد تو میشنم. وقتی که در تاجیکستان مخنث نباشه چخه من انا همین جانکنی شما، همین جانکنی شما برای انا همین قاکی شما را اجازت نمیتونم این کارا. این هیچ وقت اجازت نمیتونم شما را. یگان دولت ملت مسلمان این کار اجازت نمیتونه. ما این کمبودی نیست؟ این برای تو نرمه کمبودی نیست؟ تو من بگویی یه بار گوش که این همینایی که تو را برای چی بینم بفهمن که شما کیه چی مقصد داره. من مردم هدفی من نمیدونه که من چی میخوام. من میخوام تو در این پایون بشین، تو در این پایون بشین باز یگان آدمی با عقل بیا بعد من میدرارم صحبت که مالی تو من قیتی نمیتونم گپ زده. خب عبدالله، خب برادر عزیز غرم، سلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خوبی برادر؟ سلام برادر عزیز، خوش اومدی. خب سلام به تمام بینندگان شبکه شما. السلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. خوبی برادر؟ سلام علی همینجا بس علی عبدالله. چون وقتی که بس وقت دادم گفتم سلام علیکم اکای عبدالله بفرمو. تو چقنش آوازت نیست. تو برای زبش همین بری ما باید باشی. این همه قاگنه باید پایین باشی. و امو برادر مصنوی را یه بار بدرور. خب مصنوی ایجا شدی؟ مصنوی قهرش کرد و فکرم نه میگه که شما مخنثی را میگیره میاره و این و یا بازی بست بازی 10 دقیقه بست. عبدالله 1 دقیقه بست. بیا کو. سلام علیکم. ده بفرمو. سلام کردم دیمو. سلام علیکم برادر غرم. برادر غرم. و علیکم السلام برادر. نازی برادر جان سلامت خوبه؟ و علیکم السلام. با کدوم خاطر شما طرفداری رحمت سلامت با کدوم خاطر طرفداری ای حکومت میکنی؟ برادر میشود که یک منید یک طرف داشته باشن میشود؟
یعنی چی؟ یعنی که شما همین صحبتاتون رو میبینیم، من در حیرت میمونم که یک برادر میبراید طرفداری از رحمانوف میکند، از دولت ملت از امروزه مثال چی میکند، شما میبراید چاپلوس دیگر گپ‌های سخت گپ میزنه. آیا میشود که همه مردم طرف شما شود؟ این در کجا میگنجد؟ همه جنبش دنیا دو طرف دارد. تمام دولت دنیا را اپوزیت هم است، طرفدار هم است. یه دقیقه گوش کن. تو حاضی من بو که امامعلی رحمانوف اویلکش چند سومای، این نویره میستر بروچا اویلکش چند سومای، اویلکی رستم امامعلی آزاده رحمان، این همی 4 نفره اویلکو شاته دمن میگوی دلشی صحبت بکنی نباشه میره یکم میفهمی که چند سومای اویلکشون. خرشو گوش کن. تو باید که من محکم که دیگر علاج نداری. من بوغالتری رحمانوف نیستم. من خطی برادر من صحبت، من بوغالتری منیستر سا یا که وزارت بولو نیستم، نه اکونومیست نه بوغالتری. من رنگ خودت یک آدم عادی. گوش کن. وقتی که تو بوغالتری نباشی تو قاری نیستی به فکر من. میبینی که همین تو در کدام مملکتی؟ همین دارایی های همینا ایگیجوان. تو در کدام مملکتی؟ در فرانسیا. در فرانسیا پوچوی فرانسیا چند سو مایلوگ میگیره؟ من ایگیجو میدونم رئیس جمهوری منه که من تو ایگیجو میدونی؟ من ایگیجو میدونم. تا عجب گپ میزنی. سمالیات هم میگره، سمالیات شخصی داره. اولیور برادر بیا سوالات به معنی تمام تو به سوادی می قدر برادر غرم صحبت کنیم. برادر سلام علیکم. برادر میشه که همین ملا در همین برنامه ببرویه و مثال عموما همین ملای امونیو که همین دوملا ببرویه بحث از قرآن کنه با یگان آدم میگه اگر علمی همون اسلامی قرآن ندونه میشه و طرفداری کنه یا که از خدا طرفداری کنه. همین چی خیلی در نظریته؟ یه بار دیگه سوال تا برادر جان. همین آدمی که علم اسلامی نداره میتونه که ببرویه از خداوند دفاع کنه، مثال آیت قرآن بگه، حدیث بگه. خب همین انسان میتونه اگر همین از حدیث ندونه و قرآن ندونه هوای ده جایز است؟ ندونه چیکار میبراید آیت قرآن میگه؟ خودت گفتی که میبراید آیت قرآن بگه. اگر ندونه چیکار آیت قرآن میگه؟ همین خودت که نمیدونی اولی که امامعلی چند است بچهش در اومده شد که جای نویرش چند سو میگیره، تو چخیل پشتیبانی اوایو میکنی؟ ما حیرانم رشم. خودت عینه با مدرک پشتیبانی داری. اولی که چند راه؟ این اولیگ نداره. این اولیگ نداره، کار نمیکنه. اولیگ نداره. ایگیجو میخره. ایگیجو میخره میتیاش، دولت میتیاش. گودک داره، 4 تا 5 تا گودک داره، هوای قطیر میخره، زندگی میکنه. انشالله چند سو میتیان؟ 300 اگر گودکو شبیه خود زن 400 میتیان. حساب خودم میگو چند سو میتیان. بیا برادر این گپای سفسطای بیکورمونیم. برادر غر سوال برادر 2000 یورو میگیره. 2000 یورو درآمد داره. دولت همه خدمتیاش دوامش 2000 یورو میگیره. خوش به حال شو که هیچ گپ نیست. تیر هواکورکی گفتی. ای پیش خودت گفتی برادر غر. من خودم در اروپا ما میگیرم. من خودم 413 یورو میگیرم. برای همون میگم که کودکوش خودت میگیری از خودت گپ زن بهترینه. من هم میدونم خودم چند سو میگیرم. من برادر دیگر کار ندارم. خودت مرا این انسان سوال کردی؟ من گفتم که برنامه اینجا سوال میکنی همونطور که من بوغالتری پرزیدنتورا باشم کی چند سو اویلگ میگیره. طرفداری میکنی برادر؟ این سوال طرفداری نداره دیگر سوال نیفته. منطق ندارم. همین پشتیبانی تو به منطق از اون آدمی که تو درباره معلومات نداری. نه گوش کده برادر جان. به منطق برادر غر میگو که پرزیدنت وقتی سوال میتی که پرزیدنتی فرانسه چند سو میگیره برای در برابر نیست. 1 میلیون میگیره که 1000 یورو میگیره. برای چی؟ این پشتیبانی ایوای نمیکنه که دولت فرانسه نمیکنه. تویی که پشتیبانی داری تو باید معلومات داشته باشی. دوامشو بگو. گپ زن. میکند برای دولتم آباده، برای که مردم آزادانه زندگی دارن. من مردک من خیلی محنت میکنم.
کار میکنم زندگی ما پیش میبرم مرا چیکار مونده با اویلو که دیگرا دولت تو آزاده البته آزاده شب تا روزا میگردم یک کس با من کردو نیست در دولت کدوم سیستم دولت داری در دولت تن در کدوم سیستم دولت داری رفته شده سیستم بهترین رفته تا که مردم آزاد آرام زندگی دارن فهمو نامش چیه همو گفتم کدوم سیستم دموکراسی سلطانی پادشاهی کمونیستی اسلامی دموکراسی کدوم سیستم سیستم دموکراسی خواهی دالشی درست خواهی داشت که باشه گوش که برادر جون دموکراتی правильно دموکراتی که باشه به شرط برای چی امام علی رحمه 30 سالش در سر وظیفه با بچه‌ش آورده شده برای دموکراتی خلق اینا میخواهد دموکراتی خلق میخواهد بس اگر خلق کی بخواه همه را یک عمر از نچی دموکراتیک نیست این چی هست چیش میگن سلطانی پادشاهی نچی خلق میخواه که پادشاه ما یک عمره باشه خودت میگه که پادشاه خدا به خواست خداوند میگه کلمه خودتونه که پادشاه را خداوند میبیاره در طور سر خلق به خواست خداوند اومده کلمه پادشاه значит از اینجا میبره که دولت ما دموکراتی نیست میشه که نامش تغییر بدیم دموکراتی نگیم و پادشاهیش بگیم برای خواست خلق همین خلق همین را میخواد خلق خودت گفتنی هستی که این کارو به خواست خدا نیست با خواست خدا اما در رضای خداوند در این رضایت نداره برای که خواست خداوند بود که فرعون بیاید نه که رضای خدا دعوی نبود خراشو خودت با آیات‌های قرآن اینترنتش هستای و همین اینترنتی موست هستای دید گوش کده همیسته ولی منش گپ زنه من ظالمت تیز نابود میکنم قبول داریم آیت قرآن چخیر خداوند در آیت قرآن میگه که ظالم من تیز نابودش میکنم قبول داریم آیت قرآن خداوند گفته که ظالم مهلت میتین که تو گناهاش کو اجتباه کنه خطا نکو برادر برادر با میگم که ظالم خداوند ظالم مهلت میتیه که تو جبرانی همو گناهش کنه میشوه که تو مردن شد باشه فرعون تو مردن شد بود خودت ظلم چی را میدونی برادر غرم ظلم گفته چی را میفهمی ظلم این همیه که تو حاضی میترسی امام علی را یگون عیب شای بگوی این همه ظلم در حقیقت امام علی بگناه هسته امام علی اگه خطا کرده در همین 33 سالی پرونده نشه هر کس وقتش یک گناه داره گناه امام علی خدا میدونن من دیلبی نیستم خدا برین چه نمیدونی من دیلبی نیستم کمبودی داره کمبودی کرده در حیاتش امام علی رحمه کمبودی داره با میگمد که قضا و جزای او در دست پروردگار من قضیه امام علی نمیشنم نمیخیزم کمبودی باید کمبودی کرده است کمبودی شبگو گناه شمون گناهی به خدا ما تو کمبودی نداریم البته ما داریم من دارم محمد اقبال داره خب کبیری داره حضرت عمر داره حضرت ابوبکر داره ابو حنیفه داره همه داره فهمیدی بغیر خدا ای پیغمبر صلی الله علیه و سلم همه دارن یک کمبودی گناه نه کمبودی پیشوا را بگو اگر بگو که ظلم نیست یک کمبودی پیشوا همین مرد هستی همین یک کمبودیش همین که همین خوینایی که همین قدر ملت دولت در چشم دشمنو پس میزنن با وزنشون تیلو نمیتا بیارشون همشا گوش که من برادر غرم خودت از ناموس گپ میزنی از ظلم گپ میزنی یک جمشیدی که در بر زندگی میکنه خست 90% مردم محله و دیار تا چی گپا گفت یگان بار پرسیدش برای چی گفت بله ما پرسیدم و گفت که من بخشش پرسیدگیم با یکم بعد اینکه اون نمو شرکی که خست در چین در گفت که ترسه که زن امام علی رحمه در سرش میکشن در پیش چی سومونی امام علی رحمه ناموس نداشت که وای بخشید در بر زن امام علی اوزی خیلی وای بخشش کی بخشش پرسید وای با آخران زبسش را گفت که 90%ش دعیوسه یگان تشنه اومد قطیما غیرت نکد گپ زنه سر دم کردگی خطا جوان مرد میگیری تو غرمی میگیری اما شرک چینون داره
آیت الله گیلاєв در همین روسیه گفت که ما زن رحمانوف فلان کردیم، ما در میدان آزادی سامانی میرن ترسه که زن شد دستش میکشم فلانش میکنم. امام علی رحمان او قدر به ناموسه که هوای بخشید. این وقتی شما با ما تحقیر میکنید این تحقیر را با پیشوی خودتون کرده شده. این یک خصلت بهترین امام علی که همون خیلی همه را میبخشد. همون خصلت بهترین در همه غربی ها هست. فهمیدی؟ وقتی که جمشید گفت و طرفدار حکومت میکرد از همون زمان. او گپ جمشید گفت مرد باشد. جمشید بود بخشش پرسیده تو گپ درد کند. آدم مرد باشد تو گپ درد کند. آی منوت işten این همین جمشید این ابو محمود جمشید همین رکو راست نفسیده یا با جواب تو که همین پدنالتا کو میبخشی برادرم بچه وای ندارم. جمشید همین برادر همون غریبه گفتگی تا یا دیگر وای کنه. جمشید جواب شدی. جمشید همین برادر تا همین بچه. سلام علیکم. بله این برادر جونی من این همین جمشید است. ایرا بفهم راست این افسگده. جمشید گفتم. مولی بیاخی. نزد افداک سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلام علیکم. دعوا سر همه که من مردمی غرب ما تحقیر کردیم همین را گفتنی. بله انا همین گفتم که میگه که جمشید بخشش پرسید. تو گفتی من بخشش نمیپرسم. گوش که یا بارگاه میگم از 71 تمام 10 میلیون تاجیکستان همین را بدون که کدامید ای رحمانوف دفاع میکنین دوملو جمشید فتوا ده خونت حرامای زنت فهمیدی بیوه های نیم پروسر شلوخه و میورش و استفاده شیم باری در مسئله مردم غرب او همجا برزل و کار 10 سال پیش من برامدم بخشش پرزنده گب تو نزدفعه و کلینی که بچه های گروه 24 در روسیه بردن در رستوران خیل بخشش پرسیدی حالی بیش گوش که مره که خیل بخشش پرسیدی که گوش که این گب بکنوش بخشش نداره دیمش که گوش کلی گوش کلی گوش کلی وقتی که دویم بار برآمدی چی گفتی؟ گوش که مرا ها راسیا برآمدی ها ای دید ما ترا برگم میگم یا گپ یا بار معنی داره. خب اما کلینترم یا بار بردانش یا بردگیش نیستن میدونی ها خودت نقض میدونی ها چیکارش کن برای همین قبل چیزی که در شخصیت بود فتنه بود تفریقه بود محلش کنیم بخش بدیم یعنی میستیم تراماز همه هر فیلم گوش دید کلینت در روسیه بچهای گروه 24 بردن در رستوران قطیش مقصد بگی اجر اوجر تو میگه جمشید یا گپ بار بگو خمی کلینه من یا بار تاید ماشز دگم ده برنه کو ما هم گپ یا بار گفتم تا هم گپ 10 بار در بین مردم رزینکا اوریس میگه پرزراتیفی چی تو در سر هم چیزو مردم دم جمع گردی یا گپ بار بگو چی منفیت میبری ما گفتم ما زدگیم لبای منطقه تو ایسا کدوم رحمان دفاع میکنه خانش حرامه دوملو جمشید فتوا تامه تملو نکو فهمیدین از 71 تو مردک شده حیات یا گپ یا بار میگه دو خیلی من گپ میترسم میگم باجو میشم ما در می آلمان در راستی چی گفتی دینا روزو 4 قوک در گرمانیم تو در واتساپ چی گفتی ولی خواب کی امینو گپ نزا وقتی ما گام میدم تو من اتواد باید کنی برای ما چهرم اشکرت تمام داگجو باجوش آخه کریستات نو تجام شدگی شما مردک نه هستم نیستم در حیات مو برای خدمت شما برای خطونین تمام میفهمی تا اگر در میدان همین بارزه اخید بواری داشته باشی تو پشت یاگامش باجو می برو میگه گوش که همون تنابید از قطعی گپ زم گاش گفتم چی بابا چهره آشکار مره گفتی اونا شخر میگه او بیت ما گپ زنم چی اوز مرا محکمه کنی چی بات شیت خلاص کردی گوش که ای گوش که مردک نیست شما مردک نیست گوش که گپا نزد 71 ما پاسی دینا روز دا مردک کی گفتی مرا امام علی رحمان بگو که ما چه مردک هستیم برا امام علی رحمان بگو که همه غربی بگو چه مردک بگو فهمیدین اکا الماس جوابش امام علی رحمان بگو اکا محمد 1 مینوت دام بگیوز دام پویان بس اکا الماس افیر اگر میکنم شعرنا ایده دا برو ما قطینم گوش فروش جورام گابزم مرا ایمن خسان بشه ها بسم الله بیا اکا دلو و صبرور بانومی الان مظلوم روز تاج پاتان اوزات میکنم که دنگ میمونم رحمان فبای کاری کاگیش یعنی بیودو بینک دلات که بدن پس ای کسافت من بدون یا اکا دلو
Delat takip ediyen ku bat fahmidim. Dagijo. Dar Tojikistan nomre adam betim o zangش mezani ha? نموزی برای چی دل کردین ما بازی نمره هم آدم گفتگی را میتم کارگر مقامات زنگ میزنه در همین افیر دیگه تلفن قدقش گام میزنی تیاری نمیبروی دو تلفن داری آدم میگه در مقامات این تلفن ای تمام ای شریفو گوش کردی منه نه که با خدا من میدونم که یه طرف جوان مردی هم داری نه که همین دیده کلینشه یا خواهر بده ای راه یافته یا می فرزندی توجیکستان ای اکا گوش روش دیونا هیچ وقت برادر عزیز یک پناهی 50 همون گپی که همون زیسته 20 سال توش میتا همون یک گپ یا بار من داره همون یک بار بردن گفتم دوختن سر شدن همون یک مرد تمام دو بار تکرار نکن تو دلا داره میرم میدونی دکازات کنم نمی جوزی اکا ای طرف دکازات کنم ها یا تلفن دیگه به حوض نمرتون زنگ بزن ام جوش روزی بیو تلفن دیگه را بیار او برای چی من گناه کارگیم اوخی زنگ بزن پرسش چی دلا داری مختا بعد فهم بیچاره خود در بالا تا خوددگی اکا مظلوم ایرا بگمود فهمیدی میدونم شریپوف دا مخالف یا تبد لیوبین چکیمان یا تایوان شرنر تاخیر داشتم مایل مردا گورم رحمانوف در جون هر مزاگه خیلوج نداریم براتن مردا گوری رحمانوف توجیکستان آبود کرگه رهوان اشتیا کردگیه سمالیاتی 90 میلیونه پریود تقوی گوش که داو اکا مسئله حکومت قانون سمالیات عدل موضوع دلای جنوی دوری تلفن دیگه را بگو زارم جان نمرتون زنگ بزن مردم چی در توجیکستان المان توضیح نشد موضوعش ما اتچاد میکنم اسماعیل بیا فرمو اسماعیل با پیش زودا گوشتینگیرا سه خانگه داد خانگه داد پول داد ماشین داد اکا عبدالرحمن دقیقه باش تو همه آدم بده کی گوش که چی گپ شده در استوریا تا گپ بزنم چی گپ شده مردا گوری بس گپ انا بر انا جا فنیمت نگوش که در همه دوشنبه در یک جایی نیپالوژنی همین آزاده رحمان دختری همین پرزیدنت در یک جای نیپالوژ همین جایی که ممکنه است میرینا همون گناه در سر تو میگم براتون دلت که اگر میدونی خیلی گپای بیادبی نکن ای کی شریفو کی عبدالخلیل اسماعیل چی از دولت پول میتم من طرف من من برای چی سپورتم من فهمیدم که پل داده خونه داده ای گیجا داده ای گیجای ای کساش ای پلی دولت هم باشه من برای چی سپورتم شریف بچه پلی دولت پلی فرق داره $50,000 گوش کنی بچه گوش فروش به ساغره سپارتیونی نه اکا وزاد میگم تو بالچ که خود ساغره سپارتیونی نه اکید اوز یک پیرسگی میگم وقت گوشتین و فوتبال میگی در جوانی به مال تلفنم جمع چند جمعه میزنی دوای من 46 دارم من ایسان دیگه کور کردم گوش که همون رحمان و فکی گروه 24 دیگه برادرها را برای که ما دایج تخم زدمش رفت خانه هم را سیوتو شبرید خدا زدگی که هم ظالم دفنتم را میدونی نوجه چیگه پچه در بالای کلانو و زندگی و اهل بیت ما را تو میدونی برادر جمچه وقت در استودیو آدم ها زیادتر نمیخوام عبدالله را بسیار با خفرم اکل مزمان آدم ها در کمنتری هم میگن که همین عبدالله را برای چی برو آوردی نه برای بگویم چه بزیبت ها باید تامبو توجیکستان با پیش سپورت با پیش انا میخیلم آمد انا عزیزه با پیش بیو عزیزه با پیش اوزاده با پیش خوب میریم برادران گرامی قدر ما را 3,000 آدم تماشا داره خواهش می‌کنم 3,000 آدم تا بیت خاک الماس کوشکو سلام علیکم من پادسانکی که ما روز می‌بینیم در این برنامه برادر الماس لایک کامنتر ما پادسانسکی یگام تنخه شیردیلی که بچه را ای عبدالله بیچاره مریضه اکل الماس دو تا سه تا از قبول کنم خارج میشم برادر من مهمان دورم پول شاپ بیا خب سلام علیکم ایشان تو رحمت دیکتاتور رحمان بگو سلام علیکم بفرما سلام علیکم و رحمت الله و علیکم السلام الو
بله بله بفرما. الو بله بفرما. سلام علیکم آقا الماس خوبی تنجی همین خوبه بفرما. آقا الماس خوبی باوجه انشالله اینترنت خوب شد با میگه. خب مهاجر سلام علیکم بفرما. سلام علیکم و علیکم السلام. بوزن تنجی الحمدلله خوبه بفرما. همین اول همین جمشید اگر گپ دارم بعد خود دا گوش که جمشید 95% جمهوری ترکستان طرفدار جنوب هیچ گوش که مرا گپ نزد تمام او شکل ما جو من کدی 95% تاجیکستان اگر طرفدار همون 95 طرفدار رحمان فکو فویزش خاطی چورقوک زن و مرچا بیا بردید ما گپ زد کم رحمان دفاع میکنه دنگ موندگیم آشکار رحمان طرفدار زن و مرچا ببرو من خاطر کانکریت جواب تام بده من خیلی کو برادر نه مهاجر گوش که کانترک 95 این بچه مزدش نبوده. من خیالم بچه سازهای ای ظالم مرد نرد فهمیدی نکتا موسرم برای مرا دیگه شبیه. خب عبدالرحمن سلام علیکم. سلام علیکم برادر. و علیکم السلام. 95% تاجیکستان رحمانوف زدگی ای طرفدار رحمانوف نیست ای چورقوک منطقیش نمین ها این چاپلوس های فقط با چهره همین ریشنی گپ زد همه طرفا در فقط با چهره نشتیا گپ نیست دیگه شبرا کلمه. تشکر است برادر. خب عبدالرحمن اینک برادران گرامی قدر صبر. سلام علیکم. و علیکم السلام. ساز خوبی الماس. انا بستک علیکم سلام و رحمت الله و امیدوارم مادر خوار اپه عزیز خوب باشی. خوش آمدی بیا. دادانی تو ما بمیزم برد افشه در همه گوش کن دهانت کوه دله و دهانت خویا رحمانوف خیلی باشه فهمیدی میمون جمشید جون دستم برم بیامون هیچ سنک نه خود تو بزنه گوش کن در همه بخشه حرام ات فوشه ات توتاقی سیاسی بمبر به همین کار برو ته بیمانی در بین مردم برو ایزور تمروری همو قفوتا نشون میدی ترکتاری بکن هیدر پدری و هگی لحی میتمویاس هگی لحی میتمویاس دهانیش موما بمیزمه اما در همو جای میمیشتگید استغفرالله دیگه شبیار اکه الماس یه نفر یه من خودش ما براتن ده محفل کلانم حافظو خونسا ما باید توی مرخصان هم هست براتن بیا تمام تست برادر وقت ما با اکه الماس یه نفر دیگه ارمیا سلام علیکم. گپی ما کاروت که این همی کشنیگالایی که گپ میزنن 95% میگن نوز ما در همی درنی خدمتیم اون یکی گپ میزنه یا دختر دیگه اون همی ما پاترولو در میبرویم قطقاتی راه میخوابیم شما بعد همین پروتیف شما گپ میزنن چی گفتن تمام این کدام میبود کاروشی این ممنوع شد فویشایی افیسیالی بگم قانونی کمیته امنیت سلامت باشی بر دیگر شب شیرینار یا نفر خوش میکنم اکه الماس گریمیت که فرخس اکه الماس بیار دیگه شب بیار ترمزنک شیرینار کی وقت کمی 15 وقت دارم شیرینار تست کاکا من باید خوریشم عیندین سلام علیکم شفیو اکه الماس اول شد دیگه شب بیار اینترنت ضعیفه خدا نگهبان شیرینار اینترنت دیگه شب اکه الماس اینترنت میشه شیرینار بیار خب 4-1 سلام علیکم سلام فقط آخران انسانی من انشالله امیدوارم که من تاخیر داشتم نکنم بفرما برادر عزیز اکه جمشید سازی خوبی برات کار برکو خوبه شعری نه رمان اشتاق بیا برادر عزیز وقت کم بفرما سر موضوع بگذاریم برادر 92 با پیش چورقوک میمونیم رحمانوفا تمام شعری نر رفتی طرف دنقره انشالله با میخرم اکه الماس با خدای نگهبان احمد برادر عزیز دست کامنتار پادلیس برادر الماس دستگیری کنن انشالله بر روزهای نزدیک رفتیم وطن به سر بلند رحمان جورای آیت الله گلایفت اومده انا آیت الله گلایف بیار که بیا شویکش کردیم مویکش کردیم بیار شیشکو ایزاری که در سر عزیزه میکشیم گردی سامانی تاو شده کجا بیارش مردک باید اصلا باش بسته فرادش بیا آیت الله جان آیت الله بالا برور همه آیت الله اومد چهره شوی بود فرما
خاکی آلماز یک دو نگهبان باشه برادر عزیز چی گفتی شرنر تمام شرنر کامنتاریا آزاده باپش دوای تمام خدا نگهبان برادر جمشید. خب تشکر زیاد برادرانی که ما را دستگیری می‌کنید. برادران عزیز ما خواهش میکنیم که بمونه همو لایکاتون کامنتاری‌ها را بنویسید فکر نظرهاتون در کامنت ها بنویسید برادرای عزیز. اینک میریم قبول کرده یک کلوبی. سلام علیکم. خب برادر کلوبی نیست. خب جگوارا سلام علیکم. آقا سلام علیکم. و علیکم السلام. جمشید ریسکا برامد کو. جمشید تام جورایت برامد. آیت الله گلایف. خب برادر عزیز چی گفتنی؟ اویدی اسماعیل چی گفتنی که این دارندگی ایگی جای اویلی که این چانسونه که این امروز در ماشین های قیمت بها اسبش مویز پیستا میخره نمیدونم این کار فر ایگی جای هم کشکی که هم اسبی هوای میشیدم که مویز میخوردم پاکی هوای من هم خیلی دشنام نکنیم. من خواهش میکنم برادر عزیز مخالف ما باید دشنام نکنیم. ما با دشنام کردن به یگان جا نمیرسیم. ما باید یک کاری بکنیم که بگیریم حکومت به مردم نشون بدیم که ما چی حکومت میکنیم. ما اگر امروز بخیزیم ما دشنام بکنیم مردم کاری ایمان نمیکنه برادر عزیز. به همین خاطر وای اسب ورش دمیتونه خیلی برمو اپای وای اسب ورش ضرر میکنی. برادر عزیز همین تحقیر دشنام من خواهش میکنم که نه رحمان فکنه نه بیرهاش نمیدون نه بچهش یگان چه به دشنام میشه و که همین صحبت کرده. یعنی کتو ایخی برادر عزیز من همیشه آیت الله گلایف مگه قبولش کنم یک صحبت کنیم. دوای گم نیست. خب خدا نگهبانت. خب کو بفرما آیت الله گلایف میکروفون تا بکشو. سلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام. سلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام. من همینا تماشا داشتم اونجا یک خوک صفت برامد گفتی گویا که من تحقیر کرده باشم در اسیا. شما همین ایده ها را 2 سال شد میکنه که یک دلیل بیاری دلیل داره زبط داره یک دقیقه گوش کن دیان من شاهیدم میشنیدم با این گفا. تو دروغ نگو. تو وقتا در پشتی در قبوجان گاو میچروندی چرا رو دستیو میگینی؟ من تو برا مصطفی حیات فپرس که من کیم اونو آدم من خوب میشناخت. تو من یا برادر دیگه به نامی مطرح خوشون میشناسم. اگر تو ادعا کنی که در زیلات رومانگی گوش که تو ادعا کنی که در زیلات رومانگی پس زنی تو طلاق شدگی ترا وقتی که فایرود کردگیان خودت گفتگی که وقتی ترا فایرود کردگیان گشتگی زن طلاق قسم خوردگی که 2 بار درمانگی برای اکد فهمیدی؟ تو در گیجا در زیلات مدرومدی گوش میکردی یا که همجا اقرار که تو زن طلاق دروغ را خوردی؟ نه تو یا ادعا که زن طلاق شدگی گوش که یا ادعا که زن طلاق شدگی آیت الله من ترا وقت میدیم تا پگه قطعی گم میزنم. من والله قسم میخورم که بعدی همو کارها من دیگه زیلو ندرمدم. تا وقت بودن گوش که ادعای خطا دنای چی قطعی من گم زدگی فیسبوک قطعی من گم زدگی داری عریضه نویسی برای بازگشت دیو داری چوانه انا وقت گفتی که من در همون وقتی اکم 2 بار درامانگیم برای اکم حتی گفتی مرا بردن گوش که سخنهای خطای مذهب صدارم مذهب صدارم گفتی گوش که سخن من میمونم آلبه تا بگو نگفتم گوش که تا بگو نگفتم من ترا میگم آیت الله گلایف که با فکت گپ زن. آواز من چی نمیکشی مردک باشی دلیل بیار به من دلیلت بیارم تو بیار گوش که
این همی آدم بازنش قسم گفت که 10 کیلومتر نه که من امروزه که همون سال 2000 چند بود 15 اگر زب سبمونم همجا یه بار ببرو بگو که زنای میگرفتگیم طلاق کی اگر تا زبس مبمون ادعا که من همه پالی مخالفت را بس میکنم ببرو همه قسم بخور من با حکمش نگفتم بعد تو بیار من قسم نه تو ببرو نه حال تو قسم بخور که من برای زب سماندنی من گوش که تو بگو که من همه گپ گفتگی نیستم اگر گفته باشم زنهای میگرفتگیم و زن حاضی داشتگیم بگو 3 طلاق من زبسته میمونم بعدی من بگو به همیشه اگر موندی بگو من پالی میبرم بس میکنم بگو من حتی یک بیار بگو تو دروغ گفته استی نسبتی من که من بعضا قسم خورده باشم که نه تو بگو من تو قدیما مدت 2 ماه گپ زدگی قدیما بخشش پرزدگی عریضه نویسدگی همه زبسات همه دارم فهمیدی؟ دویمش بگو که والله من جنایت گوش که بگو من جنایتکار نیستم بگو من جنایتکار نیستم تو جنایت من دکزد که اگر دکزد کردم بگو زنم 3 طلاق میبرم میرم گوش که اگر من جنایتکار میشتم اروپا من پناهندگی نمیداد بگو که من جنایتکار باشم بگو جنایتکار باشم زنم 3 طلاق میبرم میرم من حاضر که بگفتی رحمان ما جنایتکاریم تمام مخالفین نه با سطح تاجیکستان نه با سطح تاجیکستان نه همه من اثباتت میکنم با همه عقیده تمام مردم ترا جنایتکاری تا با عقیده در مخالفین بگو که اگر تو مرا اثبات کنی بگو اگر تو مرا اثبات کنی زنم 3 طلاق میبرم میرم من او تمنم رنگ رحمان 30 سال شد اما شما سویت میتیم خیلی نه تو بیا گردنی خراشو قسم نمیخری به من جنایتکاری ترا اثبات کنم که تو قسم بگو والله بگو اثباتم که میبرم میرم نه زن طلاق قسم نخور یکم یا اثبات که خب تو گردنی تاجیکستان یا گردنی قرقیز گردنی تاجیکستان والله قسم ای ویدنازویت لیستوی روسیه گوش که نور فالماس کیه نور فالماس کیه من الماس مولا نوروف منم ها عبدالخلیل واسیف کیه عبدالخلیل واسیف منم نوروف الماس تو چه در قرقیزستان پاسپورتی به نام نوروف الماس گرفتی کو قسم بخیر که من پاسپورت قرقیزی دارم گوش که بگو که آزی گفتی که نوروف الماس مایم منم گفتی الماس مولا نوروف منم مولا نوروف الماس دیه بله عبدالخلیل واسیف کیه عبدالخلیل واسیف منم خب کدمی همی فامیل اونو میترسته عبدالخلیل واسیف اینجا نویستگیه خب نوروف الماس برای چی پاسپورت داری برای که تا تاجیکستان ندادم برام نوم دیگه کردم برمدم قانونا دیگه کردی که غیر قانونا من نمیتونم غیر قانونی شخله نه گوش که تو قانونا گوش که قانونا دیگه کردی یا غیر قانونا من قانونی شاکه نمیدونم 13000 بهت گفتی من جنایتکار نیستم نجام گفتی من جنایتکار نیستم قانونا دیگه کردی یا غیر قانونا این گیجاش غیر قانونی من گفتم که اکا منم خیلی مشکلی دارم نمیدونم گوش که تو باید عبدالخلیل گوش که ولی تو اینجا بیس من یکم گفت بس من ترا گفته ازم آیت الله گلای من در دری تاجیکستان بودم پاسپورتم کاغذی را در عدل نوحیه قبادیان کاغذی را ندادیانم من رفتم اوویر دوشنبه گفتم که در من پاسپورت در کاره خدم طاقه نپرمای نه برای که من اون کس شناس نداشتم دست شناس قطعی رفتم گفتن که 13000 سومانی میتی پاسپورتت میتی گفتم تمام گاب نیست اومدم ای بانک پل گرفتم ای بانک اکسوس برای ببین من 15000 سومانی همون سالی 2000 چند یادم نیست همون سالی پاسپورت گیری من رفتم 13000 سومان ورق زدم در پیشو دادم نه تشم کاستوم رفت دادم پیشو هم تا صورتم گرفتم با گفته که سپس کسلی بود رویا من به آچ را رفتم در اومدم صورتم گرفتن والله قسم میخورم 20 مینوت نکشید همین کاری من در کابینت صورتم گرفت او کابینت دیگری پاسپورت جوش آوردن دادنم این همین اوویرده
من به خدا محمد اقبال گفت، من چند کسا گفتن که بیا هوای را ما رسانه‌ای کنیم، همه آدمایی که تر همین پاسپورت کردیم، نه که من برای چی اونا رسانه‌ای نمینم، برای که همه آدما برای من جانشون در خطر موندن، من همین کارا برای من کردن که من تاجیکستان برم. چخه من امروز او انسانا خود در تاجیکستان همه آدما، خود من چخه بشه که همه آدما نو فامیل شبکم او آدما را برن زندان کنم. من خدا را به نهایت شکر میگم که همون انسان ها در تقدیر من بده که همون انسان ها برآمدن کمک کردن من تاجیکستان برآمدم. در تاجیکستان زمینام نگرفتن، جای کار نبود، داشت نمیومدنم که روسیه برم کار کنم. یگان دفعه کسلارو در پول محکم کردگی بودن. چخه من دیگه پاسپورت نکنم، من در اوچه من 4 تا کودک داشتم. من معلم رفتگی کار کردیم 460 سومانی اویله گرفتگیم، 460 سومون قدی 4 تا کودک ات خرانده میتونی. در 460 سومون کی میتونه که یک آدم خونش عدل نباشه، 4 تا فرزند داشته باشه، با 460 سومانی زندگی بکنه که تا 50 سومون پلی سوید می اومد نلاک زمین نمیدونم طولونه میسپردیم نلاک زمین. برای گپ میزنی بفرما که گوش کن تو به نام ملانوروف الماز پاسپورت قرقیزی داری یا نه؟ نه. بگو که زنم 3 طلاق بگو ندارم. زنم نداشتم بگو. زنم 3 طلاقی یگان شهروند یگان روی دنیا نیستم. بغض شهروند نه خود نه نیستم نگو تی خیلی هیله نکه. گوش که بگو که زنهای میگرفتگیم و زنی داشتگیم بگو 3 طلاق که من یگان وقت شهروندی قرقیز به نام ملانوروف الماز نبودم. تمام. زنم قطعی باز زنهایی که میگیرم در آینده 500 طلاق که من در حیاتم شهروندی نه قرقیز گرفتم نه ازبک نه روسیه یگان جو داشته من ویدنشی تلیستم برنامه ملانوروف الماز بگو. برنامه الماز ملانوروف ای تاجیکستان پاسپورت گرفتگیم. پس جنایتکار هستی؟ برای چی جنایتکارم؟ تو خودت حاضر گفته است که من پول دادم یک کسی دیگر از جنایت کرد من گرفت پاسپورت داد. تو در همون جنایت شریک هستی یا نیستی؟ من برادری عزیز من زندگی نداشتم، من مجبور بودم که برادر نگو. تو جنایتکار هستی یا نیستی؟ من برای چی تو جنایت کردی یا نه؟ برای چی من جنایت کردم؟ جنایت حکومت کرده. تو میگوی من عبدالخلیل واسیفم. بچه گوش کن، حکومت میدونه که من گفته به زبان حال اینا مردم نمیشه 3000 آدم من تماشا داره قیاس بکنه. خواهش منم من پاسپورت من ندادم، رفتم همین اویر دوشنبه در رفتم گفتم که من خیلی مشکلی دارم پاسپورت من نمیتونم، من خواهش منم که من یک پاسپورت بده. گفتن که همینا خودشو به خدا همین حکومت من همین الماز ملانوروف خانم کرده. به خدا قسم من ای مردنم درک داشتم ای الماز ملانوروف نه. گفتن که بیا همینو مکنه امد برو تمام. به خدا با ایرپورت پریدگیم ای نمی دوشنبه و همون پاسپورت به خدا پریدگی مسکو رفتگیم. یکم باره که من پرمای مسکو پریدگیم به خدا همون پاسپورت در دستم نیست که من چیسلا شبه گمود که کدام روز من ای تاجیکستان برمدم کدام روز پاسپورت گرفتم. برای گرم میزنی میدونه حکومت که من پاسپورت من نداده. سبب در چیه که 13000 سومانی من نمیگیره و با من پاسپورت دیده که من 15 پاسپورت میگرفتم همون شب روز. اگر با نرخ دولتی میشه من 15 پاسپورت خارجی میگرفتم. ولی 15 پاسپورت ای من گرفتن خود چونامی من دیگه کردن. من حرم خرای فهمیدی؟ همین участковой царь که کو تو رحمان فهم حرم خرا انا که تو بیا دکازت بکنی که من پاسپورت قرقیزی دارم. گلای بیا گلای ما بولم انا گوش که تو بگو که زنده
خوب بگو که زن طلاق قسم خوردگی نیستم که مرا گله تو من بگو که توز من قسم گفتی که بس آخه من گفتم توز من گفتی که تو پاسپورت قرقیزی داری قسم بخوام من قسم خوردم که زنم 3 طلاق که من پاسپورت قرقیزی ندارم داشه ویدنجی اسلام بگم که ایراسیا دستم نگرفتم در آسیا در همون عادل نگرفتمش انا که تو من بگو که انا که همون پاسپورت برور مردم اینجا 3000 آدم تماشا داره نشون بده که من پاسپورت قرقیزی دارم من دروغ گفتم زنی من طلاق شده بیو انا گوش که تا آخر گوش کن تو من نفرور تا آخر ما گپ زنم مردک شه گوش کن تو جنایت کردی به نام ملانور کی الماس پاسپورت گرفتی جنایت کن دیمش من بگم برای چی تر دادم پاسپورت ها بگم برای دادنت که تو باید بز میشیدی بز ترا ایجا اگین روی کردن دوجا رفتی خیانت کردی چندین آدم را بزی کردی در آخیر نمیدونم کن تا برای چی تو خوردی فهمیدی گوش کنی اویتلو والا بیلا تالا قسمای با یگان امنیتی نگفتم که میرم یگان کار میکنم تو بیار دبانی مردم من بز برو دروغ نگو تو دروغ نگو تو در 1 ساعت پاسپورت دارم برای کی رفتی گوش کن ولی یکم تو بیس من والله بالله تالله قسم میخورم که به یگان امنیتی یگان قسم نخور گوش کن میکنم برم اروپا برم یگان کار میکنم این خیلی گپ من نگفتم تو بیار تو یه بار گفتی که تو پاسپورت قرقیزی داری من قسم دادی من قسم خوردم تو مردک باشی پاسپورت قرقیزی من شما تیپا داشته برور در مردم نشون تده زنای داشتگی من طلاق شوه یکمش دیگه‌مش که من دروغگو شوم یگان آدم من دیگه تماشا نکنه مردم اگر همین گله در همین گپا اثبات بکنه والله قسمه والله اومد ادپیسات کنه هر روز لعنت خدام بفرسته هر روز اگر همین آدم بگه که در کذات استابیاره که من به یگان حکومتی همکاری کردم که برم اروپا یگان کار میکنم یکمش دیگه‌مش که پاسپورت قرقیزی تیپ من داشتم برورم نشون دیا همه ادپیسات کنه همه همین 5 وقت نمازهاتون دعا کنه که خداوند بگه همین المازه یا که همین عبدالخلیل خداوند خار ذلیلش کنه یا امر دعا کنه داخل انا که بفرمو فقط بیا الماس خدا ترا خور ذلیل نکنه کذات لیستاتا بگو تمام چی مرا پایون میکنی چی مرا پایون میکنی بز چی مرا پایون میکنی بز چی مرا پایون میکنی مرا پایون نکن مرا پایون نکن ساز گپ زن جنایت کاری تا اسکار کردم گوش کن اکای من چنین نمیتی گپ زدن 30 سال زندان دای تو یا بزی فهمیدی چرا خدا قسم سهراب سفر گپ زور گو گوش کن گوش کن الماس تو گوش کن تو جنایت کاری کار میکنی اویاتلو شرک گوش کن تو نیمای او رو وین خطه غرب نویسگی کو تو نیمای او رو وینی خطه تو گپ زدن کو بروزه خطه پس زدن های من خطه تو چی گپ زدم پشال نخوی تو پشال نخوی شرک گوش کن همین مرده قسم خوردی تحقیر کردیم نه ترا تحقیر کردیم من ترا گفتم که برادر همین گفتی من قسم داد بس مردم ولی چی فکر میکنه همینجا آیتالله تو بیا آخه مردم میفهمن مردم خود تظاهر میکنن نه پاسپورت من بیار همون امنیتی که من گفتم همون انسان هم بیار یا که تو بوکین ان پرپیسکوت اینا دپش مردم بیار نشون بده با من قسم زدم جمشید کی مردم بس کنم برو الماس مسئله شخصیتون ده بسیار همین دوام بد نتیه در مسئله شخصی خودتون مایله التماس همین جوشید همین شرک جوشید این با فیلم که بدلیل رفت نیست خب این شرک اگر این شرک مر میشید دیروز پیش اکو پاسپورت مادر شراف‌الدین اکو گرفتگی حکومت چی وایو خیانتکار وایو جنایتکار نیستن
این سوال باید به ما جواب میداد. بعد همینجا سیزن طلاق قسم میخور، همین خیلیت قسم خورده که همون گپی که در ادرس رحمان و زدگی تورسک شد در سر زنش میکشیم و گرگرد سامانی توش میتیم، این قسم میخور. با خدا عقلم نگیری، باید من همین سوال اول میکردم. انا همین اگر قسم میخور، اما مردم اگر قسم میخور کو من همینجا میگفتم که برادر من اشتباه کردم، من خطا کردم، بخشش میپرسیدم. نه که اینو جرأت ندارن، اینو جرأت مردانگی ندارن. بله من یک چی میگم گلیف یا بار بیو اگر همین گپ نسبتی ته احمد باشه ما همین میبریم مردم دروغ گفتیم، ما دروغ بودیم، ما نگفتیم. به همین خاطر برو بگو که من همین گپ نگفتم، تمام. ما میگیم که نگفته، ما همینجا دروغ گفتیم همین قسال شما را. برادران گرامی قدر همینجا احترام باید 3000 چند نفر تماشا داره، 3000 قریب 300 نفر. خواهش میکنم برادران عزیز ما 600 لایک داریم، بمونه لایکاتون برادرای عزیز. آبونه شدن فراموش نکنید در کانال های ما. خواهش میکنم دستگیری بکنید، دستگیری شما پیشروی ما برادران گرامی قدر. خب اینا قبول میکنیم. خب یک بردار برادر. سلام علیکم. و علیکم السلام. فرمو. خوب هستی برادر؟ الحمدلله خوبه. برادر در سرت یه مهنه میمونه قطعی بربوسا وقت صرف کنی. خیلی ما هر دو مخالف نپشتی اینو. برادر یک دقیقه پیش گپت نگاه که الماس دو کسی که برما طرفداری حکومت کرد که هر دو شکست خوردن، هر دو شکی دنگو زدن. بله دو کسی. برادر عزیز چی گفتنی نسبت این همین میستر بروت ایقا دارندگی های گیجوه؟ فرعون بسیار بگاتی بود، خداوند بردش، انشاءالله ایاشا میروان. خب تشکر زیاد برادر عزیز. باور که جست همون این آدم این روز چخیلی که زیادی بعد. خب برادران گرامی قدر همه چاپلوس ها میبروین کم کم بردارن من برادر. همون برادر عزیز همیده بیان همیشه بس انشاءالله اومدن میبرارم صحبت کرد. خب تشکر زیاد. 4 تا 1. سلام علیکم. علیکم السلام. ما هم صحبت شده بودیم استعفا رحمان خوتیک. تشکر زیاد برادر عزیز. اگر نه خب هم صحبت شده باشیم اینک خولیگان کامیرا تا بکش برای که علی تجه. خب سلام علیکم. علی تجه بفرمو. طرفداری وای خب اون نیست. خب سلام علیکم. طرفداری کدمی بفرمو. بله آدم ها رو محکم میکنه با میگه که گریختن. مردک هستی شما؟ خدا قسم من همون گلیف هم محکمش نکردم، گفتمش که تو بیست. من گپا گفتم من که باید مردک باشه. مرا چی محکم کردی؟ الماس من در بیعقلی خیلی دمیجه من تن دادم که اگر مردک آدم مردک باشد سری دور برانش نومی طلاق در زبانش نمیگیره. شما همین بیعقلی به سوادتون همیجه معلومه. قسم بتیم من قسم نمیخورم که من نخر مردک قسم نخر دلیل تبیار گوش کلی چون میکروفون خورده که شما راست میگم بخدا. من قسم خوردم که اون آدم من باور کنه که من ندارم همین گرجدنی همون نه روسیه بودم نه قرقیزستان. الماس مولا نور من در تاجیکستان این پاسپورت دادیم. اینا فکر میکنن که من الماس نومی قرقیزیه. الماس که رفته قرقیزستان پاسپورتی قرقیزی کرده با رفته. شما اوقات به عقلی الماس این قسم ما به خاطر خودمون نمیخوریم، این قسم ما به خاطر آیت الله هم نمیخوریم، این قسم ما به خاطر ملت میخوریم که ملت باور میکنه. برای که ملت دیگر راه نداره. آج به خدا قسم بخوری با ملت باور نمیکنه. این را فراموش نکنی.
اگر به قرآن قسم بخوری ملت فقط 13 طلاق میخوری که ملت باورت کنه امی به همین حالت ای کو امام علی رحمان ای کو ملت آورده رسونده ای خدا و ای قسمای چی خدایی او ملت دور کرده گرد فهمیدی بله مثنوی خب اینک میریم طرفدار رحمان افتوالی بیست خب یا مهاجر سلام علیکم مهاجر نیست خب شهزاد سلام علیکم شهزاد بفرما خب شهزاد نیست ماشا سلام علیکم ماشا بفرما خب وطن سلام علیکم اکا الماز و علیکم السلام اکا الماز ای آیتلو را من خشرو میشناسم ای آیتلو در نواسیبیرس بود در نواسیبیرس وقتی ترمشتگی بود یک رفیق ما یک ماشینی تویوتا کرونا را گرفتگی بود وقتی ما قفاش رفتیم قپیدیمش در درون ماشین رفته سودیم که باید پول ماشین میداد و شیطانی سخت کرد پول ماشین نداد در درون ماشین رفته سودیم که در پیش گایو سر زمان کرد گایو را گفت که یا من میخواهم که کاروچی مرا بکشن مرا تحریک کنن مرا گایو قبیدن به درون عدل بردن وقتی که ما حقیقت گفتیم بعد مرا هوی کردن گایو ای در درون همون زیلو وقتی زیلو بود والله بالله قسمه که من یگان بار نه زیلو در اومدم یکم باره که من در شما میدرم نه در محمد اقبال در اومدگیم نه در بخاطر چی ترمش کردن میره در روسیه با خدا قسمه راستیگم نمیدونم بخاطر شیطانی ای دست پدرش در همون نواسیبیرس بود پدرش پیش پدر رفتیم پدرش ایرا گفت که من بهری فرزند گذشتگیم فهمو تمام نه دونه تمام برادر عزیز تشکر زیاد وطن خدا نگهبانت اینجا در استودیو آدم ها زیاد هم فکر نظر دیگرها رو هم بگیریم خب اینک برادران گرامی قدر نگفتن همونه همون تگمه ناموس بجقه کسی که میخواه وطنش آزاد باشه آباد باشه گودکپلی باشه سوید باشه بمونه لایکاتونه برادرای عزیز خب مبارز سلام علیکم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته امیدوارم خوب هستی برادر الماس برادر غرم الله حفظ کنه الله مبدعی رو موفق کنه همین کوتاه درباره اسماعیل میگم اسماعیل پینگوین یک تجاوزگر یا زیناکار به حد زیاد دخترها را تجاوز کرده به حد زیاد تجاوز کرده دخترکای نابالغ ای همون باباش چیه ای چه هر جگه کروچه ای اولاد همه ده یسنه ای اولاد چخلی حرامن یا ملاکورو گوش کن من آواز تا در واتساپ دوز میپرتم گفتگی که عایشه ایمو با اوفر رفتن برای ورزشه نرودی نگرفتن اینه قره های من میگم آخی چی با ورزشه نرود نمیگی خودت آوازی خودت تصدیق میکنی که گفتگی که برای که پاسپورتم قرقیزی های نمی زب سوز من میپرتمت دفگی سازی بدست دفگی را بعدین هم خشتی موندگی هم در دوبینکه زدگی هم در کنگی را دفگی را المازه دفگی را برادر از یه دقیقه بستده یه دقیقه من برای امنیت خودم ولی که حکومت مکر منه منم همون مکر کردم که به همین اروپا بیام برسم من واقعا به همین گلیفه نویستم عریضه در ترکیه بودم موچین گفتم که من میام دروغ را اگه من گفتم در روسیه بودم گفتم که من در روسیه هم در اوفام در کزنم من واقعا همین کار را کردگیم عریضه نویستم به گلیفه روی کردم که من در راز سنتی هم من چند قد تیزتر به اروپا برسم برادر الماس التماس سبب شدگی میکنم که بخدا یکی برای موفق شدن من همین گلیف هم سهم داره بخدا همین آدم بود که سری راه همین چیزا گرفته من در راز ندادن من بگم که ای روسیه
ترکیه اوکراین او که همینطور اومدم اینم حکمت من ندونم کیا در همین قضیه من دست دارن که همین انسان ها زندان شدن من تاجیکستان برمیگردم یتش گلایفای یتش начальник уголовный розыски ده начальник уголовный розыски Кабудион یتش да номошо буд яташ короче охай Гилаев мубориз буд ҳози савзи бадаст шидагай ҳози чӣ ба бой хали каде сайтатра биги ира чорник парто и тема и мода не интересния ишрек бародари азиз Гилаев браф бо ман цанаи фам чума барои чӣ меброян Гилаев тамҷа месоди ман интизор будам ки ҳамун саволатра битием ту мана зан талоқ қасам додӣ ман дар байни 3000 одам қасам хӯрдам ки ту биё ба занат қасам бихӣ ки ту нагуфтӣ ки ман зани турски зани раҳмонро аз сараш мекашем дар пеши сомонӣ рақсш медорунам ҳамин гапа ту нагуфтӣ биё ин ҳамин қасама бихӯр ман дигар гап надорам ин худаш раҳмонова чанд бор ҳақорат кардагай ира дар дел дубинка задагани Гилаева абасновуняй бародари муборис любой инсоне ки тоҷикистон берун меброяд ку любой гап гуфта метунам касе дар дили тоҷикистон ай фақат ман дар дили тоҷикистон будам ба худо ина ҳакамат ҳамиҷа палубому мана гӯш карда судиям ҳамун амниятие ки мана задагие ку дар ҳамин пеши танка ҳам тай падвал дровадаги дандунома шикастагие ку шумо бадбахто видеои ман ҳаста бироре кӯ нишун тияш сабаб дар чӣ буд ки видеоро ай ман навор карда гирифтау дар ягон ҷо нашриш накардӣ бироре кӯ нишон бутие ман чӣ гуфтодам ба худо қасама ҳамун чен камерачи ҳамун чен дурӯғ намегӯм ба худо қасам камерачи ҳамун чен мубориз буд ҳамун рӯз Умарали Қувватова Суҳроб Зафара Абдурашида Ашурова бо ки буд ҳоҷи Умара 4-5 кас маҳкам буданд ҳамун рӯзе ки мана бигем озод кардан дар Тоҷикистон ҳаворам ай Туркия озод чӯ кардаги будам камерачи омад гуфт ки брачка ҳамша нахр устод рӯи шидагия бовар мекунӣ ки камерачи сини ман гуфт ки Умарали Қувватов қатъиан ҳамон одамое ки дар Туркия маҳкам буданд озод шиданд як камерачи ма безор ай режим ҳамун чен ман фаҳмидагӣ будам лекин хай ман ҳама чӣ гапе буд гуфтам Модарҷон ваёш муҳим нест ҳози мода муҳим ҳамее ки Раҳмонова чапа кунем ӯ айсари ҳама ҳар хел чизо мегзара ё мода не интересняй мода Раҳмонов интересняй чӣ хел нест ки немира мардум аввал лайкмония ёд гирен илтимос лайкмонен падилица кунен ҳамун дух мотиватсия мета дух ҷамъ меша ба мо метонем инқилоб кунем истеъфо Раҳмонов террорист боқӣ дар паноҳи Аллоҳ мон худо нигаҳбон хоб бародарони гиромиқадр хоҳиш ҳамин ай ки бимоне бародарои азиз ҳамун лайкотуна ора 3000 зиёд тамошо дора бародарои азиз бимоне лайкотуна мерем ба пеш хоб иҷа як нафар иҷоза додагӣ нести бародар Шарофиддин иҷоза додагӣ нести хоб инае ки хай биёя бор дигар кия тарафдори Раҳмонов қабул кунем хоб бифармо آخه برادر نمیمونی که صحبت کنیم بعد برادری الماس اوزی برادر الماس من دارم سباتو ختن حیران شدم که اوزی ختم مثال همون مثال آیت الله گلیایف گفت که مثال خودت ویا گفته بوده که شهروندی قرغیزستان داری میگوی که من برای امنیت خودم گفتم برای چی در وقت صحبت کردن قسم دادنش نگفتی همین گپا من برای امنیت خودم لبوی من فهمیدم من خواستم زیدی مخالفین این کینو بود من خواستم زیدی مخالفین گپ زدم اگه با گفت شما من مرگ به خوینا گفتم من نگفتم که مرگ به کبیری یا که به سهراب ظفر یا که به خوی کسی مرگ به انوای گفتم شما برای چی در وقت صحبت کردنش نگفتی این گپا شما چیه در وقتی که صحبت داشتی قسم داد برای چی این گپا نگفتی که من همین گپا گفتم برای امنیت خودم نه چی بعد سر نگفتی من گفتم تو بیار دکازات که گفت داری من گفتم من والله بیلو تعالی قسم میخورم که بغض شهروند تاجیکستان یگان شهروندی را ندارم دودر قسم نخور دیگه مردک به خونش قسم نمیخوره برادر غرب
من حاضر ضبط همین جمشید پورا الماس اگر همین کلمه را نگفته باشه این خدا کی نیست، این یگان پیغمبر کی نیست، این ایودش برفته این اول ایودش زد. چیت خدات بیا که گفتم که پخت چوپلوس نکه گوش که گپ مرا غر می برادر عزیز. حاجی من ضبط همین خوری جمشید منم کی دین روز در واتساپ من گفتگی کی مثال من چند تا ضبط شد همین مردم 90% دعیوس دیگر قطعا یگان شناب اومده گپ نظر چی میگوی؟ نه با فکر من 90 تاش نه و 99 تاش اگر بشر طرفدارای رحمان فقط گفتگی اگه همین یک ما مردینه اوکی برادر عزیز ما با طرفو کار نداریم وای برادر عزیز یکمش کی او جمشید حقیقت ای بچه مردم سوید نداره وای چه خیل طرفدار رحمان فای مردم نداره مردم روز نداره. باز یک دقیقه بیسته که یک دقیقه بیسته باشه یک کسی آماده طرفدار جناب خالی بفرمو کو این یکی بود بیزاله شد بفرمو سلام جانبدار پیشوی حساب میلاد بفرمو. سلام علیکم. و علیکم السلام. آمد سوزی برادر تنجی طرفدار جناب عالی نایسی ما به اجرت قبولت کردیم بفرمو. مجموع خود همونجا خوندگی برادر آمد. من همون جایی که رحمان خوندگی همونجا خوندگیم یکگان زیادی نه مال اصلا شما ایتیموس همه کنه به تنقید گازانیم تنقید نکن برادر من تنقید نکن. من گفتم که در جایی که رحمان تحصیل کرده تمام کرده من همونجا گفتم خوندم تحقیقم من نمیفهمم. Хорошо, главное там все. Масад Тоджикистон چند تا زدن؟ مساد توجیکستان چند تا ندونی؟ مساد برای اینا چند تا ندونی؟ مقصد زندگی مومالی رحمان. بله. بگو مساد توجیکستان چند تا ندونی؟ چیه؟ توجیکستان مسادش چند تا ندونی؟ توجیکستان مساحتش میدونم. چند تا؟ چند قیمت کی قشنگ فروخ رحمانوف؟ آخه بگو چند تا بگو. یا چی؟ 143,000 او این قبل بازی یک 42 شیدگی 41 شیدگی بازی یک بازی 137 شیدگی یعنی بازی یعنی شب و روز یعنی 2024 مسئول توجیکستان برادر خطا گشت 42% از هفت هم فایز زمین 93% کوه گوش کن برادر خیلی فقط تنقید میکنی رحمان فکر رستم گوش کن خود دام توجیکستان یا موقع پیشنهاد در جای حجتخانه سوختگی نیستی با فکر من اگر سوختگی باشون چی سوختگی باشه حاجتخانه بخت تموی سوختگی باشه بعدون همسایه دست یاردم کردگی ممکن نباشه دست دیگه کس برسیدگی هم آقل راست کردم و همسایه ما دیوال کردم درخت شنوندگیم چند تا хорошо همه خجانو بیاله بسیار یتیما را دستگیری میکنه تونل انزو کجان در کشود مثل همه خچکار چی من گپ رو نمیزنی فقط تحقیق را میزنی بس همین نگاه کده یک گپای هوایی بعد گفته شدی تو من ابو که همین آخه من هوایی گفته خواهینی میلت نیسته نه تونل انزو با ایران نکشد ایران انزو با ایران شده با مزرقلی کی شد بجات توجیکستان شد خوشکه وقتی که من سرزمینی توجیکستان بفروشم در خطای من کی میشم تقاضا کن در دلار بگی در جو فروختگی کو جمع فاکتوره شما قاریه نه خب تو میگی فروختگی تو من هر چیگون اوز من همون تو از اون چیگون برمیش تو برادر گوش کن اوز من تو من اصلا نمیفهمم گوش کده همین تاجیکستان خمه خاکه چیه او میشما میبرشه چه خیلیه من همین روز بروز این بعدی رحمان اومدن مساحت تاجیکستان کم شده است گفتن که در ونشنی دولگی
тоҷикистон хитой гирифта ҳақиқат замини мирғоба. ман намефаҳмам ин қадияша на дар қирғизо кор рухтанд. шумо медонед миллати тоҷикӣ ман ям чиза ба итминони комил мегӯм ки раҳмонов мерава мо ба қирғизо я бор мезанем. барои чӣ вақте ки мо мерем ба сари марза қирғизо мегӯянд чӣ ай мо чахинча замини мо падари ман дар ҷа зиндагӣ мекард боби ман дар ҷа зиндагӣ мекард ой факт далел меора нишон медиҳад ки ина ман ай раҳмонов фалон сол харидамш. ҳичи гуфта наметонем. ба ҳамин хотир мардум бояд мо бихезем. ба худо қасамат агар як соли дига шумо ҳамита агар шумо ҳамита хомӯш бесте ку ҳоли мефурӯшаш хитоистон мешавад тоҷикистон. хо бародар қарам буфармо ҷа як кас мана занги телефон дора. خب برادر گپ زن دوام گپ تا گپ زن هست یک انقلاب کرده که انقلاب نیاز به انقلاب تو کار بد نشه بتن آدمای بیگناه میبرن. شما میفهمین که یک بار گند سال 90 به دست بیارن افسوس که نمیتونه یکمش بریم میشه که وقتی چرا که انقلاب میشده چرا که مردم میمردن ما که آدم توش نیستیم. آدم اگر بکشه حکومت آدم اگر بکشه رحمانوف میکشه ما میگیم نکشه آدم را 93 سیلو دست شما بگوش کن. بله اگر ما آدم توش میشیدیم که همه خیلی دوامش میدادیم. نه که ما برای خاطر اون که جنگ باید خاتمه شد سلاح دادیم. نه که ما اینجا آدم توش نیستیم. گوش کن برادر قرمز شما انقلاب بگین انقلاب به جنگ میشود. میشود چون نمیشود. همین نقشی همین ما رفتم همین نه پرونن همین نمیشود. همین ما که رفتم همین نه پرونن همین نمیشود انقلاب. خب بگو مثلا چه خیلی به انقلاب هم شما میخیزن انقلاب به جنگ میشود. میشه چون نمیشود. همین امام علی رحمان اگر همون طرف ما نه پرونن میشود انقلاب میشود تماما شوکشی نمیشود. ما که یاروق نداریم. او وقتی تو من میکشی که من در دستم یاروق دارم برادر. من که یاروق ندارم. تو چخیل من میکشی؟ تو جنایتکاری تروریستی چی تو که من میکشی؟ تروریستش کنه سنا شما در جمع شما دعوت همون گپی خودت همین معنی را داره که شما وقتی که با پیش ما را اومدیم ما شما را میکشیم. شما تروریستی که ما را میکشی. برادر عزیز اینا همه سوالان نگرزان تماشا که چخه خودش ایزدو میکشن میبروه میروه. تماشا کن یک دو سه من نمیگم من گوش کنم که گوش کنم من را گوش کنم جواب را سوالت نمیگم جنابی خالی گوش منی یا نه یا سوالت میتیم در سوال جواب میدی داخل گپ میزنی اینا باشن میبروه میره. تاجیکستان دموکرات حقوق بنیاد آزادی های بله کامرا تا گیرون کن گیرون بکنم میترسم آخه کیته که من ترسم خیلی کامرا تا گیرون کن تاجیکستان چند که آزاد های بیو یک سوال بتیم که کامرا گیرون بکنم اکرد نگه سوال بتیم سوال نمیتی حقش سوالتی نداری. الماس این مرد خود گیرون میکنه یا لحظه فرصت شدی این مرد خود گیرون میکنه بچه تو چیکار کردی سودی آزادی های خود گیرون میکنه گیرون که برادر جان همین الماس همینجا ایزابتی گیرونش کن گیرون کن این مخالفا امروز دارن سلامت باشه بیا پیش بیا انا دیدی اخی میگم که شعر نری شعر نر پیش بیا این امیخلی طرفدار امام علی رحمان خدا بگیرد امام علی رحمان این همین تروسو هم طرفدارات این همین تروسو این همین تصمیم چکه های پسی پرده هم میگه که پوتولوگ شا نشون داده شده پوتولوگ شا برادر عزیز برادر گرومی ما در همون جنبه دو ما در همون وطن هم بدیم همه اموالی ترکو چنگرک موندم که من باورش داشت کردم سلاح دادمش فهمیدی و شیطنتی کرد فهمیدی امروز با در میدان برمدم دیم باره همین میبرم دیم باره من همجا خواهش میدم خاطری همین آدم بیچهره 3000 زیاد ما را تماشا داره خواهش میکنم برادر عزیز همون لایکاتون بمونه که سبب زیاد چیزی بیننده کرده همین ای برادر زیاد نه
دوخی طرفدارات امام علی رحمان دوخی طرفدارات تماشا کرد که تا چی در اندازه را شما دوخ داری. برای هم میگین که ما انقلاب میکنیم ما میگیریم وطن برای که همه تین همیتری شما. بله اما از گوش کن دیگه جناب خطایی کردم من نشانگی گپ میزنی خیلی من ابو اترا چیکارش میکنم من همه تونم که این پرا استاد ما وسو بمونم برام دیگه جا بشینم من برام آدم غیر از اللهی بگو سر دیگه چکنه میترسم خود چمو چهری من اگر خدا قسم تا خدا نمیترسی تا رحمانوف میترسی تا اگر رحمانوف اگر نترسی کو چهره تا میبراری مردا گورن که من گپ میزنی شما خدا نمیترسی شما را سطح همین دین بکنه که به نام خدا یعنی برادر راست گفت که اینو با خدا با قرآن با نون با چارکتو با لبوچ قسم میخورن نه که بازن طلاق قسم نمیخورن واقعا هم درست گفتی برادر غربی خدا شما هم درو ایران استفاده برای شما کوری اینو هکو الماس اینو هکو به والله قسم خدا هکو نمیترسن ای میلاد میترسن ای میلاد هکو اینو میترسن فهمیدی این حوزه ده همون جای دستوشن خیلی لرزه گرفته گیه فهمیدی برای که همین موی سرش کمک نشون داد خب با آبی میلاد بفرمو سلام علیکم و علیکم السلام و علیکم السلام و رحمت الله ما همین غرمی ده سوال دارم مرحبا چرا نشون سوال میتی سوال گوش که اول چرا نشون سوال میتی همین جمشید شما را همون جمشید واقعا همون ترتو کنه همین آدمایی که میبروه من حیرون میشم ده همین گفت که با زبان تاجیکی جمشید که همین یه بار دختره کلین همه آدم بودن فلان کردن نشوه که هر برنامه برویم بگیم که هوای فلان کردن همون گفت گفت دادای برو آمده گفته که برادر عزیز من مردمی شجاعی غیوری غرمت با ناموساش نگفتم من همون 4 دیوس به ناموسش گفتم منم قبول دارمش جمشیده چی بله خب خواهش منم برادر عزیز زنگ نزدنه که خب بات سلام علیکم علیکم سلام بفرمو نمونده سوالش بتیه همون جمشید همون بفرمو سلام علیکم سلام علیکم آواز هسته بله آواز هسته علیکم سلام بله هسته آوازت هسته گپ زن همه انقلاب میگه کی رای وقتا گرفتن یک امام علی تمام امام علی آزاده رستم نام میستر بروتا تمام دیگراش نیستن رژیم تمام رژیم با تمام جنایت‌ها شما هم امام علی گفته گشته من برادر از دشگانی که پوز نیای برادر عزیز چی گفتن این نسبت این همین میستر برود که سبب در چیه که یک بوده که 23 ساله 24 ساله امروز یک میلیاردر این پلای جای چه من یک 37 40 ساله میشم شرایطی و خیلی شرایط ندارم و آدم دولتی که نه جای کاره نه سویت هیچی نیست بهترین ماشین گادیلاک بهترین ماشین لامبورگینی بهترین اسبایی که مویز پیستا میخرن تو خیلی بچه نه خدا تو احمق باشه که نفهمی تو برای چی این سوال لوبای دورگ میدونه برای چی نه ما بگم روشنی بدازی اینجا آدم ها نمیتونن واقعا که همین آدم ها اگه جایی که بابیشون آمد چی کستوم نداشت ما برادر اینا میفهمیم نه که میخواهیم از دهن احمقان بشنویم که همین احمقا چی میگن چی جواب دارن احمقا هم غرم خطی چقچق که یه دین سوینی راهی همین انقلاب میگم ویما کسی اونا همون رئیس حکومتی که در غرمه همون را دیونات روی میکنی 4 کورچش میگیره با دیگه ولایت با دیگر شه همین خیلی کروز امام علی میگریزه تمام برادر غرمی یه دقیقه ما اگر بگیریم بریم یا آدم 4 کورچه بزنیم
یک چه بکشیم بعد پس میلاد چی فرق داره؟ بین ما و رحمانوف چی فرقیت های؟ ما میخوایم مردمی باشه ای چیز ما به خدا اگر لیشن اگر بخواهم که همین کار کنم با همین رحمانوف میشم چی در کنه باید رحمانوف نه الماس ای گفته ای برمیوه که ما کلیروی حکومت نیستیم که حکومت هر جنایتکار بیا ما بریم اونجا کرچه بزنیم بکشیم است دیوانه ای گفتیم که ما ای شما میخواین احمقا شما کو چی میگه جواب شما را ما انتظار داریم یه مینوت بس احمق میگو یه مینوت بس ما احمقا را بفهمونم چه خیلی انقلاب کنم همین کار که به گناه میبرن 20 سال 30 سال ترمد میکنن همون یک تا که برداشتی کروگ امومالی همون تا تلخ میگریزه دیگه که میگه نه حکومت در فرمای نه رئیس آن خلوخت که کرده است بعد میبروی میگوید سبب چیه که اون کودک صاحب میلیونر است صاحب وایک همین ایده خطی خودت برا چند کسی را کورچه میزنی نمیزنی ما هیچ کار تشویق ترغیب به کورچه زنی و بکشتور نمیکنیم ما میخواهیم که به راه مصالحت آمیز بریم وطن آزاد کنیم بگیریم شما ترا با کورچه میزنن ترا میبرن 30 سال ترما مینن خطی کو برای که من جنایتکار نیستم وای جنایتکاره که وای میرا کورچه میزنه ببروش که الماس ایرا بروری نه برادرمو گپ زنه روکو بفرما جانبدار شما که چی ستون شری نر اپوش گام بزنن فهمیدستی ای پیش بیت زاید سعید جوشی در پیش شری نر ای پیش گام بزنن خفونو زاید شری نر جوشی یه شری نر روپاروی رحمانوف بر زاید سعید جوشی عبدالستور پیر محمد زاده دلیر امامالی و شری نر غیرت نداریم که بیاین غیرت در شعری نه امامالی جوشی یا دقیقه تو در سوال جواب میتی میگو ای پیش گپ زنی همین رحمانوف مردکه که ما بریم ای پیش قدشی گپ زنی مردکه شعر مردکه چون مردک باشه و در حکومت کمبودیورا پیشرویورا گفت نه حزب نه حرکت بود یا ژورنالیستی آزاد بود برامد کمبودیورا گفت بردن 10 سال زندانش کرده سبب یا 10 سال زندان کرده با 7-8 تا همین خیلی ژورنالیست ها من از یک نموش نمیگیرم پیر محمد زاده و دیگراشا کشته همشا برده 7 سال تا 10 سالی زندان کرده همین شری نره جمشید که الماس یک سکون برادر جناب اولی همین جنایتکار باید که شری نر برا زندان کنه جنایتکار به گناه زندان نمیکنه به گناه هیچ کش که زندان نمیکنه جنایتکار چطور به گناه زندان نمیکنه جنایتکار وظیفه‌اش باید که کنج زندان باشه پروی نه یا نه البته خب برای چی شهباز در سیاسی برابر دزیاش همش گفت و با جوابش داد گفت که 20 یاشی اگه نباشه 15 سال کنج زندان میره جنایتکار چرا جواب داده کنج زندان شهباز برای من چی میپرسی ایدی که چورتی تک ده ای خودش بپرس من بچه چیکار دارم تو یا لپوسی برو نگه همون زنکو گاو نزنه دیگه چورتی از من نابو چاتی ایدن دکو هیچ را درک نداری که در دنیا چی گپه وقتی که میارن در چی تنگ تو میکنه با میگه برو ای خودش پرس آتی که جا برمده ای خوربقه وق میکنی دیجا خب ایجا شدی اینه خبینیم اشمانی عبدالله با تو اومدی همین دتمو وابشه گپ نداریم برادر عزیز گیجا میای خطا هم میتی وجه دقیقه بیش برای آیت الله گپ زنم بفرمو سلام علیکم و علیکم سلام سوزه کنازم الحمدلله نشد همین شریک گپ زدنیم تخت داشتم تحقیر نکه برادر عزیز короче ид ҳамин новосибирск пишти узбеко меомад гап мезад типа рекет баъд мошини бародарро гирифтаги арендахе грех рафт як зани урус дошт занаш милисада кор мекард тоҷикоро постоянно мефурӯхт
мақсад биза мақсад калон кардагими биза мешиносем ин реальный биз буд нимиям тоҷика ба маънои кул як ҷинояткор значит як ҷинояткор буда значит конкретно мақсад фурӯхтагӣ чанд каса лично хидма фурӯхтагӣ акаҷон ба худо қасам не мебуранд тӯҳмат менам просто мебуранд тӯҳмат менам ку ман ба худо дард менада е бародарои азиз ба худо қасам чизе ҳаст ман мегум ҳаст чизе нест ман любой қасам мехӯрам ки ҳам кор нест леки бадбахтҳо меоянд нисбати мухолифин ин оли яки ман нав сар кардем бародарои азиз оли тамошо кунед бадбахтҳо меоянд шиъарам мебуроранд ино мана любой чиз мебуроранд ки мардум тарафдори ман нашавад ман алҳамдулилла якним ду моҳ шид эфир карда шудам ай 500-300 бинандаҳом гузашта алҳамдулилла ки ман худоя шукр мегум ки имрӯз мардум дар мана боварӣ доранд дар партали ман обуна шида шудиам ман ба худо сахт миннатдорам ай мардуми тоҷик ки имрӯз мана дастгирӣ дорам ино мебуранд мардак бошанд ина ман эфирам озодай любоеш биёя вай мехости гуфт ки гилаев ки вақати кадам амниятия типа ҳамкорӣ кардагӣ ба бояд барои даӯҷа чӣ корея мекардӣ ба худо мана қасам мехӯрам ки биёяд доказат бикунам ки ман қасам мехӯрам ки ягон чиз ҳамихели кор накардагӣ нестам биёра факти далел агар овард ай ман отписатсия куне ҳар рӯз ҳамон 5 вақт намозоту нисбати ман дуои бад бикуне ки худои ҷун ҳамин одама хори залил бикунӣ агар ҳамихели ният доштаи ҳамихели кор ман ба худо рост ҳамин чиза мегум ба худо қасам ака шуморо мебинам рагои калотоем хай мехезанд и хелиёра мефаҳмоне намефаҳманд мақсад ма 100% гарантия метим ки нами последний охирон дами хилокский рынок мегам ҳамуҷада ай тарафи узбекҳо омада буд гапзанӣ ба тоҷикора разбор и бисёр одами пасти намешиданияй мошини бародар худованд задастш ай тоҷикистон биромада наметона нами одам мошини бародар аренда гуфт ака бахшидиянаш хе бахшидиянаш ғуломш кардагиян ғулом ҳамуқа мешавад наметона ки ай тоҷикистон берун бироя вақте ки ай инсонам мебахшанд ва метона ки озод боша барава ки ҷое мехоҳаш сабаб дар чия ки гелаев ай тоҷикистон берун намебироя бо ман чанд мухолифои дигаам медонам ки ай аврупо бурдагишо будан ё ки худошун гаштан рафтан типа ба як гуфтае ки бахшидагӣ шуванд кади меша ки бахшидагиян ҳамино мегӯянд бисёраш нопадид шидагияй нестанд ман чанд рафиқое доштам ки рафтан тоҷикистон нестанд типа бахшидан шуд ҳозир нестанд ё дар зиндонанд ё киштаншон ё ки ҷое гирехтан ҳеч ка намедона адресошуна ҳоли ҳамин ширек худаш мега ки мақсад biz mega ya zan doshta ya shalava gifta bud ҳамун чирезамун шалава короче бачаҳои тоҷика мефурӯхт сумекан маҳкам шумекард бо типа биёма шуморо мебурорум масад пур хати мебуроварчун ман ба худо қасам рост гуфтаистам масад мошина бародар аренда гирифт такси мезади мошина бародар аренда гирифт масад сорӣ кард охир гирифт фурӯхташ бе документ бе ҳеч гирех бирафт ӯ бародар га хай чӣ мега ё падара бурдан нобуд кардан бале бародари азиз ташаккури зиёд мо имрӯз мехостем ки дар бораи кӣ гап бизанем мистер брут агар ягон чӣ гуфтанӣ бошӣ бародари азиз кӯтоҳ дар ҳамин мавзӯъ мегуфтӣ пас он худоҳофизӣ кунем ҷа нафарҳо зиёданд фикр назарҳои дигарро ҳам бигирем дар бораи мистер брут гӯи сабаб дар чия ба ин маймун паймун кор надорам акам я мақсад чӣ кардам бародари ғарам боши саломат шери нари ту акай алмаз ба пеш ташаккури зиёд бародари азиз худо нигаҳбонад хоб инак бародарони азиз хоҳиши мо ҳамин аст ки бимоне ҳамун лайкотуна дастгирӣ бикунед барномаи моро то сабаби зиёд шидани бинандаҳо бигарда обуна шидана дар портали мо фаромӯш накунед бо мо бошед хоб инак мерем аяла бародарои азиз вақте номотона мегирам хоҳиш мекунам ки тез ҷавоб битиҳед чоплус шидбо биё бифармо
چاپلوس چی دی با بفرما. سلام علیکم. خب برادران عزیز وقتی میگم نومو تو پیشاوی میلاد سلام علیکم. یه بچه نسبتی رحمان و فهمی گفت تحقیر های من خواهش منم هم خیلی ننویسه هم تو می نویسیش من هم تو میخونم شاید پیشاوی میلاد نخواهم هم مردک پیشوای میلاد های بگفتی خودش من خواهش منم که خیلی ننویسه اخی این مردک ششمو بفرما. و خدا من حیرون میشم برادر عزیز من خواهش منم که خیلی تحقیر نکنه. من رحمان فا در مبارزه حرمتش دارم. من نمیخوام که رحمان فا تحقیر دشنام بکنم. من در مبارزه مرده گوره اومدگیم مرده گوره میخوام برم. رحمان میخوام رنگ من اوره مرده گوره در ایفیر گپ بزنیم یا که در برلین پیشش رفتیم مبرومت حتیمون گپ میزد. خب غریبی سلام علیکم برادر عزیز بفرمایید. علیکم سلام. حالت خیلی سازیه. الحمدلله. میگم موضوع درباره بود که جناب اولی چانسون اولی میگیره با واسه شما. بله. همه 7 کلمه چند میشه؟ 3 تا 6 در بالاش جمع کنم میشه. 7 کلمه چند میشه؟ 7 کلمه 7 کلمه 3 6 تا در بالاش بگو. او کم میشه. نه سوال من ندادی یا که چه بود نفهمیدم. دادم من 7 کلمه چند میشه 3 6 در بالاش اولی شما کم میشه. خب دروغ اولکش قنا میشه اولکش 10 مرتبه قضیه تای نه که تشاش در بالاش نه دو نیستا که جمع دو تا اولک پرزیدنت چند اولک چند ما باید دونه برام قپ میپرسن که باید بدونه یکی جیمش قطعا اون غالمیش اگه عیب نمیدونی شرم نمیدونی داتا داو خونه بینه او کار بینه او چیز بینه مادر ایتم بگم داتا که هودا چه تو انسانی که در بالا تو خوکش دیگه می بروی گام میزنی ابا چه عیب شرم نمیدونی کانتر ابا چه تو از مادر ترجمه داریم اجازه ده من گوش کن وقتی من 37 ساله باشم نمو غالمی دبن سوجا نمو غالمی دبن بس گپ زنم بفهمم اینفورماسیون نه و بفهم کوی چیزی گفته شده دروغه بس گفت چی میگی مردک باشی با چهره بیارم چی میگه همین درباره من من یک جوانی بازم چرا قدم با چند کس میشد اگم چی گپ بعد بزر بعد نشابوگا مالی گپ زن مو جمشید اگو که ما مردم کلوبیم مال مردم طرف غرب ما مردم کم تا مردم صداخلت میبخشد او که مردم 95% تاجیکستان تردد جناب دوله با او گپای گفتاریش کو کوش باشاخ گفت جناب دوله که همه مردم کلوب میره خیلی پستاکش میتونن فهمیدی بوار که در همین اروپا هم با کلوبی حتیات کن در دست مردم کلوب هیچ نبود زدن ولی سردست شما شیطونو گرفتن بیمون فهمیدی الان کلوب دم نزنه فهمیدی الان مردم کلوب دم نزنه مردم کلوب ایجا نیاری خلکی باید نکه من بهترین برادرای کلوبی دارم در همین اروپا یکان بخدا مشکلی نیسته نه در روسیه داشتیم نه در دگان دولتی دیگه در جای رفتیم بس الماس ما میمونه یا برگرد زنه در حیات انسانی ما برادر ما مردم کلوب کو طرف خطونه گیره شما دیگه شما رژیم مردم ما با مردمه برای کمبدی های مردم ما بررسی میکنیم کویا کمبدی را ای مردم بررسی که بگو که مردم برای چی سوید نداره اگر تو مردمی هستی تو طرفدار مردم کلوبی گپ زن 50% مقابل مردم کلوبی یا سال 50% مقابل مردم کلوبی همه بوی دروغ هوا میبره فهمیدی برای که بسرعه مردم کلوب شما شتکش اگه گم کردی شما شیطنو را فهمیدی شیطنو همه شما شیطنو که مردم کلوب تو حمایت مردم حمایت کردن میتونی ای مردم حمایت کردن میتونی من مردم کلوب من بچه کلوبم 100% حمایت میکنم که وقت شما کردین مردم کلوب تیم جورم دادن میکشته ما خود میخوایم سوالی که جواب
سوال مرا جواب کی حمایتگری مردم سوال مرا جواب کی همین امام علی رحمان هم میتونی گفته که اینوم مردم که جناب پرزیدنت با ما را 24 ساعت سویت بتی با طالبان را میتی با ما را بتی میتونی همین گفته گفته مال ماوز میگومش با اون شرطه که تجاوز یک جنرالی که بالا ده تلفن بخوان چاپون مستابه من پلیوان جنراتور رحمان مردم بگو که رحمان بگو که همون 24 ساعت کوی باقی که با طالبان میتی هوای با ملت ما را چون نمیتی همه را کویا برو بپرس بعد میفهمیم کی طرفدار مردم کی طرفدار مردم نیست حکومت دولت دیرم نیست که همه چی کار میکنه با هر گودام بگه ممکن صورت اکونومیک در دیگه جامعه فضا یاوق میخواد اروجا میخواد تانکا میخواد مثل داغون برای مردم میخواد تا یک جامعه دونی این کاری باید یعنی پول اینا ممکنه تا 70 دست گنا گوشه میکروفون burada dakika beriz ya dakika beriz همین که علت و ای بنا میدونی اوچاب این میخرد من ابیا بو که تاجیکستان چند ویانی ورتالیات داره ما سوال مناته که چی چیز دو ما همین سوال bayraktar دارن ما نداریم گوشت تن من ابو که $92 میلیون سمالیات میخره در 92 میلیون دلار رحمان سمالیات برای خودش میخره برای امنیت مردم bayraktar باید 10 تا میخرید چی با قرقیزا دارن دیگه ملت ها دارن ما نداریم سلاح میگه روتون سیاه مینه سلاح هم نداریم هیچی نداریم ای بچه قرقیزا قدیمو جنگ کردن قریب نیمی تاجیکستان میگرفتن میبروی گب میسنه زمونات هم قایی با خدا من حیرون نشم در شما که شما این قل به ناموس آدم میشیده خب وطن برادر عزیز سلام علیکم سلام علیکم و رحمت الله و برکاته زمین اینترنت ما چسبید خوبه سلامته امیدوارم خوب سلامت باشه اون شخصانی که ما رو تماشا دارن و طرفدار ما هستن اجازه بده که یک کانترکت اویدی موضوع و اویدی هم یک شخصیت همی جامعه بوده بسیار کرکره میپرسه یک ما سخن کنیم ده گندم دیوونه میشم همیو را میبینیم ده همی پارازیتو را میبینیم کرکره را تا ایمو میپرسی تو بیا رستم امام علی را یا سامان بیا یا امام علی را جب ما کتیش بحث کنم ما با که بخونم دفتر را بکنه وای بخونم ما بخونم ایروی دفتر خونده نمیتونی روی چاتسی و کماندیره که پگان گرفتگی خونده نمیتونم ایجاب رو 63 بار 72,000 کنی 63 بار کن اون همونجا در توری که فهمیدی این مهاجرایی که عذاب میکشن پدر سگی هر رو گرومده دایجه کرکره ایمو پرسیده است نومد پرازید میترسیه رستم علی را بگو که خونده نمیتونی داشت گم میکنه گپ زدن شه بیا جمعون اورو شده تو بکنه سوال چی هر رو گرومده مردمی کمبغل اکل خاندیده است اگر دستر وظیفه نبود باید باید کرکره میپرسیدی با خونده نمیپرسیدی مردک نستش مفهمیدی نامردو زورتون فقط دنه کمبغلو میرسه و بیچاره مهاجر میرسه چی دارم برو گپ زدی که چی تلفن رو دکدان دولت تلفن راست مشکل کرده میشود چی داره یک امام علی رحمان هواپیما که دبی میپره میره زوری مسلمان‌ها چی دستاش هم خیلی دی طرف اروپا در دروگیوش نگذاشتن انا که به مره به همین حالتون دستش انا میخلای کشی عربو دستش انا میخلای پدانواتو دایوسو میبره و دیفو میکنه ایمو اینجا کرکره میپرسه کن برو رستم برو سامان اگه اسماعیل اگه انا جوون دفعه شما و خطیمو بحث کنن انا ولی اگه سوال داشته باشم و بوکیمو برآمد نکنید دیگه همین راست نیست عبدالخلیق انا میخلای این پرازیتا را گوش نکه یا نامردن یا ریخوند کنه کرکره میپرسن تا میتونن برنامه را اخیر چونکو زور شما میرسه در بایو برای که اخیر درکار باشن کو یا پرازیت حرامی هم یک حتی سوال جواب کردنی که زن فیسبوکی من نمیرو خطی تو بحث میکنم لیکی پدنوه تو نامرد ادام بده فهمیدی برو اینجا رستم سامان فایلو تو اون اولاد چه فایلو تو خطیش ما بحث میکنم بعد نبینه که سوالش دوره سگ حرام بله برو ما جایبو تراگیریتی هم ده هر جو رکلام کردیم امره به همه حالتون پرازیتا یک بار روی کنه سایفوی همون رمضان رحیم زاده را یک بار روی که ای دفتر خونده نمیتونن آخیران ویستوپلینی شدیدم
جم یا دفتر خوندن نمیتونه بلا پارازیتی می بلا لیکسیمری و تواری بلا پریدالی بلا سنارو ازیکسکی بلا پارازیتی سوولوچی بلا تواری بلا اویدی محضور گردن من خاطر عصبانی شدم برادر عزیز نگاه بخشیش کن هر کسی مرا که تماشا دارن من میدونستم که 8 کرانه 72 میشه و همونجا میتونستم بگمش همین به خدا دلس و دهنم دو استغفرالله گفتم که نگم این تبلیغ مینن منه شما باور نمیکنین نگاه کردم من 3,500 آدم تماشا داره برای که میان میبینن این من 80-100 هزار پتپیشک دارن میخزن من تبلیغ دارن ملادت شو دست شو دار نکنه نکی تهمت دروغ نگی من به خدا قسم با یگان انسان وای ندارم یگان مشکلی رحمانوف قطی بچهش قطی نه میستر برود قطی نویرش قطی دختراش برویا قطی من دیبات کنه اگر من بای دادم من دیگر ای سیاست دست نکشم و بشه دیگر گپ نمیزنم من دعوام اینا با سواد بدن بیاره شو مردک شما پیشواتون بیاره من قطی پیشوات بگه که یا بچه اومده میگه که من ای پیشوات حضورم انا بیاره اینجا دیبات کنیم رنگینه برادر وطن وره برویا دبری من گفتی برادر که یک کتاب دفتر ردیسش باید بگیره باید من سوال بتیه من باید سوال بتیم خوب ببینه که ده کیسه نوت که همین 10 کیسه نوت که تاجیکی را که همین یگان کش نمیدونه 7 پشت همه حکومتی ها نمیدونه بچه اگر 10 کیسه نوت که تاجیکی را بگونه که همین خوب برو میخونه کتاب آیا کاغذ دادگی وای کردیم وای کردیم اون کردیم گفته خوندسته شما چه باید جمع برای قطعی کرکره میپرسن رو سیاه بیای جمع قطعی با صحبت کنم اتباس کنم پدنالات زور نمیرسه آنجا بایو برای که میرینی دا باید نو گرینیو اویدی موضوع گفتم یا عبدالخلیل فکری انده شیخ ما بیان کنم این نبرد این اسماعیل این استفاده بودیسته ای بابوشو ای خش تواروشو ای مادرشو ای اوتاش فهمیده برادرو این هم کگله این هم چی مشکلی که میشه این بلیت قیمت بشه این هم رستموش که تلفن در کدام دنیا رستموش که تلفن این هم همش همین چی مشکلی که میشه چی قیمتی میشه این هم همشون استفاده میبرن این هم چی پاسپورت علیشکه چی پاسپورت قیمت میشه چی زگران پاسپورت قیمت میشه همه مشکلی رو این هم دفتر سر مردم بیاره چون که صفا کردن میگردن دزا هیچ کی نیست بی سواده حقیقتا اثبات کرده در یک فکر کنه که یک نه دیکلاراسیا میسپوره نه در پیش حکومت یگان حساب کتاب میکنه از گوجه قدخواد داره از گوجه قریب اگر یک هم بغلم کنه کو میرم کو با خدا کو تو تراکیو چیوش هم میکنن انا خیلی بود نه جزئی خیلی کرد لیکن ایورا هیچ کس هیچ کی گفته در دوی تاجیکستان داخل تاجیکستان چی گفتن نمیتونه با دیگزار آدما نبرن گوان که شما بخیلی نیست اون تجارتمندی که هست که خودش تجارت چه کرده ما باید کار نداریم نه که این نبیره رحمانوف فهمیدسته ما باید سر کار گیریم از بجای قسم میوه باید این دیکلاراسیا در پیش مردم بسپره یا نمیسپرم عبدالخلیل یا که ما کو 2000 همون یا 2019 ما ایچی رقم که تو داده بودیم که تو نمی صحبتاش کو بروارده کو نشون داده بودیم که تو 19-20,000 اندسی برادر یا اثبات نمیکنن در پیش مردم شرط نمیتن چند سوم از خود دارین چای جون پول میگیرن اینا تمام تجارت چه خیلی فورا گولی رو بد میکنن اینا مرحمت چی در همین سگره که نوز برومت سوال جواب میکنن چی در نمیگه درد مردم که تلفن برای چی رستم مشکا کدا در دور داخل تاجیکستان میشوه اوی مردم گوش که برادر چی گپ شده بخیر یا پدر یک فیسر میروان تاجیکستان یا تاش تلفنش 120,000 یک تاش تلفنش 60,000 راسیسکی میفهمی عبدالخلیل آواز اومده است بله خوبه تلفن اوتاش هم میفروشه 2000 تومان تلفن خچه رستم مشکا میکنه انا که نگاه کن دیدی برای کی دیدی تلفن پدرش هم تلفن نیست سوم تو چه تلفنی که هم بیچاره 6 تا چیز مردک در مسکو کار میکنه میره وقت تلفن یک قیمت میذاره همون را با 2000-3000 تومان رستم مشکا کنه این هم مردم عذاب کنی همین دسته یا هم که عذاب میتین دیگه تمام چیز قیمت میکنن مردم از غلام میکنن یگان فکری مردم نیست تمام فقط قیمت کردن کسای جیب خچون پر کردن در یک ماه هواپیما کردی 2 بار رحمانوف دبی قطر رفته اومده است اگه جای ایتون میدونی یک پریده رفتن اومدن سوزشواری با در پیش عربا دستان خیلی کردگی چی گپ شید
حیران میشم ده یا لیتسیمیرن اینا یا حقیقتا یا روسیان ده اول یکم زیدی اسلام زدن زیدی سالادورو گفتن چی گفتن زیدی لیشدورو چون رفته پیشوشون در پیش سالادورو سر دستشون در پیش بار کرده است ایزا میکشه پیش ای جمعه بروی وقتی بحث کردن حتیمو بحث میکنه گفت نمارده وقتی که دیادت باشه اگر وقتی که نهضت اسلامی تاجیکستان از تاجیکستان فعالیت میکرد میگفتن که ایرانیا خواجه خارجی نهضت امروز نهضت در بگیم که ای تاجیکستان برده اینا پیش خواجه خارجی مخالفاش مره شموه به خدا قسم اگر من بچه رحمان وقتی که همه گپا گفتم که ایران خواجه خارجی نهضت من واپشه به ایران دادگریف نمیکردم چقدر یه آدم تنبل میره همه آدم نمیدونه جورگی منی همین خیلی ای اومد اروپا ای پالیتیکا سیاست گنده بزه کرد اومد اروپا فقط آدم غیبت کرد تروریست یخ پهلو یا دیگه گوشش نکردن گفتن ای پیچ دیگه کوکس بده و برای همونجا گوش دیگه را فرید کرد اروپا دیگه همش نکرد دیگه هیچ چی نتونست کرد بعد دیگه هم طرفی با او ستوگری کرد خودشه اول همون طرف شو میدی طرف عرب و ساتردولو و خودش گام میزد وقت همون طرف رو تنقید میکردن بعدا با گریف دیدی که طرف اروپا نشید با این طرف چند 360 گرادوس تون خورد این طرف کرد از دستش در پیش بر در پیش همون سالادورو پیش بر دستش سرش خم کرده است این همیه اویدی همه موضوع میخواستم یک کار ترک کردم فکرانده شما گفتم برادر تشکر یا تبونی شدیم بخشش برادرو خوبه وای نگهبان باشه همه محل باید آدم یه بار کم کیس گپ زنه برای که آزادی خیلی صحبت کنی بعد با مردم دیگه خیلی قبول مینده باید یک بار یا خیلی با کمکی بگیری خیلی نمیشه که فقط تنها برجدی یک چیز ده وقتی یک ما چیز گفتن امو خیستوخان وقتی میبروی همین طرف دوری میکنن از طرف همون باز گفتستم برو ما بگم از زورم اینا نمره ما اینا کدام مهاجری کدام دگجی تاجیکستان مشکلی میشه در تاجیکستان هم داخلی هم بیرونی ما در زنگ زنه من لوگوی کارتونا بود میکنم به پول هم قانونی کتی همین خیلی است سفارت خلوب کتانا بردو میدرو همین لک میکنن کورا گمشتک میجکان روان یگون فایده شون نمیرسه فقط لسیدن ادا یوم میبینی تمام اگه برو مرده که بگی من نمیرم من خیلی نمون نسبم ای سپاس در گیجوی روسیه مشکلی میشه و در لوگوی دنیا من از زنگ زنه من میرم سفارت گپ میزنم یا مراجعه در حکومت میکنم چیزی تیمات میشه در داخل چی مشکلیه این گپ گفتن نمیتونم اون شخصانی که میگفتن اون عزت امام بود خدا رحمتی کرامت شریف وجود بیچاره دونم بردنش کشتنش عزت امام بود با این ژورنالیست ها دمار در عملی بود میرفتن با ضرور سیوم کم میکردن نرخ نوار از چی مشکلی های میشه در تاجیکستان همه مشکلی های کمبودی کمبغلا را نشان میداد علم شد پل از خود نکنیم گفته دوزیومون نشان نتیم گفتن در پیش مردم نشان نتیم گفته که گرفتن همون بچه ها را سه تا بیچاره کمبغلی که باور که ترکانای خونهشون بچه گس میگشت که همون را بردن که زندانیشون کردن بخدا بردن تا زندان بخدا برای خونهشون که ترکانای خونهشون بچه گس میگردن بخدا انا لسکو میبرن هم که لسیدن دمو لسیدن نشان نتی ایمو کرکره نپرسه امیدی را که تو مردکی هم که در پوبلیچ نبود رو مستمع که سوال ده که بود رو منش که سوال ده نمیتونی انشالله ارزوی ما چی است که یک پرزیدنتی مردمی بیاید در تاجیکستان نمی که پیاده بگرده هر یک همین خونه تاجیک دنومده مشکلی نه فقط دوشنبه تمام تاجیکستان که هر هفته باید در همین باید یک برنامه موندن در که پرزیدنت هر هفته باید تمام کشلوقا باید بگرده مشکلی را بفهمه بله تشکر تمام حکومتی ها باید با ولیک بگردن ولیک کتی موشین کتی نه ولیک کتی فقط ولیک کتی بگردن همین تمام حکومتی ها باید تاجیکستان مایده دوشنبه مایده اما تو یا ولیک شون بگیریمتی نه از خودشون بیستورن دیگه خرید چون یا ولیک بگیریم چون هر میکنم میروان از طرف حکومت حلقه دیگه دزدی نمیکنم هر کسی که در طرف خدمت اون حکومت اون ما زوانی ولیک بسوزم انشالله اما چه تا ولیک بسی انشالله کم خیلی میکنیم تشکر زیاد برادر خوش آمدید الله نگهبان باشه صحبت کنیم خدا نگهبان
خب اینک مادری عزیز کامراتون خاموش کنه بعد من شما را قبول کنم برای که کامراتون گیرونای. خب سلام علیکم مادری عزیز بفرما. و علیکم السلام و رحمت الله. سلام به همه مبارزان چی در داخل چی در خارج. برادر عبدالخلیل موضوع برنامه را یک بار تکرار میکردم برای من و کار آمدم تلفن گریام کم که برنامه رفته سه موضوع برنامه را یک بار گوشرسی ما میکردیم که امروز موضوع درباره چیه؟ موضوع امروز درباره نبیره رحمانوف که قدارایی از کجا است. یک جوانی که نمیدونم چند سال داره، یکی از میلیاردرهای اسبش پیسته و نمیدونم مویز میخوره و مردم تاجیک بگیم که اینه مردم تاجیک. سلامت باشی. حالی تو بیس مادرت باید نبری از بیا که مادر گپش تمام کنه بعد صحبت می جای مادرای. آید این سوال شما نه تنها به نبیره رحمانوف بلکه به همون خود رحمانوف داده شود که تو وقتی که به سر قدرت آمدی با کاستوم کارپوریتی و یا خانه کاستوم آوردی یا خانه کرتا آوردی یا خانه دیگه بروک و پاپشی آوردی در تمام جا تا قرآن تا همه جا را وقتی که میگشتی در شتابا کار میکردی یک موزه لطگی زرد داشتی، لطگی بود با او کژنی هم نبود. خب بابای و یک جا پول آورده که این سوالی با معنی را ما با یک آدمی به معنی بسپاریم. این سوال باید یا به ما بتن که خداوند شما را چی قدر عقل فراست داده ما را نداده. این موضوع را خیلی میموندیم خوبتر میشید. آید همین موضوعتان یک شعر عمر خیام یادرسی همو نبیره امام علی رحمان و خودی باباش رساندنیم که عمرت چی 200 بود چی 300 چی 1000 عمرت چی 200 بود چی 300 چی 1000 زین کهنه سرا برون برندد ناچار گر پادشاهی گر گدای بازار این هر دو به یک نرخ بود آخری کار. امروز و پگه ایشالله و رحمان خدای را سر قدرت هم میگیره. جانی را دعا کنین که تیستر بگیره شو. ما این سوال با نبیره هاش نمیتیم. ما یارا میگیم که برین دف شین که شما ای کدام قور آمدین ترکنو که در همه جا شما هستین. ترکنوی روسیه تاجیکا روسیه آمدن ترکنو گرفتن تاجیکستان رفتن. یا رنگ ترکن در همه جا هستن اولاد اجوج و مجوج. خداوند در سوره توبه در آیت 120 میگه که هر یک قدمی که یا یک خشم به طرف دشمن میکنی نگاه یا یک قدم به پیش میمانی دشمن خشمگین میکنی خداوند اجرش در دنیا و آخرت به تو میده. من امروز گفتنیم به این روشنفکران به این مبارزان به این مهاجران که قدم های کلان کلان بردارین تیزتر برویم همین سوال ما در داخل با ما بتیم چون که اینا هم کرن هم گونگن هم لالن هم شلن به خاطری که اینا گوشاشون نمیشنوه صدای مردم. بعد یک خواهش دیگه دارم ای مادرها که وقتی که میبراین در همین شبکه ها گپ میزنن که ما در عذاب ما در چه ما عذاب خواهرها و برادرها را ما هممون میدونیم. برای الماز هم آسان نیست، برای محمد اقبال هم آسان نیست، برای محیدین کبیر هم در هجرت آسان نیست. اما که حکومت امام علی رحمانوف نمی ارزه به یک اشک چشم مادرای در غربت بده. اشک چشم مادران ما قدر دارد. یگان سخن پوچی او حکومت رژه خونخوار قدر نداره در ما. مادران فقط در جای نمازاتون گریه کنین با خدا مناجات کنین که خدا فیروزی را بیاره ای روشنفکرا را به سر قدرت بیاره که تا که ما کار انجام بدیم. بله. وقتی قیمتی دیگه برادرها را نمیگیرم. اگر یگان سوال به ما داشته باشین ما منتظریم. یگان سوال کنم ندارم. تشکر زیاد. در اینجا چند برادرها زیادن میخوام که
فکر نظر اونها رو هم بگیرم. ما گفتیم برنامه 3 ساعت دوام میکنه، پس اون خداحافظی میکنیم. برادران گرامی قدر، من خواهش میکنم که همون لایکاتون رو بگذاره که سبب زیاد شدن بیننده ها بگرده. این همین قدر. تشکر زیاد مادر عزیز. خداحافظ نگاهبان شما، پیشروی فیروزی نصیبتون بگردونه. الهی آمین. آمین. خب من که بیا. خب آیت الله گلایف، سلام علیکم. گلایف این جورام نخیر برای میکران نخشو کنیم. چی گفتی؟ آیت الله گلایف تولی بیس. آیت الله گلایف بفرمو. با نگویی که ولت بیس ولت سراتی من نشه. تو سراتی من نشه. عبدالله علی گلایف آوازم رفته چه؟ بفرما. ده دقیقه من نبر من گپ زنم. بیا. میتونم که جوان مرشیده. نه. تحقیق نمیکنم. یکم گفتی که قسم به خدا گفتی اینها از خدا نمیترسن، از رحمان میترسن، خودشون نشون نمیدن. آنیست که گوش گپ نزه. تا آخر گوش که. بس میترسی. انا گوش که او برادر گفتی، برادر رو من نشان داد، تو قسم بیهوده خوردی. یک. من الحمدلله گوش که قسم خوردی بس گپ نزه. تا آخر به من گپ زنم. تا آخر به من گفتم دو دقیقه به من تر گوش میدم. من روزه دارم. تو تا آخر گوش میدی. گفتی قسم به خدا اینها از رحمان میدرزن، از خدا نمیدرزن، خودشون نشون نمیدن. بس منم یک حوال ترمیتیم. نه تا آخر من گپ زدم 2 دقیقه. تو حاضی یادم دقیقه گوش کن. تو بلابالی تو گفتی که من 2 دقیقه گوش کن. من همجا بازدانم قسم خوردم. تو همجا برو لبین 3000 آدم بگو که زنم 3 طلاق کی. من در دل نگفتم که توسکی زنی رحمان فو اوزو داره. اخرام چیون داره. از دو سری زن دستای رحمان میکشم. تا همین گپا بگو. من اگر گپ زدم من پسلت نیودم. چه میگوی همجا بگو. بیا. اسماعیل هم گپ میزنم. تو تا آخر 2 دقیقه من گوش کن. تو مردی از گفتی من گوش میدم. یکمش سوالی من جواب بده کی. تو حاضی گفتی من گوش میکنم. تو بلابالی حاضی تو وعده دادی که من 2 دقیقه را گوش میکنم. من قسم خوردم در پشت که زنام 3 طلاق کی. نه آخه تو گوش تو من گوش میکنی. قسم خوردم. تو گوش که حاضی تو وعده دادی که 2 دقیقه گوش میکنم. ای بلابال. تو قسم که کارا نگفتی. من لازم شبه اگر میخرم قسم تو 2 دقیقه گوش کن. تو بلابالی. من لازم بود من خوردم. تو بلابالی سوال جواب ته بلابالی. تو بلابالی جواب ندادن نمیتونم. تو 2 دقیقه مرا گفتی وقتت میتونی. تو بلابالی. سلام علیکم. یک دقیقه من خواهش میکنم. یک دقیقه. وقتی که من گلای تو گفتی من قسم خوردم. تو بیار من دکتر که من خاطر یگان امنیتی همکاری دارم. یکمش دیگه‌مش که پاسپورت قرقیزی داشته باشم برای نشون ته. شما داره که همه دنیای منه در تاجیکستان برای نشون بده. مردم من همجا گفتن که 3000 آدم فقط شما در 5 وقت نمازتون نسبت من فقط دعای بد کنی. ادپیسات چکنه بره به خدا. نه که هیچ چیزا نداره شما. نمیتونی. وقتی که تو من قسم دادی من قسم خوردم که نداره من این چیزا را نکردم همین خیلی کار. وقتی که تو من شنیدم به هر دمی گوشام والله قسم من شنیدم در زلو شنیدم همین گپا را که تو همین گپا گفتگی حاضی من قسم بدیم بعضن قسم بگی که تو بگو که من همین گپا نگفتم. من روز باید 3 ساعت برنامه کنم 6 ساعت برنامه میکنم فقط وقت میتیم در دکا باشه همین استودیو میبرم تا همجا گپ زنم. چون زد میخوره بگو. با این مینا هم گپای تر میبرم در شبکه‌های اجتماعی پهم میکنم. بیا یه بار دیگه قسم بخور گپ بزنید دلچین. تو بلابالی تو از من 2 دقیقه وقت دادی نموندیم گپ زدن. تو مردک از من چقدر بوارگم که من 3 ساعت دیگه وقت میدی. تو حاضر والله نه قسم نخور. تو قسم نخور. تو حاضر گفتم که حاضر بیس والله بالله تعالی قسم ای که تا همینجا قسم بخور که من همون گپا در زلون نگفتم. من همینجا چند تا بخوایی تو گپ میزنی من وابشه گپ نمیزنم.
بیا بفرمو گلایف آخه تا ده دقیقه بته من سواله پیش جواب تیم من چیزی که لازم باشه میگم تا ده دقیقه میدانی تا بلبالی یا نه توضیح گفتی ده دقیقه در وقت میدیم توضیح بودم دل مدی من قسم دادی من قسم نه آخه تا ده دقیقه نمی ساعت نگاه که ده دقیقه زیاد گپ نمیزنم ساعت تا نگاه که ده دقیقه زیاد گپ نمیزنم بیا خیلی ده دقیقه باید ده دقیقه سوال همه تیمه جواب میدی بیا سوال لازم شد جواب میدیم گوش کن یکمش قسم خوردی که اینا از خدا نمیترسن از رحمان میترسن برادر نشان داد حانی شدی دیگمش در من زب سسه که تو قسم خوردی که من در رسیه فهمیدی قسمی به خانوادت خوردگی که من ترا باید سیدین میکردم بعد سیدین کردم در ترکیه هم حوزی گفتی فهمیدی سیمش من از زبانی خودت گوش که والله قسم آخه دیدی که من در یگان بخدا قسم من طرف تگیم که من در کزانم تمام تو در من در کزان گفتی قسم خوردی در رسیه حوزی گفتی در ترکیه ای حوزی گفتی که در ترکیه ای تو در خمه تو چی با وقتی مرا میگیری عریضه نویستادم بخدا قسم آدمی شاهی دارم که من اونجا عریضه نویستگیم در یک جا بودم در سخ دوزندگی بچه های تاجیکو بودن بخدا قسم تو دیدی بلبالی یه بچه تو من گفتم تو دقیقه مینوت نگاه که نه تو مینوت نگاه که تو مینوت نگاه که گفتم تو خیسی در مینوتی من گپ زدی تو بلبالی میگم بلبال فهمیدی؟ دیگه گوش کن من نه تو گپ من نگو هویانه من جواب میگم با بگو دیگه که تو در کزم بدی حاضر گفتی در ترکیه هم قسم خوردی سیمش که من از زبانی خودت زبط هستم مرد شم همه پرتامت بمانش که گفتگی که من پاسپورت قرقیزی دارم نمیتونم برای رفته برای منم از وقتی نرود نه من اگر میگه پتر گفته باشم پرتو بیا حال بس گوش کن من دارم زپس با حاضی گشتی گفتی که من برای همین هیله کردن آیتلو را گفتم حاضی میگو که من گفته باشم فهمیدی؟ گوش که سیمش درباره مادر گپ زدی مادر تو مردم میگوی که در حقیقت دعا کنه تو مرد باشی کو الله در قرآن هر جای نامی خیش از ذکر کرده کو و بالوالدین احسان میگه فهمیدی مادرت کو تو در حق دعای بد کرد فهمیدی دعای کرد که فهمیدی او دعا را در حق ابو جهل نکرد بود مادرش فهمیدی در حق تو مادرت کرد فهمیدی تو انسان هستی که بزی هستی گوش کن 2 مینوت نه که گوش کن والله قسم شما این مادری من گارانتی بتیه که در پات خار نمیزنم من قسم میخورم من همونجا مادرم قطعی مونمو امنیتی و گپ زدن کو بعد یه باری دیگه من گپ زدگیم امین الله اکبر دیگه قطعی مادرم گپ نزدم تا حاضره مادری من امیر رژیم نموندش که تاجیکستان حج بروه مادری که من دعای بد کرده طرفداری حکومت کرد روز ساعتش میام من این حکومت کو همون آدمی که مادری من ایرپورت گردنده زن تا شو میتیم نگاه که بخدا قسم همه دنیا شما دا من هسته همه تو نوم نویس شدگی من گفتگی بودم که در هر یه عشق مادرم میام فهمیده جواب میتی شما بدبختا مادری من وقت طرفدار شما ای من رو میگردونده ای فرزنده که نه مادرش کمش میگردونه مادری من چخلی که میگه راست میگه که من یه سگ باره بگه یا سیگاره بحفیل بدم واقعا من در عائلمو یک بگم که دشوار تربیه بدم واقعا من همه بحفیل ترین فرزندای پدر مادرم لبوج کمی کارم میکردم در خونه گناه اثر اکم بزدم اما اکم که امروز در زندانه اینا برای لبوی آدمی هم قشلاق بپرسه لبوی آدمی که در ناحیه قبادیان زندگی میکنه کسانی که ما را میشناسن میدونن که من چخلیم بچهای یکاترینبورگ هم من میدونن خوب بچهای مسکو بچهای کازان همینا میدونن که من چخلی انسانم
اینا برای امروز من مادرم گفت که اگر تو برای داش گپ زنی دیگه بچه من نیستی. مالی شما دیده که مادری من ایمن کس کرد، نه که شما بدبختا دیده که شما اگر مرد میشینه مادری من خانه خدا زیارت رفته سود، شما نموندش که براوه. یا حکومتی که میبروی دموکراتی میگه آزادی سخن هست، آزادی بیان هست، یگان کس اپشی فرزندشو که اپشی پدر مادرش جواب نمیتیه دروغ میگه. رحمانوف تتره میفهمی؟ رحمانیزم تاجیکستان، رحمانوف حکومتش نظامی فرسوده شدگیه. بخدا رحمانوف رنگی نوکیا بیلای نه. من این چیزا میگم، این برندی گپی منه. چکل محمد اقبال که مادرش فقط دشنام میتیه و برندی محمد اقبال که امروز در زبانی ادیبه کم دشه گفتیم گوری مریم بی بسوزه در بگیره. که این گپ برنده. وقتی که برند چی تکله لبو انسان میدروه او آدم همون گپ میگه. وقتی که من میگم رحمانوف نوکیا بیلای نه، ایس پس شما تماشا کنه که لبو انسانی که میدروه گپ میزنه میگه رحمانوف نوکیا بیلای نه. واقعا نه، رحمانوف فونکسیونش تمام شدگیه، فونکسیا دیگه نداره، دیگه نمیتونه دولت اداره کرده. ما جوانا ما فکر نظر ما دیگه خیلی میخوایم دولت بسازیم، نظام دیگه خیلی ما میخوایم بیایم کمک پلی بگیرن کودکو، ما میخوایم مردم زندگی خوب داشته باشه، ما میخوایم که مردم اگر مهاجر هم باشه در مهاجرت عذاب نداشته باشه. باید این پتنی 7000 و 10000 ایبین برده شوه. همین دوادای ما برای این مردم. برادرای عزیز ما ایمینه شما برآمدیم، با پیش شما برمیگردیم، تمام ما برای شما میخوایم یگان کار بکنیم. بخدا قسم ای والله بالله تعالی قسم ای همه زندگی دارم که تاکه بخدم کنم کما بجکم بکشم ببرام اینم واپچه یگان چی نگم میتونم که این کارا بکنم. نه که دلی من بدون برای چی میسوزه. برای اون آدمایی که در زندان بگناهن کو، برای اون آدما که من بنام یالا کو دل جگرم میسوزه. آدمایی که نزاشتو با مثل دلری اونوالی همین سعید سر میکنن تو اسم مقصود ابراهیم این همین برادرای بچه‌ای که ای گروه 24 بودن گرفتن بردن همش زندانی کردن. یا تاجیکش برادری خودم اینا دلی من برای اینا میسوزم. میفهمی برادرای عزیز؟ بخدا قسم ای کو یعنی رحمانو مردک باشه اگر رژیمش دموکراتی باشه، این زندانیان سیاسیه همین 50 نفر منبر میکنم خوب شما بکنم. گفتی محمد اقبال که منم جمع میکنم میگم توکل به خدا رحمانوف ای تاجیکستان برن شونه من برویم فقط در تاجیکستان زندگی کنن در برن 50 نفر هوی که من گپ نمیزنم با این همین آدمایی که 15000 آدم من تماشا میکنن. منم خواهش میکنم که دیگه چیزی همین رحمانوف گپ نزنه که رحمانوف مسلمان شده. من این کار اگر نکردم شما بگید که تو نامردی. من فقط تنها 50 نفر گفته شدم. من نگفتم که وست زندانی تاجیکستان هوی که 50 نفر نمو شما نمیسم رایت میکنم همه آدما رو که کسی از این گپ میزنه من ابرام مقابلش گپ میزنم که رحمانوف مسلمان شده، رحمانوف نظامش دموکراتی دیکتاتوری نیست. ابرام این خلاکی ویدیو میکنم. من دیلم کو با اون مردمی که در زندانن آب ندارن خرن. شما بخدا قسم کو روز ساعت میاد گرنی جواب میتی. شما فکر نکنه که جواب نمیتی. در زندان شما چه مردم عذاب داده شده. همه دنیا میاد با مورا. با که نمیرسه. مردمی که امروز در همین زندانهای تاجیکستان نگهداری میکنه کو چیستا برای شما ایده خیتو گوش کنی. بخدا رحمانوف میروه یکم کاری که میشوه کو هم زندانی ها آزاد میشوه. یکم کار میشوه فقط زندانیان سیاسی آزاد میشوند. شما ایسا دانسته بگیرین که اینا همش نمیمرن. شما نمیتونه همه او کشته. یک تاش زنده میمونه. پلوبامو میگه که فلان آدمو همین جده ظلم میکردن. همون کاری که شما نسبتی همین برادرای زندانی کرده ساده کو همین چیزا انتظار باشه.
ما مسلمانیم، چیزی که در قرآن و سنت های همون کار میکنیم. چیکار شما کار نسبت همون آدما؟ ما همون کار زیاد نمیکنیم. دشنام شو کرده دشنام تو میکنیم، زده شو میزنیم تو، عذابشون دادیم عذابتون میتیم. این همین کارا را به همین خاطر مسلمان شی. فهمیدی؟ این رحمانوف میروه به گفتن منم، به زدن شما را رحمانوف میروه. شما تماشا کنید که همین 2024 چقدر رحمانوف میروه، رفتن شخص با چشماتون میبینی. پروستا کاری کنه که در نزد خلق، در نزد ملت دیگه شمرو نباشه. این همین خطابی من. خب گلای تو جورای من کی باشی؟ که کی قسم خوردی که من همی گپ نگفتم، میبرای در برنامه من گپ میزنی، اجازت میتیم چند گپ میزنی گپ میزنی، این صورت گپ زن نمیتونی. خب برادران گرامی قدر، بازم یک بار دیگه خواهش مینم بمونه همون لایکاتونا 3000 مورا زیاد تماشا داره برادرای عزیز. متاسفانه ولی ما 1000 لایک نگرفتیم. اگر ما 1000 لایک بگیریم برادران عزیز برنامه را دوام میتیم. نه که نه من راستیش این 3 ساعت میشه خداحافظی میکنم، چند نفر قبول میکنم خداحافظی میکنم. اگر 1000 لایک گذشت ان شاء الله که برنامه را چند دقیقه بدیل شما چند ساعت بخواید در کامنت ها بنویسه ان شاء الله که دوامش میتیم. خب سلام علیکم. یک مهاجریه. سلام علیکم بفرمایید برادران گرامی قدر. وقت نامتون نمیگیرم، خواهش میکنم که صحبت کنید، وقت نگیرید. بیا. و علیکم سلام برادر جان، سوز سلامتیتون خوبه؟ الحمدلله خوبه. رحمت نگذشتگان پدر مادرت. امی گپای میگفتگی ما برادر همه گفتن و گفتنی ندارم. برای همین تاجیکا گفتنی هم که میگه 3000 آدم تماشا داره 1000 لایک نشده. بعد ما چخیل دعوای انقلاب میکنیم برادر جان. این همین ما مقصد چخیل دعوای انقلاب میکنیم. کی قطعت میره ترا پروستا پیچکا میکنم برات بخیر برا براتم بخیر برا تو میره ترا میگیرن دور میکشن دبر یکت کشولت میکنن. رنگ عزت امان، عزت امان نه شیر نر بود. تو شیر نری تو شیر خری پیشکش کردن تیلش کردن برا یک کس کفوش نخیست. ما خط پرت افت ما خپی دبدنش نمیگم چانسون در کارتایمو نمی کارتای شما دا بگیم پرت افتگی هم نمیگم چانسون یکی خود با یک کارتای با یک پل پرت افتنی من نمیشه وکو. ای برادرها اخی نمیگم گپ گنده تو نمیگم التماس براتانو بمونه همون لایک همی با زبان حال گفته است همون لایک بمونه آخری همون برنامه دا بگیره. اخی چی در کار همی برای وجواجی زیادی میکنن چی میکنن برادر بکش افیر تا برای خواه بزا با خدا قسم های سر بار میجکی گپی تا نسکی پود نمیزگره بکش برای خواه که با خدا قسم های یه آدمای ما رو چند هم میگوی چند سال شما زده استین من شما را پوری نمیشناسم شما چند سال 8 سال 10 سال زده استین یکم فایدهش نیست داجه لایک نمیزگرونن ای لایک با خدا قسم من لایک پیشکی میمونم با سب شنید میویا این قسم میخورم اتا ای نه 100 لایک گذاشت خوزی انشالله که میمونن 3000 میمونن باقی 1000 میمونن هیچ غمش نخور. تشکر زیاد برادر عزیز. ما کارمون دعوت های مردم میخیزه یک شواقلش به خدای نکی در کلای من قرض شهروندی مایی که باید من در مردم بگم که مردم در تاجیکستان ظلمای با ما این اخلاقی برنامه های خوب داریم که میخوایم بیایم مردم از سوید بتیم، ما میخوایم بیایم کودک پلیتمون بتیم، ما میخوایم که بیایم جای کار برای شما باشه. اگر ما شما را ای روسیه آوردن نتونیم باید بر روسیه یک ملاقاتی خوب داشته باشیم که شما بگیم که همین پاتنتون ارزان باشه یا که وابشه پاتنتون نباشه. سطح زندگی مردم خوب کردن میخواهیم ما. اگر بخواهی برادر عزیز مرحمت ما را دستگیری کنید، اگر نمیخواهی توکل به خدا برای همتون رحمان فبگیره بگردید. خب برادر عزیز تشکر. برادر جان من یک چیزا بگم میگم که
میگن که مثال ما میخیزیم میریم من نمیتونم که خیلی خطیش ما پیوست بشم برای که انا خیلی عقلم نمیگیره تری دیگه چیزو میگه که یک چیز دیگه میگه همون جده بدره ما خیلی نمیتونم یگون حیله کنه که ما یک 10 آدم دارم خطیم یک 10 تا نر دارم خطیم ما هم میخواهیم که مثال همی چی کنیم و برادران ما را گفتن که خطیش ما که گپ میزنین التماس همی برادر گپ زنه که ما هم بریم یگون حیله بکنید ما هم خطی تو خوشیم تمام برادر عزیز همون رقم تلگرام در انشاءالله بنویس و انشاءالله که چند برادرای گروه هایی که 10 نفره جمع شدگن انشاءالله همش خوب میشه برادر عزیز تنها در تلگرام بنویسید انشاءالله شکست رحمانوف نزدیک انشاءالله اول آخرش خدای نمیده 2024 سخن در هوا نمیپرتم انشاءالله رحمانوف سرنگون منیم میبرین در کرپیجنی بدبخت زندانش نمینیم کارش میفرمیم پد برای قشکمش نمین میترو بسازه دمچه زمین در دشنبه نمینیمش فقط تونل بکن بدبخته خب برادر عزیز تشکر میشود خدا نگهبان تو دیگرها را قبول کنیم خب یک چاپلوس سلام علیکم برادر که چاپلوس درآمد بردارم نوشتم تمام بسگنی خودت برادر عزیز من یکم چاپلوس بیام بعد خب یک کلابی سلام علیکم سلام علیکم المستر سعودی خوبی باور بکنی اگر 43 مینوت چی نگاه دارم هیچ جای نیست قبولم کنی من گوش که آشنای نمی آیت الله اون او عبدالله نم خیلی مرغ چرغ نبرو نو رنگ قنچ قور یک گپ قبیده کی تو بالابولی ا بچه تو بالابول نباشی تو نگاه که زبان و درست نمیدونم توبه کنم خدا ما اوزاری نورد رسیده است اوکراین گپ زنم زن طلاق شدگی زن تمام برامش میتیم در تاجیکستان عبدالخلیل به تحقیق 55 سکند تا آخر نکرده گپای ما عبدالخلیل گوش که ات کی قطعی گپ زنم من بالابولو قطعی گپ نمیزنم تو عبدالخلیل تو بالابولی 2 مینوت دادن گپ زنم من قطعی دیگه چی گپ زنم تو بالابول فهمیدی تو تو فقط هم کار میگم که عبدالخلیل پرت افتم نموندی ضبط پیش رئیس محلاتو میبرم ضبط پیش رئیس محلاتو میبرم زن تشون میتیم تمام الله اکبر مشکل اکا بالابول قسم بخه که تمام گپ نگفتی برنامه الله گرفته نبین رحمان افته دایوسی فهمیدی برنامه الله قسم من امجا من کسی که ای زن مقورات مینه ای مادر مقورات مینه من دایوس نیستم من میبندم همه آدمیه که ای مادر ای زن ای سیمیا میرسه ایتسا خوب دونسته بگیری لبای آدمیت که من میشناسی یا که نمیشناسی کسی که ای زن ای مادر ای خواهر ای اپا دفشون میکنی کو من رحمانوف نیستم به خدا قسم میام میبندم تو ایتسا دونسته بگیری من رحمانوف نیستم رحمانوف یا دایوس های وقتی که نه این همی آدم نمیتونه تاجیکستان بیرون برویه یعنی شما گارانتی میتیم که همین انسان در حیاتش برآمده نمیتونه خیلی بگو 1 سال 2 سال بعد نه تا رحمانوف زنده گله و تاجیکستان بیرون برآمده نمیتونه برای که نکاح کرده خب برادران گرامی قدر برادران عزیز 3 دونه که دیگه لایک مونده یعنی 3 نفر دیگه اگر بجقش برنامه دلش میره خب یا 2 نفر را قبول کنیم چی گفته لایک گفتیم بازی عبدالله را قبول منم 1 دقیقه دستراتشونه بردارید سلام علیکم و علیکم سلام علیکم و رحمت الله و برکاته برادران مبارک و پیش و میگم که همین گنگو گویا شدن حضرت مثل می آیتلو بیچو صاحب چیز شدن بله همین آیتلو را پر سلمان در ترکستان در راه 104 از طرف پلیتکنیک هم فدنالات در سال دیدم که والله بیلای قسم با چشمان خود خوب پریندم کداست و در همون سال جانا یوفه فدنالات خدا نیستش ای آیتلو بالا بول او پدنالات تنابدی که گفتی
شما دیده که وای من قسم داد، من بین 3000 آدم قسم خوردم که بیا تو دکزت کرد یکی من کار نکردم. انا گفتم تو قسم بخوری که تو میگه گفتگی نیستی. مون گریخ برا رحمانوف دایوسی این آدم بله گوری ماریم همین گلایف سبب شده که من برادر عزیز همین گلایف سبب شده که من اروپا اومدگی پناه هندگی گرفتگیم باور منشمو که همین آدم من دراز باید من میدادن. همین آدم سبب شد که من دراز نادن من تا با اروپا اومدم. اگر نه روسیه برآمدن خیلی مشکل بود. اگر آدم دراز باشه روسیه برآمدنش خیلی قینه. این آدمایی که دراز هستن آدمو میدونن. از داخل باشو تمسا سنوی اویتو مار باقی لعنت رحمان خوی خدانات رحمان و هر کجای سفر من یا بدبختی را میوری یا اوفیزیت چی را میوری قطعی این لعنت تنهای گوری ماریم دار بگیرا. بله تشکر برادر عزیز بسیاری بعد دشنام خورد نکنه خواهش مینم. خب سپراویدلیوست بعد رحمانوف. سلام علیکم. سپراویدلیوست سلام علیکم. السلام علیکم برادر. و علیکم السلام. اوضاع من خوب هست برادر؟ بله. تو بسالی عبدالله. موضوع چیه برادر موضوع؟ موضوع درباره نبیره رحمانوف که این ایگیجو ایقا بایگری در دست یک جوانی که بگیم که میلیاردره. این ایگیجو همین چیزا را یافت. ایگیجو این سومی مردم ای برای که دولت از ضبط کرده گرفتگی برادر پولنی خود монополия семейный амаш خودش лично در کجا اسم میمونه هیچ просто پولنی خود ای как میراث فهمیدی خیلی که دولت که ضبط کرده گرفتگی پولنی خود монополия برادر به خدا قسم خودش официально میتونه در اونجا برو کار کنه خیلی چیزی که مجرا هستن در طرفی دولت در روسیه در دیگه اسم میان کار میکنن میتونه در اونجا برو کار کنه ایسومی همون مهنت خودش هم خیلی هم چیزی شو نه. بله ما یا ولاسه خریدن نمیتونیم 10 سال کار میریم یا اوپل نمیتونیم یا خیجبک میگیریم یا کاروان زندگیمون رو پیش میبریم. اینو چقدر که من نمیدونم $250,000 ارزشش. ساتوی درست گفت برادر. بعد یک خیلیش که جامعه برایان نگن خیلی نمی چی طرزی گفت نه بالابول. فقط بیا وقتی که اینجا مردک برو قسم خورد که دکزات کرد. تو مردک شو برو خیتان تو نشتم بالابول نش اینجا تو برادر بالابول خودش هم بالابول خچه. برو که مردک چه فهموشتی. گو بدم کرد. کیای بالابول مردم چیزا قیاس میکنن آدما گوش میکنن میفهمن که چی گپه. من برای امنیت خودم گلایف گفتگیم که ها من تاجیکستان میرم هم از صدای که چیکار بودم من در روسیه هم که من در روسیه نبودم و چه من در روسیه برآمدگی بودم در ترکیه بودم گفتم که برای امنیت خودم همین کارو من کردم. واقعا من عریضه نوشتگیم امضای خود من هست یک کاغذ دفتری متماتیک نوشتگی روی کردگیم. من اینا اثبات میکنم که به همین آدم من نوشتگی روی کردگیم. غیر این صورت من پاسپورت قرقیزی دارم من شهروندی دیگه جوام این گپا نیستن. من نامی الماز مولانو رو پاسپورت تاجیکی دارم. قرقیزی یگان دولت دیگه نداشته. من ویدنشی تلیستای روسیه را در دستم نگرفتم. من تیار شدگی بود نگرفتمش من برای که من اونجا دیگه نمیخواستم در روسیه بمانم دیگه هم تا گفتم بسادم یادی. خب برادر اگه اون سامنی نیست نسبت قبول خود سامنی نیست برای که اوزی در ای توجیکسون در یک положение اوزی هست والله قسم در یک положение چی خیلی بگم پسترین положение بسیار هست. اوز ما چی میگم برادر اوزی یک گپ تکرار میکنم هست اینجا گپ آدمایی که میگن گپ هر خیلی میگن این دل افتاده نشه برادر اگه اومده غمگین هم نشه این آدمایی هستن که صبح منی ندارن منی هیچ ندارن برو نسان در действительно چی پرابلم چی هست چی هست همون رو بگو چی جا میگن خیلی سبحان الله اینجا کنلیسی این همین вообще абсолютно ما просто میگم گپای نیتو вообще گپ ندارم در همینجا برو конкретно همین چیزی هست همون رو گپ دارین خیلی تو کاش ما جامعه برو خیلی прикрывать میکنین فهمیدین همین ظلم کشیدست و خیلی تو به خدا قسم очевидно معلومه در یک уровне پست زندگی میکنن یعنی سریع از یکم اسنگی دا вообще دیگه دولت رو بین
یک پرابلمی که در خدمت هست اون است اون اینترنتش اون زندگیش вообще پسته اون مهاجرش تا نیست که اون فهمید یگم دستگیری نیست اطراف دولت مردم خشم میبرن میرن دیگه دولت کار بار میکنن میاد سینه‌شون پدر شود میکنن بیسپیت شود میکنن طرف دولت یگم پدرش کنیسته والله خسام نیسته ایش خشم прекрасно میدونه در تو کروش دیگه فهمیدی اینا خیلی ابسولوت کروش دیگه نمیبینم خیلی چی گپ شده بله برادر عزیز برادرها هستن برادرها بسیارم والله قسم خیلی بسیاری هستن که ناراضی ام فهمیدی این رژیم مدیره که ناراضی ام просто не то что میترسن конкретно کو هم خیلی ایدرن دولت هم ایدرن وطن هم بسیارن просто کو برادر یک момент میگم که خیلی شما نگین که اینجا واسه آدمای میگن که تو موشنا برا ایسوسون بچه‌ها لایک بزنین вообще смело بزنین لایک بزنین کامنتر بنویسین یگم چی نترسین پیریود فقط اینجا یک تا همه برای ایش صبح ندارم بخشش شما باور نمیکنید من نمیدونم که کی من لایک موندگی به خدا من نمیدونم من نمیبینم این چیز понятно برادر این چیز понятно در любой ефире که دیگه برادر ефір میکنن نه این چیزی پسترین این چیزی که برای در امی اوکی لایک هیچ پرابلم لایک بزنش لایک اگه سمه لایک اون فکر نکنید بزن لایک просто برادر بسود ефір وقتی راستاسینت میشه آدمو بسورتر میبینن چی ефірانه بزن لایک رو بزنین برادر вообще اگه مایده کلیبات نکنید بزنین لایک بنویسن کامنتر دعوت کنین برادرها روز به روز کو برادر جان روز به روز بچلیسته اون زندگی مردم در وطن روز به روز بچلیسته چیراش داد نکنین شما یگم چیراش داد نکنین روز به روز بچلیسته نشد زمین فروختن نشد свеча فروختن اوکی 200 چانس на интернет подключать نکنین вообще мечаства یگم плюс نداره برادر بله میخواد میرن در دیگه دولت‌ها طرف اروپا دیگه طرف روسیه میبینن چی گپه حقیقت هم میبینه باشه باید زندگی باید استراتژی باید دولت باید خیلی باشه باید مردک باید حقوق باید پایمال باشه باید خیلی باشه همه چیز آگاه میشن اوکی میرن با همو اوکی پدخلینسلا باید همو کمونیستی چی دار کنه باشه صاف سیمونه نخواه باید مرد بچه باشین شما مرد باشین کلاتو نکوچه موزگاتو نکوچه که چی گپه چی گپ رفتیسته بله برادر عزیز درست تشکر نه لایک بدین اگه چی نترسین دیگه لایک رو بشاپین پول خود برادرو پیری بزنین برادرو خواهر و مادرو کسی که هستین در افیر بزنین لایک رو خاطر به همین کار کنین برای سبب زیاد شدن بیننده ها میگرده لایک تمام این فونکسیون اگر لایک کامنت ها باشن اینجا 2800 آدم تماشا داره اگر همین استغفار رحمان در کامنتر یا بنویسه همینجا 5000 بیننده زیاد میشه یا که اگر همین 3000 لایک بمونه یک لایک بگیم که 10 نفر دعوت میکنه همین فونکسیون یوتیوب همینه که یک لایک 10 نفر دعوت میکنه به همین برنامه من خوش می‌کنم برادر عزیز در گذاشتن لایکاتون به طرفی نکنید ما را دستگیری بکنید همین قچز ما زیاد چیز نپرسیدیم برادر عزیز کاتمت که میخوای که ما دستگیری بکنید همین لایک شما را ما میگیم آبونه شوید در برنامه ما که سبب زیاد گشتن برنامه های ما شود تشکر زیاد برادر عزیز در اینجا گپ اخیموس خان درون بعد میگم اخیموس خان درون میبرم برادر می هر یک برادری که آزادی وطنش را میخوان دیسویت که آزاد زندگی کنن یک صاحب کار در نزد زن فرزنداشون پدر مادرشون باشن میبینید شما زندگی اون زندگی وطن که تاجیکستان چه خیلی پسته چه خیلی ظلمه یعنی پرابلم‌ها هست شما تو وقتی که هر یک شما برآمده یگان کار خود شتوته یگان کار که نکنید یک پیشروی نکنید یک دستگیری اساس نکنید همین رژیم بدبختانه این بین نرو کو با الله قسم روز برو بچلیسته یگان کار خیته شما هر یک نکنید کو یک دیگرتون اوینیت نکنید جامعه برن اوینیت نکنید برادر بزن برا اون دیگه ефир типа خیلی گپ بود نباشه смотри что ты можешь сделать вот ты чего когда был то да иже بله یک از دیگه نگور نکنه هر یک تا می برویان باید چیکار کرده باید من خودم بتونم چیکار کرده تو باید اگه اون کاری باید خودت که یک برادر دیگه تا نگاه نکن تو وقتی اوورن اسکرین می بروی کار میکنه برادر دیگه میبینه او دیسویتنا و ما خفویت میره هر یک تا شما می برویان باید خودتون یگون باید اون کار کنین خودتون کنین یک از دیگه نگاه نکنین
بله برادر عزیز تشکر زیاد جا در استودیو آدم ها زیاد هم چند کسان بگه زنده باشید وقت نمیگیم زنده باشید میخوام فکر نظر دیگران رو هم بگیریم انشالله 100% لایک رو بزنید اگه اومده خیلی چی نشید بزنید لایک رو بنویسین اصلا نکنین دستگیری کنین برادر подписаться کنین پول خود период آباد باشی برادر تشکر زیاد خب اینجا راست گفت برادر عزیز کسانی که ما مجبور نیست برادر عزیز نگاه کنید می اسلام هم مجبوری نیست دینی مجبوری نیست که تو مجبور باید بیا قبول کنی بیا ببین محقل شید آبونه شد بمون لایکتا نه مرحمت پیش رحمانوف یگان مشکلی نداریم من خواهش من همینه که اگر زندگی خوبه میخواهی دستگیری بکنه انشاءالله یک کار میکنیم ما برنامه داریم کار داریم انشاءالله یک کار میکنیم همین سال به همین خاطر کسانی که میخواهی دستگیری بکنه دبر ما باشه وطن دوست باشه بخوای برای مردمت یکان کار بکنی برای برادرای زندانی برای مادرای بیسوید برای فرزندای معیوب برای زنای بیخانه اگر بخوای یکان کار بکنی بیای ما را دستگیری بکنی برادرای عزیز این زیاد نه خب برادران عزیز اینه مرد باشی بردار خب بیا مرد باشی بردار کو بیا سلام علیکم بفرما مرد مینه برداشتمت کو میکروفون تا که بفرما خب مرد ما میبردارین تو بو گپ نمیزنه و چیکارت کنه مخی مرد باشی بردار پیشابی میلاد سلام علیکم برادر گرامی قدر من خواهش مینم تحقیر همین چیز نسبت رحمانوف درست بنویسه پیشوای میلاد بنویسه سلام علیکم برادر تحقیر نکه او را تو انتخاب نکده او را مردم انتخاب کرده اگه تو تحقیر نکه چی با تحقیر میکنی پیشوای میلاد چی با مینویسی آخی پیشوای میلاد نویسگیم تو خونده میتونی کارا دکو نمیدونی خونده را نمیتونی تو گوش که من همین رو میتونم من اسکرین شات کنم همینجا در همین اکران نشون تیم که آخه پیشوای میلاد نویسته گوش که برادر گوش که من درباره یک کلمه و یا حرف قایت بحث کنی نیستم اگر کرات بفهمی اینا گوش که من قایت کرات نمیفهمم نه بس تو من همینجا برام اومدی گفتی که کرات نمیدونی تو نمیدونی چی به امروز جواب ندادی من در لباش سوالی تو والله قسم در پیشم یگان نمودی ابی تبلیت امنجنی نیستی بخدا قسم یک تلفن دارم با داشت اکران شای نه ببینم کی سنیت کی اکران شای نه ببینم سنیت کی تو من وای کنی بونا من لباش سوال تو گوش کن لباش سوال تو من جواب میدم تو فقط چهره تا تو فقط چهره پیدا نمیزنم من در خونه خوبم مردم خوبه ما داخل پشانتی شورت تیک گفتم ایوب خب مرد باشی بردار سلام علیکم یه بار دیگه بیا میکروفون تا که بفرما خب نیستی اخینا نمیتونم میگیرن دلیر سلام علیکم شما میکروفون تو نهوی کنه بفرمایید دلیر سلام علیکم سوزی خوبی تنجه ارمان برادر الحمدلله خوبه پیتو خوی براتانی پیتو خود دروش را کشودن میکروفون میدی چون میکنی را ماجی همش نومردن براتان یورا فقط میخپیم میگویی براتان تمام یعنی مردک بوشن همین شب و شب نگه التماس در شما مرم من خواهش میکنم که برادر یک برادر نومرد میکسن را عزیز یک دقیقه دکتر خواهش من همینه که یک آدمی که اگر طرفدار رحمانوف هم باشه باید با وی خیلی دشنام تحقیر نکنه برادر ما همه برادر پروست رحمانوف این همه فهمیکنه که رحمانوف ولاست بود منه کار میکنه که من برام خطی گلایف بزنم خطی اونو دید برام بزنم خطی نمیدونم اسفندیار برام بزنم خطیت دیگهش رحمانوف ولاست بود منه
این چیز یه بار استفاده بود، دوم بار کردنیه. به همین خاطر برادرای عزیز باید ما در این فتنه داده نشیم. ما یگان مشکلی به مردم نداریم. ما یک مشکلی مردم یا مشکلی داره که رئیس جمهور باید بروه. این همین مشکلی ما، دیگه یگان مشکلی در تاجیکستان نیست. همین رحمانوف ایواز شواز سخت زندگی شما اگر خوب نشید چیزی میگه بگی. شما فکر نکنه که من برای وظیفه میگم. من لوبای آدمی که میاد تاجیکستان یک کاری به ای رحمانوف ایدم حاضره خوبتر میکنه برای همین ملت. من شما را با باوری کامل میگم که لوبای آدمی که بعد رحمانوف میاد رژیم رحمانوف خوبتر و بهتر میشود. این چیزا دانسته بگیره مردم. خب برادر عزیز بفرما. جوشیدی. خب عبدالله جوره من که باشه همین تو میبروی سراسیمه میشه. ده جه یک 4 نفر دیگه قبول شو کنم بعد هر دومو چق منیم. خب خالد شریپوف سلام علیکم. میکروفون تا کشو گپ زن. خالد شریپوف. سلام علیکم اکا. و علیکم السلام. یاد چرا من نفهمیدم اکا الماس. همین رحمانوف میگه شما که میگن که رحمانوف برا سخت زندگی مردم زور میشه و بله. آیا امیره میدونین شما که رحمانوف برا جوش ده با دیگه کس میشه و پرزیدنت؟ اوی بدگیه که همین رحمانوف برا جوش کس دیگه میوه. کی میوه؟ ما میخوایم که مردم انتخاب کنه برادر عزیز. این خیلی نیست که من برم زورم بزنم رحمانوف بگیرم. نه این خیلی گپ نیست. من میخوام که مردم اکه الماس بله ما ترا فهمیدیم. به همه معلومه که ای جای پناهیش نیست. رحمانوف که رفت پرزیدنت میشه رستم امامعلی. دیم کراته میشه رستم امامعلی. ایرا این اکلماس یا گپ میگم کم ترک. من نخواه بگو که آشکار که تو طرفدار همه آدمی یا که نه. من اصلا نمیفهمم. من طرفداری وطن خودمونم. من نمیگم من طرفداری تیم طرفدار اون نیستم. اما طرفداری وطنی بیست. تو من بگو که برنامه رستم چیه برای ملت بفرما. خیلی؟ رحمانوف ششتت خشای پریچوسکاش نمیدونم بیسوادی. ما در رحمانوف خشیش هیچی. ما در رحمانوف نه رستم به همه معلومه. رحمانوف نوکیا بیلای نه. رستم ششتت پیسنده که تو در هوای میخوایی که همون رستم پرزیدنت باشه. بیا که ما ایره هم از 100% میدونه که اخیری امی کار بعد امی ایره باید همه درد کنه یا ما باید بفهمه که اخیری امی نمی سیستم نه. اگر دیگه کسبی ہویا که علماست دیگه کسبی ہویا ممکن که با یک شوری موری دیگه شوه با چند سال دیگه تاجیکستان عقیب بزنه. برای که رستم در آبادی کوشش غیرت داره. نه که برای پرزیدنت شدن تیار نیست. اولی گوش که ما بگم تره رستم در آبادی رستم چند سال شد رئیس شهره؟ خیلی چند سال شده که چند سال گنرال بود. نیده اونه یک 2 سال شد 3 سال شد هم ترشید. انا که تماشا که در دوری محمد سعید بیدلوف یک بار مثلا دوشنبه زتاپ نمیشید. چی نمیشید؟ زتاپ دوشنبه نمیشید. امروز در دوشنبه زتاپ میشه کانالیزاسیون میکفن. اوخی امی کانالیزاسیون میکفه گناهگار امامعلی رحمانی و رستم های؟ اگر نه کیه؟ من گناهگار نیستم آخی. من رئیس شهر نیستم. من رئیس جمهور نیستم برادر عزیز. وقتی من رئیس جمهورم آزبه اکلماس آزبه من یک گپی دیگه میزنم تو ده. اینا تو میخوایی مثال طرفداری تو 50 نفر میبروید طرفداری تو 50 نفر میبروید طرفداری رستمی امامعلی مثلا بین هر دتون مقصد اینم جای همین معنی میگه طرفداری رستم اگر گپ زنه شما میگن چاپلوس ده یا که طرفدار شما چی به گپ زنن ای طرف و چاپلوس نمیگن.
анака гӯш кӯ маънаи и гапи ман барои ҳамин канализатсияи ту не акалмат ами маънош чия е бародари азиз ту конечно медони чоплус конечно маънош чия чия маънош маънои чоплус чия маънои чоплус охир шумо ҳами тарафдори ӯ мегӯем чоплус кай мегӯем ба тоҷики матлаб бигӯм чоплус лаганбардор тамаллуқкор мефаҳмӣ одаме ки баъд ин ҳами одамои акбес ҳами одамое ки тарафдори шумо мегарданд амвора чоплус биган во баъд чоплус биган мо гапи ҳақ гуфтем ман кия чоплусӣ кардам на кабириро кардам на суҳроби зафара на муҳаммад иқбола кия чоплусӣ кардам ту акай алмаз ту як гапе мезанӣ ки муҳаммад иқбол суҳроб зафар дар ими дунё ба модару падари худаш хубӣ кардагӣ нест назар ба ту назар ба дигар суҳроб зафар ҳичи просто биромадай рафт якум дараҷа ма гарант метавонам ки суҳроб зафар ами кира унам умарали қувватов болимени одам буд болимени буд ами суҳроб зафар ба фармони ними суҳроб зафар кишт просто ҷоша гирифт немиқа кор кард суҳроб зафар инама 100% чиқати даказат чиқати метавонам гуфтам даказат на ки ту чеҳрата нишонте тамом ту сурата нишонте мара ту чанд бор дидагӣ ака алмаз мара ту чанд бор дидагӣ ту як бор савол ба суҳроб зафар те ки ҳамин агар бовар накардам ман последний одам ту фақат камерата гиром ки тамом ту не ина ака алмаз ту инам қабул ман наме ту ҷуръате надорӣ ки рӯпарӯи ман я мухолифам ту рӯпарӯи ман ҷуръате надорӣ ки камера қати биро қати ман гап занию тӯҳмат кардаст я бародари муборизи мана дар эфири ман ки фалон одам фалона кишта ман ягон маҳали қали шуморо раҳ наметиҳем ки шумо биёед аиҷа нисбати я бародари ман тӯҳмат бикунед ман ягон мушкилӣ ба суҳроби зафар надорам на ба ягон наҳзати 24 паймонӣ ба ягон кас на ба додоҷона тоғлӯев ба ягон кас ҳамаша дӯст медорам ҳамаша ҳурмат дорам ягон мушкилӣ надорам қатишон ба раҳмонов ҳам агар демократ боша мушкилӣ надорам валлоҳи раҳмонов демократ шава агар ман мушкилӣ ба ҳавай дошта бошам ман чизе меге бигӣ озодира бимона мардум бираванд фикра назарша озод бига ман агар ягон чӣ бигӯм раҳмонова чизе меге бигӣ ягон бор дар бораи раҳмонов видео намедам ягон бор дар бораи раҳмонов ҳам гап намезанам раҳмонов як диктаторай раҳмонов як золимай раҳмонов як ватанфурӯшай раҳмонов як қотилай ки метавона инамита шерои нари яму ватандӯстдоро ку я тадбирое ку озодӣ туа бинем шумо гирда намекунед ки барои ба чеҳра гап занед боиҷа мебироед ба сари ман карата намедуред абдулло ту вообще маззат гирифтагӣ озбест раҳмонов ту намояндаи чин раҳмонов ту усунаш бародари азиз номи калта бинависед раҳмонов ту чунчи бифармо салом алейкум Ahmad so'zi xubi salomati xubi. Man baromara gӯш киса маълумот гӯштам ҳамин лаханка кардинка одам ки оятлора. Ҳамин гҷоме намо одам чиз себо чи геса бачама намош як лаханка да адил лаханка кардинка галон питок бо гап мезанам. Ай қам каса тра гап геса бача дафт кун намешам бахло. Я питука на три питука сказам бахло. Тра данта чи гуфте саре тра даномо суткор гуфте баъдама барои сарваз тра даномо суткор гуфте оча так дишму я питука била дадил кардинка ра будам чи лаханка ра будам кардинка медуна чи ра будам кунжа гардондам баъдама тра зан каса дишмо каса ман ҳам بدرو ما مشکل تو قرار نتی بنایی امیدوارم یا تو کاملا شگرام تا فقط دستگ میزنه یا امیدوار مشکل واقعا را نمو باختم عبدالله کیه یا دیگه دیگه دست کیره باختم من بچه گفتم دو کیو باختم با چند وقت در برنامه روم سعی تو خودگاری آمد باشی تشکر زیاد برادر عزیز کدوم نگهبان باشه آمد باختم برنامه ساده لایکو تمامونی ساعت فوق نگی واقعا نه شما تیگو که دامه خلاص گاب نیست برادر عزیز خدا نگهبان تشکر زیاد آمد باشی خب
برادران گرامی قدر، اینک فرهاد سلام علیکم بفرمو. فرهاد بفرمو. سلام علیکم. و علیکم السلام. ما الماس چند کاشی برنامه رو تماشا میکنم. در همه برنامه میگو که من پرزیدنت میشم. بله. خوب برنامه تا بگو وقتی تو پرزیدنت شد باید چیکار کنیم؟ من پرزیدنت شدم مردم تاجیک سوید میتیم 24 ساعت. همه تاجیکستان دیگه که از زمین تاجیکستان همونجا 24 ساعت سوید داده میشه. دیگه کار میکنم 500 تومان تا سینی 18 ساعت میتیم در تاجیکستان 300,000 جای کاری تخصیص میتیم که دست منه کار بکنه. Все, понятно, если фам. Ай гарантия ку ки ты ами кора мекни. Ку гарантия? Ки гарантия метавад? гарантия من همین مردم همین مردم بخزه من پیروز شوم رحمانوف شکست بتیم. این همینه. гарантия من که من همین کارا میکنم. تو معلومات عالی داری برادر؟ بله. کجا تمام کردی؟ همون جایی که رحمانوف تمام کرده اونجا. گوش که برادر گوش که ما تا یک سوال دارم. اگر همین سوال مرا جواب بدی بعد مایلش خیلی ما نیترال آدمم ده. ما برای به برقی در آدم نیترال برادر عزیز گوش کده آدم نیترال منافقه. خواهش منم دیگه پا دیگه نگو. دیگه برای تر نگفتم پروسه میخوام که بگم که آدمایی که میگن که ما نیترالیم نه این طرفیم نه اون طرفیم او آدم منافق میشه. آدم یا کافر میشه یا مسلمان میشه یا که اتئیست میشه. سه تا. به همین خاطر من خواهش میکنم که یک طرف انتخاب بکنید. آخه من برادر من طرف خلقم. من طرف همین ملتم. طرف همین ملتی؟ بله. همین رحمانوف وطن فروش هست یا نیست؟ نه. من قطعیت گپ ندارم برادر عزیز. برای که رحمانوف سرزمین ما را فروخت در خطای چخیتون طرف مردم باشی مردم ما ای رحمانوف بیزارم. بخدا نمیجا من چند آدم برارم که میگه که رحمانوف استعفا رحمانوف دیکتاتور. یعنی یکم گپش میگه. برادر عزیز نمیجا ایال هم برارم تو خواهش منم شمالا گوره فکر نظرات و بگه. سلام علیکم برادر بفرمو. چاپلوس باشه در آره. لعنت بر رحمانوف. استعفا رحمانوف. خوین رحمانوف. تشکر. یه دقیقه بیست همینجا. فرهاد تمجا بیست. خب این یکمش. خب دلیل برادر عزیز بفرمو. سلام علیکم. سوزی خوبی تنجی هم از برادر. بر پدر نعلت رحمانوف این قدر 32 سال مردم به سوید موندی به نون و به آب و به مهاجرشون کردی فقط با میخزی پشت رحمانوف هم بگیر. همه آدم هست که بگه بر پدر تام نبود رحمانوف تام هرچی نه برادر عزیز خوش منم همه لعنت فلان و بسمدان بمونه همی خب بیا بس زنی رحمانوف تا بگم اینم خالی بگم خالی چی بگم اخی من خواهش منم در طرفدار خدمت میبرارمش. من خواهش منم برادر عزیز رحمانوف زنش خورد نکنه. من خواهش منم اگر شما من حرمت داره برنامه من دستگیری میخوای بکنه من خواهش میکنم دشنام نتیه. برای که ما باید اونو فرق بکنیم. خب لبا انسان فرهاد دیدی که همجا چند آدمی هست حاضر همش همه درارم همش رحمانوف دشنام میتیه. گوش که الماس گوش که من قایت کگ اپوزیسیونر گپ نزدم. من قایت کگ برادرت گفتم. من وقتی تو برادر گفتی وقتی من گفتم که رحمانوف سرزمین فروخته قوای خوین هست یا نیست گفتی که نه. من بیست سوزی ما با اونجا شمیم. گوش که تیست گپا ما در برنامه همی ایدی بکم است. در اول سخن است که ما سوید میتم ما در برنامه همی ایدی بکم در اومدم. ما گفتم که ما همی پرابلم را گفتم که هو همی پرابلم هست در تاجیکستان. من نگفتم نه که این همی طرفدارای تر بین همش میدروه دشنام میکنه حقارت میکنه. میبرارمش کدمش دشنام میتیه طرفدار من هم روشد میبرارمش. برادران عزیز من خواهش منم یکی دشنام نتیه. من یکم مرتا شنیدی که من گفته باشم که بیو بریم رحمانوف فلان میکنیم یا که زن شای و دختر شای خیلی گرد نیست.
در سیاست من با مردک کار دارم. من با دختر رحمانوف کار ندارم، با زنش کار ندارم، با ضعیفاش من با رحمانوف کار دارم. در سیاست برادر باید دشنم ابسولوت نکنیم. من همین نگاه میکنم برنامه خطا، برنامه ایدیبکان نگاه میکنم بسیار دشنم میکنیم. او شما را دشنم میکنه، شما یو را دشنم میکنید. اتاقی خیلی شما هم یا دشنم من بیار، من خواهش میکنم یا دشنم من بیار. گوش که برادر، گوش که همین ستارونیکات هاش دو تش درآمد هر دوش دشنم کرده است. من برام میسوخی. همین خبر؟ نه گوش شما میبروری نمیبروری. من در مو برنامه همو گفتم که برادر همو ایدیبک ما خد شده گفتم که برادر دشنم نکه. تو دشنم نکه. یعنی طرفدار رحمان فضل کی بفرما همین چی میگو؟ نسبت همین چی گفتنی؟ راست میگه، شعر نه راست میگه. انیا تاجیکی تازه میگن، ما همه تاجیکیم اینجا قوم پرستی نمیکنیم. میدانی که شما آمد، میدانی که شما ساختگی این میدان یا شرمندگی های پالیتیکای پسترین در روی دنیا این پالیتیکای. من در 6 تا گرانات در کورای که در آسیا در اروپا من دو پستیان من راوند 6 جا کفانون برنامه آدمو نمرم. 4 تا در اروپا ای الماس، ای حسین اشروف، ای محمد اقبال، ای سلمان، ای جا ای ایوبا که حق داشتم کنی بس کنی. حسن لبای همین که اردو داشتی عبدالله، اردو همین بود که همون 4 تا باید بتیان نور انگرای بیای مردم بکفنون جونت خلاص. تو فکر آدم نمره گوش کلی یه دقیقه بیسته ولی هر دد یه دقیقه بیسته. شما هر دد یه دقیقه بیسته. آوازت نیست سراسی من نشه. یه دقیقه بیست گفت ما بگومت با گفت زن اخی عبدالله ناشرگی سری نوشته نگاه کرد حاضیته اگر گوش که حاضیته اگر همون 4 تا بگیم که انا رد بتیانه برای همون گفتگیات تا بکنی تو فکر منی همین مبارزه با همین تمام میشه. انا که بفرمو میکروفون مبارزه شما اورونی پسترین در روی دنیا دشنام تحقیره. سوال فهمیدی؟ فهمیدم. برای مبارزه تو در گوش فیل خوابی من با کی گفتم موضوعه عبدالله 3000 آدم من ترا ولی خب بگم من ترا گفتم که 4-5 انا رد بتیان برای همون گفتگیات بکنی با همین کار مبارزه سیاست تاجیکستان تمام میشوه. مبارزه شما پسترین مبارزه در روی دنیا دشنام تحقیره. مبارزه من پست من ترا گفتم با زبان ای ملت تاجیک برآمدگی الماس فقط ما قایت سر فقط وایرون نمیدونم عبدالله تمام. من ترا گفتم که همین کار تمام میشوه یا نه؟ تمام شوه. خدا تمام شوه. رحمانوف 33 برای قطعی همون رحمانوف سر گوش نبرده. قطعی همون رحمانوف برادر. سلام علیکم برادر بفرمو. ایجا برادرای گرامی قدر. سلام علیکم برادر. علیکم السلام. آواز هستن؟ بله. همین میگن که امام علی پرزیدنت مهاجرا را ای افغانستان آورد ای دیگه طرف آورد. خودش حال همین دنیم همین چند مهاجر کرده گه اوتومو را؟ من همین سوال باید به همون رحمانوف بتیان یا که به طرفداراش نه اینه طرفداراش ده سوال 300,000 باید گفته آورده بعد 5.5 میلیون مهاجر کرده گه. اگر ببینید این 3 میلیون اینا کم حساب میکنن. 600,000 زیاده 3 میلیون کم. اینا چپنه نخی. این همی سوالاتی اینشون که چی میگن کو؟ بله. تمام اینا قلبت سوالی ما برادرم هست. تشکر زیاد برادر عزیز. خب نجا نگاه کن. محمود برادر عزیز بفرمو. سلام علیکم. سلام علیکم. و علیکم السلام. همین رحمانوف خائن وطن فروش هست یا نه؟ بله استعفا رحمانوف دشمن اسلام ای رحمانوف وقت دشمن اسلام. نه
چیز میفوره همه را تایید کرد. برادرای مسلمان با وابشه رحمانوف کافر میگن با ما این با برده خدا میگن کافر نه دشمن اسلام های همه را کنی لیشکه تایید که هم دشمن اسلام های دیگه ایده. بله خب برادر خب عزیز تشکر زیاد اینجا اوه این استودیو ما قریب به کفاکو همین طرفدار کی بیا فرهاد دیدی که همین آدمی میدروین یگان کس رحمانوف گپ خوب نمیگه برای که رحمانوف یک وطن فروش یک ظالم یک قاتل این همین خیلی این تو آقای دیگه نمیگو که من طرف خلق میگو من طرف خلقم وقتی من میگم که رحمانوف سرزمین فروخته پیشوا میشوه یا خائن میشوه تو میگو که پیشوا میشوه گوش که من خیلی گپ نگفتم در یگانجا تو چی من تهمت میکنی من در یگانجا نگفتم خیلی برادر عزیز نگه بده آدمی که سرزمین بفروشه یعنی من سرزمین تاجیکستان بفروشم نمون چی میشوه کودک از تیلسوار برادر عزیز تو بفیرم یا کنکرت نه به عقلی یا که من به عقلی سوق میکنی همین گپا رو میگه که به خدا میخواد که من یک کورچه زده ده به نام الله ای بچه خریطه تاجیکستان در گوگل بزن ببین چی گپه میبروی به خدا سر پال ویرون منی ای بچه بعد همین رحمانوف اومدن شما بینید تا غازی را دو بار شد زمین کم میشود دو بار از خاک تاجیکستان کمایی که آومه شما میبرش من نمیفهمم میبروی سر ویرون منی همین کار منی که من هم دهن می گپ میگیریده دیگه ایشالله نمیگیری امام علی دیکتاتور سلام علیکم بفرما سلام علیکم و علیکم السلام این برادر و فکرم که همین خواه امیر سلام علیکم سلام علیکم و رحمت الله و علیکم السلام برادر الماس سازی خوبی سلامتیت خوبه الحمدلله خوبه امی خدمونده یک مطلع ده که میگن که قطعی 3 گروه آدم سپورید نکن که معنی نداره یک گروه این کودکو یک گروه زنکو یک گروه توپویای بیسوادی بیعقل اینم خیلی بیسوادش قطعی حیفه گپ حیف سخن حیف است بله میگه که доказательства کو کتاب صنف نهی تاجیکستان доказательства کتاب صنف نهی تاجیکستان سال 2002 چاپ شدگی همونجا نویسگی خریطه تاجیکستان مونده 143,000 کیلومتر مربع مسافش اما حاجی باشه 141,6 شدگی 141,600 کیلومتر مربع برادر عزیز 139 نشون داده شده گو این 139 شده ای بچه 5,000 کیلومتر کوادراتی کجا شد آو شوشته بوده رحمانو خوردهش رحمانو خوردهش نه اصلا داریم بیاین اکر الماز ما همین تاجیکا خدمونده نخو ما مردم تاجیکی که رودکی سامانی صدردین عینی ناصری خسرو این قشائرو این بزرگ ها داشتیم ما نخو جوانای امروزه جوانای صاحب استقلال تاجیکستان همین قد توپای باشه که همین 500 اکر الماز ما یا پیشنهاد دارم خدا که همین کم در اومد از طرف امام علی طرفداری کرد هوای بپرسش که اختصاصش چیه مقصد اختصاصش چیه و کجا خوندگیه وای تو مثلا هیچ جورم خوندگی نباشه که هیچ جورم خوندگی نباشه مکتبی میونه خوندگی کو از تاریخ تاجیکستان یک ده سوالش بده تو میبروی در این منبر گپ میزنی مثلا نمود چاپلوسو اول یک آدم تئوری میبینه یک میفهمه یک چیزا اما چه دور نمیریم اکا رحمانو خیانتش در پیش چشمونه هر سال تاجیکستان انفلیاسیای ما 15% 20% تشکیل میتیه نه پروستا کو همین گپا میگن که تکذات بکن من سخت میرسده
اکه الماز همی یک چیز ایده چوپلوسای رحمانوف فقط گپشن میزنن مثلا چی میگن ایهولی مایده شده استای شما دور نرین بدروین تایلند گفتنی دولت ویتنام گفتنی دولت سینگاپور گفتنی دولت بدروین تاریخ شونا بخونین توجیکستان ما دولتش ای هوایو دا بویتر بود هوزی وایو را بی 200 سال از ما پیش رفتگیان ویتنام در جنگ با امریکا بود اکا و یکی از جنگ های وزبین ترین ویتنام گذروندگی اوزی اکونومیکای ویتنام یکی از اکونومیکای بلندترین جهان. برادر عزیز من همینجا درباره ویتنام یک چیز میگم این واقعا نه وقتی که همین امریکایی‌ها با ویتنامو میشپن بگین اشکال امریکایی‌ها میبرن همون چین حاضی در روی دنیا یکم جا را گرفته شده همین یاپونیا بعد همین ماشین بروری و دشه مرسدس گذشت در روی دنیا ماشیناشو هست همه چیز بعد یک آدمشون میبرویم سنی رئیس جمهورش میگه که هوا در وقت شما را شکست دادگی بودن چه خیلی که این ما قطعه هوایی یک بار بزنیم مقصد عروجی هم نام خوبای همه مصدای چه خیلی قطعه هوایی جنگ کنیم بدونی رئیس جمهورشو چی میگه میگه که همون اوستالی تای کنشو ایمو های کامپیوتری که در پیشونه ایمو های تلفونی که در دستاشونه ایمو های روچکه و قلمی که چیز دارن همه چیشو ایمو های تمام ما باید اکای الماز با خدا کو در خدمت اوزی گنده از توجیکستان از همین چوپلوسای رحمانوف میبیاین یا بار همین چوپلوسا را سوال بته که دیفالت چی معنی داره دیفالت نمیدونن اوزی همین خیلی دوام کرده است مهاجرای خودمون پولنی دیپورت شوند مثلا همون پولی که مهاجرا آورده استن توجیکستان در دیفالت میشه و پولی در دست مردم بودگی پولنی به قدر میشه توجیکستان ممکنه که توجیکستان حتی ایبین رفتنش مثلا استقلالیت نه در تای دست یگان دولت شو راونو میدروی وقتی که دیفالت کشید دیگه پول تا چه خیلی زشت میکنی اگر بازی مردم ما زندگی ما اکا برابر دی زندگی افریقایی شدگی اکا ما با خدا افریقایی را میشناسم مثلا دولتشون در تواب در خید افریقا را خودتون میدونین اکا میپرسم مثلا معلمی ماتماتیکای مکتب میونه شما چند سوم اویلیک میگیره میگه با پول خودشون میگه با دلار حساب میکنیم $300 میشه $400 میشه افریقا توجیکستان ما معلمی ماتماتیک 1000 سوم اویلیک میگیره بعد میاد من ماتماتیک میپرسن نه او با خدا اکای الماس کو همی ما پروس اکو اکای الماس کانتر فعلی چی داریم اپراوداد میکنیم ما باید اپراوداد نکنیم در اومد همون چوپلوسی رحلوبای تشاوز بگی بدرو راکا کو مکتب میونه خوندگی مرا ای همو خوندگی یگون چی گپ بزن فرق نداره ای لوبای فنت یک شعر ای ادبیات کلاسیکی توجی گپ بزن بله برادر عزیز تشکر زیاد ایجاد چند نفر زیادن منم راستیش گفتم آخر سخن منیم که دیگه مردمم زیاد اومده است همینا جواب تیم تست که مایلش برادر الماز الله نگهدارت باشه تشکر زیاد خب برادران گرامی قدر چی گفتنیم خب دیگه لایک تو نمیگم برای که من سلم همینه که 1000 لایک باشه که همین 9.5 آدم تماشا کند همینه اینک آیا قبول میکنیم برادر عزیز وقتی نامتون رو میگیرم خواهش میکنم که صحبت کنیم امیر بعد عمر امیر سلام علیکم ما گپ زدم اکا ها تمام خدا نگهدارت تمام خدا نگهدارت خب عمر بفرمو سلام علیکم اکا الماس و علیکم السلام یکم استعفا رامونو دیگم اکا ما همی کلاغاوزا چی داشتم نکنیم که تو ما را اینجا نبروری گپ خودمون گپ زنیم میدونی رحمانوف وطن فروش بگو رحمانوف قاتل رحمانوف ظالم اینا هیچ خیلیش بگو اکا با هم استاتیوی باور که برابر اوجه یک فرعون زمانه
بگو فرعونی زمانش بگو برادر عزیز، فقط همین فلانش کنم نگو. خواهش با ما آدمایی که میدروین هم طرفداری میکنن. ما یک سوال دارم در ما امور امانوف شما چی فایده دیده؟ این همین تاغا این همین تاغا میدروین این همین وستوپاد میکنه این همین تو چی فایده دیده؟ باشه درگاه که براتان همین نبود گریانش که ما قطعی همی گب زنم فقط دام بی پیفی چکمه که بلد باید اینترنت برای ترا کی دام ریفی رازمتا همه براتان یورا رانت داره کی این چی بگم؟ این چی گفت است دای؟ این همین چیزه گفته است غیر امانوف خود است چیکو کده است برادران عزیز اینو همین خیلی تلخاشون میکفه که وقتی که یک نفر میبرویه یک ایده اکا الماس رحمانوف هم میگه که رحمانوف نوکیابیلای نه اینا را قهر میکنه. اما انسانایی که طرفداری رحمانوف میکنه برادر عزیز من برای شما طرفدار رحمانوف بگه بروه من شما را سوید میتیم، من فرزندای شما را 500 سومانی میتیم، من برای شما جای کار در تاجیکستان مهیا میکنم که تو غریب نشه در روسیه اون چه در قزاقستان گرگا خوردیم. اکا الماس بله 32 سال این همی کلغاز روی ولستای والله قسم با تاجیکستان یگان فایده نکدگی چی کار کدگی تونستگی دزیدگی اولاداش خوردگی بچهاش خوردگی همش خوردگی یگان کار نکدگی اکا بله فقط مردم تاجیک مهاجر شدگی در روسیه غلام پوتین شدگی باز نمی یخی بیا خیلی اقورت نکنم یا خیلاش میخیزن اینجا زنگ میزنن بستوپاد میکنن که انا رحمان و فیتا و تا و پدناله دمو رحمان و فیتا یگان مقصد یگان خیر میکرده ده تو در روسیه نمی اومدی کار نمیکردی غلام پوتین نمیشیدی. بله برادر عزیز یک دقیقه همینجا یک نفر خوب اومدی برفتی اگر بیا صحبت برادر عزیز یک کس اومد من خیالم که اگر صحبت منه که برآمد برفت فکر نظرت اکا چی گفتن یا مکا فکر نظرت درباره نبیره رحمانو بگو که این ایگی جای قدر اومده دز آخی اکا دزی همه چی شاید دزیه وست تاجیکستان دزی کده خورده استیم. بله والله قسم یگان پولشون حلال نیست والله یگان تاش حلال نمیخورن همش حرام خورده سیان. در تاجیکستان چند مردمی بخونای در این همی اینترنت ها سیونکا میکنن میپرتوین که چی با هم پدنالت نمیروا این همی نویره شه کیا این همی میگرده دم شنبه پریچوسکاش یک طرف با هم رنج روورش نمیروا پدنالت یک خونه نمیگیره همش خونه بیزنس که همش دام برداشته سن چی با همو کمبغلایی که بخونن یک تاش یک خونه نداده بله یک تاش یک خونه پلی مهاجرای جمع میکنن میبرن کمبغلا دمیتیان که صاحب خونه شون نه کی پدنالاتو میلیاردو و قلیاردو جمع کردستیان در بانک شویتزاریا یگان تاشکا چی نمیکنن یاردم نمیکنن چی با نمیکنن کو فایده شون کنی هم طرف دروی رحمانوف بله اخرانه امام علی خب اینجا شدی اخرانه امام علی اینجا میگوی منو بردار در جایی تو من نمیام. خب اخرانه امام علی خب برادر عزیز تشکر زیاد برادران گرامی قدر من خواهش می‌کنم در همین برنامه یک 7 نفر دیگه باید آبونه شود که ما با 5300 میرسیم. خواهش می‌کنم برادران عزیز 7 نفر آبونه شوه اکه الماس که ما با 5300 برسیم. بله اکه الماس باقی در امان خدا که بهترین خداوند نگهبانت باشه آزار نبینی که همی بلیجایش ورمی که خودت همی سر قدرت در بیایی که مردم تاجیک ای غلامی آزاد کنی. آمین تشکر برادر. خب که در سر کل جانم خداوند نگهبان. خدا نگهبان. خب اخرانه امام علی بفرمو. سلام علیکم. فقط کامیرات بکش بچه. اخرانه امام علی اخرانه جنوب اخرانه جنوب بفرمو.
اخران جنوب نیست. چیکار کنیم؟ محمد علی سلام علیکم. سلام علیکم. بفرمایید. ما یکی از طرفدارای امام علی گفتنیم که یگان چطور نمیگویی باید اقرارت کنی برای من شما نمیدونم شما بسم الله میگه که من میفهمم که فقط عینه با قرتقت گفتی که نه. خب شما را من خوشت و ایس پس میفهمم که شما خیلیه. خب برادران گرامی قدر خواهش من همینه که دما آبونه شوه 7 نفر دیگه خواهش میکنم در همین برنامه 7 نفر آبونه شوه که ما به 5300 برسیم. خواهش همینه دیگه یگان چی نیست. خب اوستا سلام علیکم. سلام علیکم اکر الماس سوزید اینجا. و علیکم السلام. بفرمایید. اکر الماس همین یاشتا گفتنیم که همین آدما روزیم یک از گفت که همه توجیکا رو دپورت کنن مثال خیزن براون. همه را دپورت کنن خیزن براون که سوز میشونه که وقتی همه شنه همین 30% دپورت میان سراز امام علی و خودش و آدماش با میگه روی میدن میان با سوما میتیان دایجا که هوی کنن ویزوی مردم بگردن بیان که داو جنده گفته با کور بوری ورا چپه مینن که گشنگیرا میبرن وخه هم وقت شو همه اکونومیکا تاجیکستان ایران همین غلامای روسیه و قزاقستان های همه پروت تاک نمیخیزن بیا پلی دنیا رابطیا. بله برادر عزیز 100 در 1000 راست میگوی. با خدا قسم میام پلامیتیان که با ما بیم در همینجا غلامی و پیش بریم تا غلام گفتی اپوق بار توزک نیم دورنی کنیم داجه پاتین دوری اکا داماسکو هفتنیم ازور پاتین پلاتید منی یگون مگازین دا بگوی برام بدم یگون جوی سوز با خدا قسم زنگ میزنی همین گراجین توجیکستان میگو شلاپاس تلفن تا میکشن نگم بپرسد پاتین دوری ندوری فقط میتونی برای دورنی کورت میاکا دا بیرون یا که برای یگون سترویکا آرماتور منالیت کاروش یم یک کورو چور نکی یگون آدم گنامیناش. بله. برای همی با میان پلامیتیان با هویک نخای مردم مورا بعد ایجا میگن خیمونای تکیم نه قدام 150,000 300,000 هویک این بخشیدیم شو امیسیاشی خشید و خش. خب اینجا یک برادر سیلکا گذاشتگی نوم نداری کامرا تا بکش صحبت بینی به نوم میکوخ سیلکا گذاشتگی خواهش میکنم که هم کامرا تا بکش برای که اینجای من بیزه بینی اکرانی من. خب برادر اوستا خدا نگهبانت باشه انشاءالله که ما مردم تاجیک باید سرجم بشیم. برادران عزیز چند باشید میگم در تلگرام ما ابونه شوه دستگیری بکنیم ما انشاءالله همین سال میخواهیم که یگان کار بکنیم در تاجیکستان که رحمان و فایبین بروه. انشاءالله میشوه اکا جانا در همه جا تو تلگرام تو نمیدونیم اکاو نه که در همین کانال هم подписаться کردیم هم زنگوله را زیاد کردیم هم ماش لایک با خدا قسم هم میدرم تماشا نکرد اول لایک میمونم بعد تماشا رو سر نمیکنم. تشکر زیاد برادر عزیز. لایک موندن شما در برنامه ها برادر عزیز سبب زیاد دیدن انسان ها میشه و یک آدم اگر لایک بمونه 10 نفر یک لایک دعوت میکنه. همین یک دیگه رو گفتیم اکای الماس جون اگر شرایطو باشن مثلا возможность باشه درباره همین اکای عزت امون اگر یگون گپ خبر بتونه یافته یگون چی مقصد یگون ویدیو کم تر که درباره هم یگون گپ چپ اگر میدونسته یا که بتونه فهمیده میمونده یا میفهمه که در چه مقصد چی حال داره. بله انشاءالله میشه برادر عزیز همین نگاه نده مردم طلب میکنه انا او مردمی که همین اینفورماسیا دارن من خواهش میکنم در تلگرام ما روان بکنیم. من خواهش میکنم که من در اینجا با دیگه آدما نشون بدیم که دیگه این آدمایی که ندیدن او انسان ها او خبر آگاه شوند. من خواهش میکنم که با ما همکاری کنه برادر عزیز. خب اکا جون پناه که بخدا خیر برادر نه ترسان مقصد یگون کس یگون شو برای خاطر اکای عزت امون خیلی دپوستیم بزنن لایک که نمیسال بفهم شمانی دگریانی که همه آدم اینترس نه هست در بارش اگر اگر فهمیدن بخواهن بزنن لایک تا بینن همه. بله همجا گفتیم 7 نفر برادرای عزیز خواهش کنیم تکنیکی ما با 5300 برسیم آبونه نشیدین اگر لایک کنیم خب پناه تو لایک بزنم من دیگه نومی لایک نمیگیرم.
خب برادر عزیز تشکر زیاد. ایجاد با چند نفر دیگه اینا قبول کنیم. یک 20 دقیقه دیگه همینجاییم بعد خداحافظی می‌کنیم. خب مگا سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. اکا سوز خوبی سلامتی سوزه. اکا همین چوبلوسو ابراهیم فقط مثلا میگن جنگ شهروندی اینم مثلا من یا بچه یوش جوان من زدگیم جنگ شهروندی شم جنگ دیگر شم من ورمی خودم باید کیف کنم مقصد ورمی خودم باید آزاد باشم. بابیم بود مومان بود کی بود جنگ شهروندی خودش کرد جنگ کرد رفت نسایش ورمی بودش ورمی را عبود کاندار کرد پرشش ورمی را موندن در کرد پرشش ورمی چی گپشی رفت دیگه تمام باید نسایش بودش ورمی را مقصد دومات کاندار کرد عبود کاندار کرد. همین را گفتنی بود که مقصد من یا بچه یوشم اینا همین را میخوام من گفتم زدگیم جنگ شهروندی شم جنگ چون چی بود جنگو نفهمیدم جنگوشم من میخوام همی بچه‌هایی که مثلا تماشا دارن همی سامان نوسای امامعلی چه خیلی که زندگی میکنن ما هم باید انمو خیلی زندگی کنیم. من نیام در آسیا رنگ خر ورم مثلا دوارنیک باشم یا چورکا باشم من ایران نمیخوام. من بچه یوشم یک استودنت من همین نمیخوام. بله برادر عزیز ما هم همین چیزا میخواهیم که مردم رئیس جمهور خیلی داره باید مردمش هم خیلی داشته باشه. خیلی نیست که رئیس جمهور چی گفت تو منجری مردمی خادمی مردمی میای تو همه دور بوده تو نیپریکسنوی بوده تو هزار چیز بوده مردم دخوری در ذلیلی خیلی نیست. یا که هممون یخ زندگی میکنیم یا که تو رئیس جمهور نمیشه. این همیشه کنیشن تکوری زیاد مگه خدا نگهبانت رحمت باش رحمت کنم زنده باشید از سری کل جون مکه خدا نگهبان تو. خب این که برادران گرامی قدر همینجا کی بود نمی سیلکا گجا شدی؟ خب بفرمو نه نوم نه فامیلیا. سلام علیکم. Убери. Друзья, для меня скажи, что нет. سلام علیکم. وعليكم السلام. بفرمو. Нет, я разговариваю с этим человеком. Вот, смотри. Нет, не дай. سلام علیکم برادر عزیز صحبت میکنی یا که فکر نظر دیگران هم میخوام بگیریم؟ آدم‌ها زیاد شما نمیدونم با عائلتون صحبت داره اینجا. Алло. Салам алейкум. Я общаюсь с человеком, что ты хочешь? Я люблю тебя. А я не люблю тебя. استغفرالله. مردکا پال نیراس. سلام علیکم. سلام علیکم. برادر روی حق. کامرا تبکش بعد یعنی آدم قبولت میدم. سلام علیکم. فرهاد بفرمو. اینو شما تمام نمیدونم. روی حق. سلام علیکم برادر عزیز. بعد سراچنه بردار. سلام علیکم. بفرمو برادر عزیز. اکه алмаз سازی خوبی سلامتیات. سلام علیکم و رحمت الله. همه گپای ما اومده است؟ بله بله بفرمو. همه آیت‌الله یا باری دیگه همونجا باشه بدرویا ما خودم اوایل یا بار زن طلاق بتیم که همون گپا گفتگی نیست. ما همین گپا همون وقتی که همین انسان همین گپا گفتگی ما هم خیلی شاهدی میتیم رقمش بتیم از زنگش میزنم اونمون شرک قراولی بطلاق هم خیلی ببرویا این همه قسم بخورد قسم خوردی و ترا قسم داد بخیزم خیلی قسم بخورم هم خیلی گپ هم در جواب میگون که همین گپ اوای گفتگی های که زن امام علی را عزیز ما را ترسکش میگیریم در کله فلان به احمدان اینا همونجا باشه گوش کردیسه باشه ببروشه همه خیلی اگر که قبول نکرد نامیروش من قسم دادم قسم نخورد و دیگه دمش نگرد. برادر عزیز
این حقارت نمیکنم، دشنام نمیکنم، تحقیر نمیکنم. پروستا او انسان ترا خیست هم خی در پوبلیکا در هم خی ترا همه گپا را همه قسم را داد. او یا فکر میکنم که من برادر عزیز وقتی که ناتوغوری باشم من قسم نمیخورم. من میدونم من 100 در 1000 توغوریم. 100 در 100 نه 100 در 1000 من توغوری اون برویا در کذا بکنه که من یگان امنیتی قطعی همکاری دارم یا که پاسپورت من قرغیزیه بیاره در کذا بکنه. نه من گفتگیم که مردم میگه اما در حق من آی بات کنه ادمیسر چکنه فقط حقارتم همین سخن ایدانی هم نمیتونه برای که چیزا را اون نداره. سخن ایدانی همون شرک نه دامه راسیه فهمیدگی هم لیچ نما به هر دگوشم ما همه خیلی دعوا میکنم اونم ببرویا چخله که تروز قسم داد بخیزه هم خیلی قسم بخوره که همه گپا گفتگی نیسته. اگر قسم نخورد همون زن شایکو اویلش تورسیکشه فرد و پگه این خلق مبارز جوش میگیره که تورسیکی زن اوی را میگیره در سری خودش میکشه. ایره ای خاطرش نبرور اگر گوش کده ایسا باشه همون انسان یا ببروی حوزی هم خیلی پریموی نمی مکتی گاب زنه یا نومیروی مرا بگیره ما هم خیلی خودش در لیچکش در میبرم یا لیچکای خودش مده بتیه مکتش هم خیلی گاب میزنم که این همی گاب این همی باین همی 4000 آدمی که تماشا کده ایسا همی ما و شما را این همی گپ همون انسان گفتگی ای روز رفته با خیسته همون تورسی که اوی را گرفتگی ای در دهنش زدگی ای بو کشیده گشته ای اوش هم ای ایش هم بله خیلی مردک دیدن در کبه همی حیات ده تو مردکی ای اویتلو شرک تو همی مردکی کو ده همی حیات خط همی مردک اوفریدگی ای پروردگار همی خط مردک اگر حس کنی بدونی مرد بدونی هم خیلی بخیز آزی چخله که همی این همی انسان همی مردک قسم دادی یا بار تو با رنگ همی انسان 500 طلاق کتی قسم خورد تو 3 تا گفتی این مرد 500 طلاق کتی قسم خورد بخی تو 500 تا نه همون 3 تا کتی هم طلاق بخی که تا همی گپا گفتگی نیستی تمام. امام علی گوش که اینه پشتگیری های تو کسی ایتا پشتی میگیره یا خیلی آمدگی هم اول اویلت فلان کدگی هم با اینه خیلی تق قپیده بردگی شونه یا خیلی در پیشی تو اینو یا طلاق لیسی تن طلاق برداروی توی اویتلا ببرا این همی حاضی تا اگر افیرده باشی گوش کدیسه باشی ببرا این همی من کتید گاب میزنم پریموی ببرا اویتلا تشکر زیاد اینجا در استودیو آدمو زیاد من فکر نظر اتون بخدا قصه کتاب بله گپو باقی مونه دالشی بولشی با گاب میزنیم همون اینمو هم اگر تاویر پروسته کو آخر سخن اکای عبدالخلیل آخر سخن تا همون انسان پروست به چهره میبروردی کو اگر اونمو انسان همه رگی کنوش در زدگی کو کیفش ایروی 220 همون خیلی دویده سبت گاو زده سبت وای پروست همون چهرهش کتی میبروردی خلق یا بار میدید وای در کدام حالت های کتی تی خلی سخن رونده سای پروسته کو را برواردن کار بود چهره کتی که همو چهره خنک شن همو ماسکه خوگ در روش کشیدگی ای کو باید آدم ها میدیدن که همو زدگی در رگی کنش برومده و نوخلی گاو زده سای آدم ها را قسم داده سای تو ببرو اول خود همو قسمی که عبد خلیل تر داد تا همو قسم بخه با ببرو ایجا گاب زن فانوتون بخدا انشاءالله سوالم میکنیمش برادر عزیز تشکر زیاد در استودیو آدم ها زیادن من یک چند قاعده دیگه وقت دارم همین مردم خلیل این همی یگام جوتاکو غم نبوشه با پیش تمام این روزه کوزه هر روز لای او سوق سلامت رفته نمیبیاید بله برادر عزیز یکی اوش بو گرفتگی ای او کوزه 32 سال شید او کوزه را اوش حالش کردگی نیستن او دارم درنی همو یاد کوزه همو او هم بو گرفته خواه پانودم بخدو
من خدا نگهبانت. خب برادر گرامی قدر، خب برادران عزیز تمام فقط آبونه شوه خواهش می‌کنم، یه 7-8 نفر تمام. خب سراچنا سلام علیکم. سلام علیکم. دنامی فهمیدم دختر بسم الله نفهمیدم. خب سازی الماس سلام علیکم بفرما. الماس نیست. کیل فور بفرما. کیل فور سلام علیکم بفرما. خب کشیست یکم این مردم ما خورای نمیدونم. اگر واقعا خو داشته باشه بنویسه در کامنتاریا که خو داریم. خیلی خداحافظی میکنیم برادر عزیز. ما مردمیم، اگر شما بخواهیم ما دلش دوام میتیم. اگر شما خوب داشته باشه خدا نگهبان تو میکچه میفیره میریم، یگان مشکلی نیست. خب 4 تا 1 سلام علیکم. الماز السلام علیکم. و علیکم السلام. سازی الماز الحمدلله خوبیم. چی بر در جمشید دعوت نکدی الماز؟ جمشید همیشه بود کوزی؟ گبزه جمشید باید دای برنامه من نیاید شب خوابش نمیبره. شیرینه رای شیرینه. جمشید شیرینه رای در سر کل جانم الماز جان مایل خیر. خدا نگهبان تو. خب برادران گرامی قدر ایجاده کی موند؟ خب فرید سلام علیکم. سلام علیکم. و علیکم السلام. اکا همون کی استفروش کجاشی؟ نه باید برفت دیگر به فکرم که خوش گرفت چیه دیگر نه اومد. همون قطعی گفتم از صحبت کنیم که ازش خواهن داشتیم. برادر عزیز فکر نظر تا در باره نبره برادر عزیز کسی هستی همین عجیبه نویستگی کمیت خواهش می‌کنم. من نمیخوام عجیبه که نشان بتیم در برنامه های خودم. برادر عزیز شما چه گفتنی نسبتی همین مستر بروت اسماعیل؟ Извини, я не понимаю немного тебя, ты не понимаешь меня, но добра и мира. Добра тебе, друг. Да, вот я по поводу нашей этой внука. Все нормально, общению я не мешаю. Ага, все класс. Ага, с Богом тогда. خب اینو انشالله در جای دم گرفته سودیم. خب سراج سلام علیکم. و علیکم السلام. سیرت زیارت شو. بله بفرما. عبدالخلیل سازی رادنامه. الحمدلله خوبه بفرما. بخشش اگر ده سخن اگر دا چی شما باشه اگر گپ زنیم ممکنه گپ زنیم. بله چرا نه؟ یا میکشیم و همی رنگ همی چی باره میبروره میکشیم و اگر ما طرفدار رحمانوف کنیم. طرفدار رحمانوف باشه برادر عزیز هم کامرا تا گیرون که نه اگر میگم طرفدار رحمانوف باشه ما را میکشه. نه اگر طرفدار رحمانوف باشه با چهره بیا چند خیمه خواهیش سوال بده در سوالات جواب میتیم. یگان مشکلی نیست. طرفداری مقصد ای خدا داشته باشیم چه خیلی همی گپ زدن. طرفداری من بکنی برادر عزیز همه خیلی گپ زدن. همه خیلی گپ زدن یاده سوال بتیم اکا جان ممکنه؟ بفرما. همه ما خودم تو صنف 11 خوندگیم.
رنگ همی خودم خوندگی بدی تا همی 11 را منم همی شهر خمسانگیرم شهر خمسانگیری؟ نه خبادیان خب برادر عزیز محمد اقبال نشون داده سودی من خواهش می‌کنم همو کامera تا بکش برادر عزیز من نمیتونم یگان نفر دیگر را در اینجا نشان بدیم در برنامه خواهش می‌کنم که صورت نمونه در تلفناتون ویدیوتون گیرون نمونه نمیدونم ای تلویزیون ای تلفناتون نشان ندین نه بله ما در طرفداری ایمان داری نه اینجا طرفداری یک آدم بود برآوردمش خب بله برادر سوال تا کوتاه بوده نه جرأت با اومد اینا چیش میگو مسلمون خو نداری تو خو نداری برا خو را من اگوی که من ضرورم من میخوام که مردم بخیزه مردم یک کار بکنه مردم من مجبورم تو چی یک برا خو را چکم اینا بگه کار میره ساعت چند شید عبدالله جون ممکنه همی گپ زدن ما ممکنه یا شرطه یکون که بیا برادر عزیز همیت گپ زن همیت بیا اینا من خواه بیا بگو کو ای برادر ای عقل کوتاه و خیره ببرو یکم ممکنه من قطعی خود صحبت کنم بیا بخیر برادر عزیز برادر عزیز ای عقل قرضدار خودش دالشی بفرمو همی من این نگاه کن تو صنفی 9 ها من تموم کرد تو صنفی 11 ها همی خود صنفی چند تموم کردی آقا جون همون صنفی 9 تموم کردیم بعد دانشگاه رفتگیم بعد دانشگاه هم تموم معلومات 100% آقا جون نه 99 نگاه کن برادر اهل اسلام تو همی که میگو که خیلی وقت مبارزه مومن و مسلمان میگوی و الحمدلله ما همه مومن و مسلمانیم تو ترشون اگر بگیری 99 از 10% همش مسلمان های یگان تا دم درون ترشون کافر دیدگی 10,000 کافر در تاجیکستان تعمیره چخلی همین رادیو آزادی درو تماشا که میگه این ایقش زردوشتی این ایقش شیعه ایقش سنی ایقش مسلمان ایقش کافر ایقش وابشه به خدا های 10,000 به خدا برآوردن در تاجیکستان رادیو آزادی درو همین 99% همین تو گفتنیه که همین مسلمان هست در تاجیکستان همه ها که وقتی که برادری عزیز یه دقیقه بیز اگر 99% مسلمان نشید رحمان فهمه گرفتن کو اگه سرکی در روی اومه پرتفتن رحمان و مکسوم و بختن که ریشوم نگریف ستروم نگریف حجروی نمیمونه ای بچه دینی نمیمونه چخم کی میگه در تاجیکستان 10% مسلمانی نیست حاضری 10% در تاجیکستان مسلمانی نیست خدا دعوی مسلمانی نکنه مسلمان ها مسلمان نگاه کن برادر اهل اسلام من ترا یگون گپ نگفتم بالا قسم نه تو من چی نگفتی میگو که تاجیکستان 90 چند در کی میگه 90 چند درصد مسلمان های نیست مسلمان 99 از 10 9% مسلمان های تو بچه میگه من ترا باوری کامل میگو که 10% مسلمان اکالماز تا همی زوکی من ننکش همی رنگ مومین و مسلمان اگر رفتار کنده باشه بالا قسم همی ترا اگر ترا همی 100% مسلمان تماشا مینا 100% مسلمان تماشا مینا نه بگو کیو نه 100% من مسلمان تماشا نمینم من روسیه تماشا میکنن من کیو تماشا میکنن من شناسام انسانایی که من در حیات در روسیه قطعی کیو کار کردگیم همه همون انسان ها حتما تدپیست چکرگن آبونه شدگن میدونن برنامه من تماشا میکنن تاجیکاش اوروساش مثال از اینا میخونم درس میخونم دیگه ملت ها میدونن لایک میمونن تماشا میکنیم نمیفهمیم نکی میدونم میگه ما تماشا میکنیم در ما اینترس نیست من نمیدونم تا اگر همی
ҳами агар накши суҳбат кардани боши далши ман тра мехоҳам ки бигӯмад ина ранги бандаи муъмини мусулмон ҳамчун ранги бандаи муъмини мусулмон ту чӣ хеле ки худат мегӯӣ ки ман бандаи муъмини мусулмонам алҳамдулилло ҳамхела бале правильно бале бале ту дар тоҷикистон таваллуд шудагӣ бале дар тоҷикистон таваллуд шудагӣ бале дар ноҳияи қабодиён дар деҳаи бандаи муъмини мусулмон ҳастӣ падару модар бандаи мусалмонай 7 пуштат бале ҳамин одамое ки қатъи ту гап мезананд алҳамдулилло мегӯянд мо мусулмонем ҳамиё хоҳиш менӣ ки ту бигӯй ки ҳамиё мегӯянд мо мусулмон нестем ба ман мусулмонои тоҷик гап мезананд вале ман ба кофири тоҷик рӯпарӯ нашидам ту даҳин барномаи ман мебинӣ ба 100 одам гап намезанам орта 5таш тарафдорои раҳмонованд ака алмаз 1 минут мана бите сухан бите ака алмаз 1 минут мана сухан ман ҳозир тура гуфтаистам ами ранги бандаи муъмини мусулмон ки ҳамин ту худат ҳозир ба забони ҳоли худат гуфтаиста бародари азиз ҳамое ки бандаое ки ҳастанд қатъи ту ҳозир гап мезананд ранги муъмини мусулмон даъвати шаҳрвандии ранги ҷумҳурии тоҷикистон дорад ҳамиё мусулмон нестанд бародари азиз ман нагуфтам ки касе ки дар барномаи ман тамошо дорад оно мусалмон нестанд не дар тоҷикистон гуфтаастам ки ту нагӯ ки дар тоҷикистон 90 чанд дарсадаш мусалмон аст дар тоҷикистон 99 аз 99% мусалмон ая бача ҳамаш мусалмонанд баъло қасам ту мусалмонӣ ман алҳамдулилло ман ман ина нигаҳ кун ман мусалмонам бародари азиз нигаҳ кун барномаи ман динӣ нест не ки омадӣ ҳамҷа товуш додӣ ман мехоҳам ки худат савол бикунам ту мегӯӣ ман мусалмонам ака алмаз ман алҳамдулилло исломӣ мусалмон нест абача не бародари азиз сароси ман наша ман тура гуфтаастам ки дар саволи ман якам ҷавоб бите кадом рӯз мусалмонӣ бифармо вақте ки алҳамдулилло вақте ки ҳамин падару модари ман хобу хез кард вақте ки мана ба дунё оварданд алҳамдулилло ман аймун вақт мусалмонам мана номи тоҷикӣ чӣ мегӯм ман мехоҳам савоб бигирам ба худо дигар ягон чӣ не барои ин саволи хе ҷавоб дода намешавад мефаҳмӣ агар бипурсанд ки ту кадом рӯз мусалмонӣ бояд дар ҷавоб бигӯӣ ки аз рӯзи мисоқ баъд бигӯянд ки маънои мисоқ чиаст вале гӯш кун бояд бигӯӣ ки алмисоқу ҳува алаҳду лмавсуқ хитоб он аст ки дар замони ҳақ субҳонаҳу ва таоло ба қудрати хеш арвоҳони моро биёфарид аз парвардигори олам нида омад аласту бираббикум оё ман нестам парвардигори шумоён арвоҳони мо гуфтанд қолу бало фаҳмидӣ ман ба худо барои худсаноӣ мегӯям чунмакн гуфтааст дирни маъне нигар ки ӯ суфтааст ман намехоҳам просто биром ман бикунам ё ки габа тамом кунам просто шумо даъво мекунед ки мо мусалмонем лекин намедоне ягон чия бародари азиз вақте ту мусалмон бошӣ дин таиқа раҳмонов гирифт любой кора кард бародари азиз ҳамҷа мо биром бадем озодӣ барои ту мехоҳам барои фарзанди ту озодӣ мехоҳам барои ту ҷои кор мехоҳам барои ту мехоҳам ту дар ватан кор кунӣ набошӣ бародари азиз ман разбор менем ман ки намефаҳмам бародари азиз ҳамин манам мумкина гап задан бифармо ина бародари азиз чӣ хеле ки ту дифоъ менӣ ман ҳамчун ранги бандаи муъмини мусулмон гуфтаистам ки ҳамчун ман айдини ислом ҳаму қайки медонам ки ман бародар ғарбӣ салому алайкум ҳамин ғарбия ҳамчун
همچون رنگ برادری که مومن مسلمان همه برادرها را چخیر میخواه رنگ مومن مسلمان نمیخواه همی را همه مقصد همه سوال در همه برنامه چه السلام علیکم یا برگا برادر الماس یا دقیقه برادر الماس ساعت اولی چند شد که در حقیقتا ملت دوست و وطن دوست بوده که تو این نیمی شب ساعت تاجیکستان شد و وقت تاجیکستان اولی همی این دکازات است و یکی الماس برای ملت شبها کار نیست من همه سوال تبتی برادر نکی گوش که برادر همین سوالی داده تو پرووکاسیونی چیه برای چی سوال دادی همین سوال پرووکاسیونی چیه ساعت 3 شب شده است اینا بله و آفرین با الماس جان با شما هم همچنین خب همین سوال پرووکاسیونی چیه به کدام مقصد همین سوال دادی نه برادر همین من دا چی باره کارم کرد برادر اهل اسلام تو چخله که برادرایی که میگوی که من میگم که این نگاه کن برادر اگر بخشش اگر گپ تا بریده باشم یا اگر سخن ته من گپ زنم یا سخن باشه گپ زن همین من رنگ بنده مومن و مسلمان گفتن من اسلام اوقا پیشوی ندارم من رنگ همشو رنگ بنده مومن و مسلمان بنده مومن و مسلمان فهمیدنشان توغریه یا نفهمیدنشان توغریه برادر بله بله همین نگاه کن همین 99 از 99% تاجیکستان مومن و مسلمان همش 99 از 6% درست گپ زنده اون همین را شما چواکی یک خیلت میگیره گپ تا تومت گپ میزنه یک خیلت میگیره گپ تا نوتوغری گپ میزنه همین را یعنی چه خیل همین را آیا سبب بفهمون برادر که یک خیل آدم کارش نکنه همین سوال خودت کمتر به منطقه همین سوال برای چی هدف تو چیه همین سوال هدف من که میگه که شما نگاه کن تو دلیل تو که مقصد که امام علی را پیش بردن پراینا تو میگو که تو مومن نیستی تو مسلمان نیستی وقتی که پریزیدنت انتخاب منی تو هیچ که ایگا پناه برادر هیچ که ایگا پناه گفته هیچ که حق هم نداره ایگا پناه وقتی که تو طرفداری امام علی میکنی تو کافر نیستی کی میگه تو پروسو کمتر راهگم زده ای فهمیدی؟ چی سبب برادر همین را از اون راگم زده از اون است که ترا مخشوبه کردگی هم فهمیدی؟ خب ترا همو باید که همو درس تعلیم اسلامی که باید که میدادن تو طاغوت پرست نمیشیدی سفید میدیدی سیاه میدیدی مثال هوایی را مثال همین ترا مخشوبه شدگی که هوایی را به همین چشمی دل نمیبینی همین خیلی میبینی همه را همین دو امارت که دیدی دو تصویه تموزی کرده دیدی خیال میکنی پیشروی همی هست برادر نگاه کن من ترا برادر غرمید بگم چه محمد خواب کنم چه بفرم چه اکاد بگم برادر محمد نگاه کن در وقتش سبق گرفتگی سورای نماز من میدونم ملا نیستم در وقت همین موران الحمدلله موران در وقت سبق گرفتگی موران در وقت شو خوندگی مینا ای فرض این سر کردگی اگر خیل بگیری تو اومدگیم تو شور کتاب اومدگیم اکا های دور مرا هدف تا بگو هم کسر مقصد بود انا نگاه کن برادر اهل اسلام اگر تو برادر باشی رنگ مومن مسلمان این فرض نیست که تو یک کسا گناه شا بگویو گناه کردگی شا بگویو از ثواب کردگی شا نگوی همین در اگونجا توقری اومدگی ها خب گناه شا بگویو ثواب شا نگوی درست همین رو میگوی الحمدلله اینا هزار رحمت با پدرت همین در اگونجا اومدگی ها برادر اکم ملو نیستم نه که نقطه نظر خنا بگون دایرمی سوال اینا بفرمایید من اسپرای کمال گاب نیست میگم اینا من همچون مبارز همچون مرد امام علی رحمان تشکری میگم که در همین سیاست در همین برنامهش برمت گفت که برنامه سالانش که خب
این مثال همو کمبودی خودش اقرار کرد جوانمردانه. آفرین به جناب عالی که این از نفس بعد خونمون هسته که مثال همه ملت ما مهاجری ما امروز به همه حال گرفته. باید که ایران ما همچون مردانه جوانمردی جناب من در همه جا اقرار شدم. درست هزار رحمت. نیکی شما کو یک توهیش بگه اینا من اقرار شدم مردک جوان مردیش اینا من یک ثوابش گفتم تو یک گناهش بگو. گناهش چی سبب؟ گناهش نگاه کن آلمان نمیدونم گناه کنه خطاییش بگو کمبودیش بگو. همین من گناه کردم یا فرزندم گناه کرد بالا قسم من در بالای سرش میگمش. نگاه کن تا همین نگاه کن همین پریزیدنت گفتنی که الماس با زبان حال خودش گفته است که من بیام 24 ساعت سوید میتیم. برادر الماس گپی خطای ولی دقیقه بست. سلام علیکم برادر محمد اقبال. علیکم السلام و رحمت. سلام علیکم برادر. تو بله خوش آمدین. خدا سلامت باشه. ماشاءالله خیلی یعنی که یک 2 ساعت پیش تماشا کردم بعد و کار داشتم و این نو در اومدم که ای فرض عین چور کتاب سجدگی بود. ماشاءالله برادر محمد خیلی جوابای خوب داد. در وقتی که اومده سبودم در راه بهترین ادامه تین ماشاءالله خداوند موفق و پیروز و مؤید بگردونه ان شاء الله. تشکر. میندارم که اومده در برنامه بهترین. خیلی خوشحالم که ان شاء الله برادرها با شکل بهتر و خوبتر ان شاء الله مبارزه ادامه دارد. ما میخوایم که همین خیلی یعنی که همه وقت با مبارزه برادران مبارز در مبارزه باشند تا اینکه ما با کارهای مهمتر مشغول باشیم ان شاء الله. که حرکت میکنیم ان شاء الله همه به خاطر خدا به خاطر ملت. بله ان شاء الله. درسته. کیا یگون برادرها هستن صحبت کردن یا کی؟ خب همینجا یک نفر دوای شما جات و شیری اکا محمد بگو. بله سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. بله گوش میکنیم. ممکنه گپ زدم؟ بله گپ زد. عبدالخلیل. بله اکا عبدالخلیل همین خودت با زبان خودت گفتی که با زبان خودت پرایل نه بازی قطعی من گپ زد. قطعی عبدالخلیل قطعی محمد نه یگان گپ داشته باشی سوال تا به من که اکا محمد شما گپ زنم کمتر میدونم. بیا اکا محمد قطعی خودت کنم صحبت قطعی کلی کنم. چی گفتنی؟ یعنی خودت جانبداری امام علی رحمانوفی؟ بله نگاه کن من جانبداری که امی وطن ما پیشروی شود. رحمانوف وطن نیست، رحمانوف ملت نیست، رحمانوف دولت نیست، رحمانوف یه آدمه. یا آدم اینا نگاه کن خودت اکا ما بگو اینا ما بگیریم اینا عبدالخلیل اینا میگیریم اینا پیشوای ملت. پیشوا میلاد چی میگیری؟ من پیشوا نیستم. من میخوام که تاجیکستان به پیشوا همین خودت حقیقت خودت با خدا قسم خودت با زبان خودت گفته است که من پیشوای ملت میشم. من نگفتم من میرم پیشوای ملت میشم. من گفتم من میرم رئیس جمهور میشم در تاجیکستان. بعد کسی رئیس جمهور شود پیشوا بشه. تو میگو 24 ساعت من تو میگو با زبان حلالی خودت گفته است که من 24 ساعت سوید میتیم. بله میتیم. بله همین را تو چی سبب؟ برای کی نمیدزدد؟ برق نمیفروشه به افغانستان برای مردم میتیه. تو کارزار باشه تو خودت آخی نگاه کن. ای برادر علی بیا گپ زنی من نباشه. نمیدونم که من چی میگه. همین گوش که من یا عبدالخلیل پرزیدنت تاجیکستان
اولین کاری که میکنی تو باید که داخل خودت تنج کنی. رحمانوف مردم گفتی برادرها که کشیده سر دادگی میدونه که تو اینمی تو مرغی، میدونه که همتری تو وری 1000 تا دیگه 10 میلیون دیگه مرغای میگه سویت شونتیه سال آینده هم نمیتیه. تو اگر ابی رحمانوف بدن بگیره نمیتیه سویت. پدر و مادرت ای خنکی را مرده سن تو غلام وری در یک عربه کشیده سای پل روی میکنی، پلی اوچا تا پلی زن تا پلی دودارا و خواهرات تا با دمادوی رحمانوف داده استای تو غلام وارد در آسیا گشته استای. ما میخوایم که تو غلام نباشی، ما میخوایم تو در آسیا سرت بلند باشه، پاسپورت نشون بودی ملیسای قزاق، ملیسای ارس، ملیسای قرغیز، ملیسای ازبک بگا گاب نیستای چست بودی ابر بگات کی بگات ات خواسته سای که نه ما غلام میشم رحمانوف پیشوام باشه. میفهمی؟ خودت گفتی که من انی مرغم. همون برنامه اومدی خودت گفتی که تو خودت هم گفتی که من مرغم. اوزش بزی و بیا گفتم آدم صحت شب دور کرد. زیاد دقیقه همین آدم حاجی گفت که تاجیکستان مسلمانی است. اصلا گفتم که تا کدام روز مسلمانی میگه روزی که اوچا بوم ازدواج کرد یعنی که خورم کرد. یا یعنی که ای روزی میثاق نمیدونن بیچاره خاک یا پیشو که رحمانوف کشید اون تا دین دور میشه دیگه. رحمانوف فقط چپرسی اکای مسلمان شدگی میگه ولو تا اوچا مسلمان بود. وای اوچا دوری اوتا نداری پدن الان. از اینا زندگی نامه رحمانوف خاطی نوردین گفته است ان شاء الله با نزدیکی سمک نیوز 3 باید ببرویا. با خدا قسم کشمرترین اویله در حیاتم که تحقیق دارم رحمانوف هر چی میکومش با یا پلیدی و یا گندگی دیگه میبرویا. الله لعنت کنه ای اویله را پلیدترین کثیفترین اویله رحمانوف. بله اصلاح بفرما. سلام علیکم. بله سلام علیکم. و علیکم السلام. امیدوارم خوبه برادرها. الحمدلله خوبه. سلامت باشه. خیلی خوشحالم برآمد میکنه زحمت میکشه در وقتا. اینترنت من بزیبا یا که همین تا آوازی برادر بزیبا؟ نه همین اینترنت همین مردم هم خیلیه که من نمیدونم. بله ممکن اینترنت من باشه کمتر دار. برادر عزیز تکست بفرما که آوازات خیلی دیر اومده سودیم. میتاسبم. خوشحالم برادر اگر وای باشه دیگه وای کنم. مقصد وای برادر میبرو پروست وقت کشال متن مقصد که فقط گپ زنه مقصدی و همینه که وقت گیرن که مردم دیگر چخان کردن هم برادرای میبرو که به منطق به وای صحبت میکنن وقت بکشونن تا اینکه صحبت خوب فهماندهی برای مردم نشود. 100% نشود. بله برادرم. بله سلامت باشه. الله حفظت کنه برادر. با یگان تا دیگه تشکر برادر. تشکر. خوب رحمت خب اینجا کی بود؟ یک کس زی میکروفون تا گیرون کن بفرما. سلام علیکم. نیست زی کی نباشه اینش با هم کی بیا. سلام علیکم یه بار دیگه. و علیکم سلام علیکم. ممکن نگم زا تست فقط بگو. اکا ما بله اکا ما سلام علیکم. همه یه بار همی خود دامی افیری خودت گفته که ما هممو مرغیم. یعنی چیه؟ بچه رسته همین تا خود چی؟ هست من بگو ده؟ اوخی نه اینا نه ما همه چی؟ من بگو ده؟ نه بس نمستم یک من بگو کی؟ اینا من رنگ شما اینا مرغ نگاه کن. اینا من رنگ شما مرغ چوانا میره وطن آلاب گیره پیشگیری کنه. میگیرم انشالله اینا میرم. اینا برادر خودش گفته است که بره وطن آلاب گیره رحمانوف بذارشتیم با پیش شرینا راست میگنم درفت کنم. یگان ماجر است که رحمانوف لعنت کنه روزی باشه. سلامت باشی شرینا انتظار باش میایم انشالله. برا خودت دم بگیر با دیگه اصلا بدرو. خب 4 تا 1. سلام علیکم. 4 تا اکا سلام علیکم. اکا سلام علیکم اکا. و علیکم السلام. ماشاءالله. همه اکا الماز یخیلاش میدرن هم وقت همه کسانن اینا نگاه کن 10 بار یک گپ تکرار میکنه
تو همین خید نمیکنی که همین چی را کشونده است، همین برنامه ات را جزیر کرده است. تا همین چیز یاد فکر نمیکنی که همین یک گپ 10 بار گفته است، گپش معنی نداره. اینا نگاه کن، اینا نگاه کن. وقتی خودت فهمیده است؟ میگم که همه آدم در آمده، اینا نگاه کن، اینا نگاه کن، همه برنامه را جزیر کرده است. همه خودت خید نمیکنی الماس؟ تمام برا برادر عزیز چی گفتنی؟ اویدی مستر برو چی گفتنی؟ این ایقا دارندگی ایگی جوای؟ حرام خیره بسیار ایوخه که اینا خیلی ایوخه توغرید نیست، همه کاری هم توغرید ولاست دادست یا مایت چیه وای هم برنامه تا همه حوزی در آمد که همه برنامه تا که وقت کشونده ساکل ماست تا همه خطت یاد چی که وقت کشونده سا اینا نگاه کن، اینا نگاه کن، یا گپ 10 بار میگه گپش معنی نداره. با اگه خطت ایوای نگذرون ایشالله فکر نظر تا بگو با جا آدم ها زیادن. یه برادر محمد اقبال اومده باور که اینجا پولنیک اینو اینجا استودیا پر شده. اکای محمد اقبال اینو ما سلام بگو، خداوند سربلند باشه. اکای محمد اقبال تمام خدا نگهبانت برادر محمد اقبال. چقدر که کامیرا کشت. خب خدا نگهبانت برادر عزیز. اینک میره اینجا که علی. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. و علیکم السلام. بله بفرما. اینترنتی من بزی بای بفیرم نه 5 شید توغری شید بیا توغری شید. بله خب اینا سلام علیکم. سلام علیکم بفرما. سلام علیکم بفرما. بله بله بفرما. سلام علیکم. و علیکم السلام. برادر عزیز کم ترک شوخش بگیره. خب یکم برادر دیگه شخص برادر داخل شه، برادر داخل شه صحبت یه آدم زیاد تای آدم زیاد اینا یک کلوبی. سلام علیکم بفرما. سلام علیکم الماسشو. اکای محمد اقبال سوزین خوبه نه که سلامتیتون خوبه؟ اما خوبه بخیر. برنامه را کویا آواز کول با برنامه اکای محمد اقبال دا او درباره رستم ولی نصیب باشه یا گلایتری دا فکر کلا دا بسیار گپا اومدیه برای چی اکای محمد اقبال دا انشالله با پگا برآمد میکنیم خدا خواهد. انا برای نهی گیزبرود گفته استم، گیزبروتی پینگوین اکه این اولادا همی بگیم فقط همی مهاجرا بای میکنن نه چوپلوسایی که میبروین نبخیل میوردارنش نمیدونم دیگه وقتی چی شب بگومد. بعد نگاه که ما همیجا پروست همی خلاصه میبرورم ایخدم که نگاه که اکای محمد اقبال همی برنامه این ایخد دا وقتی همی مبارزات همی برنامه دا درباره امام علی چوپلوسا کم میبرومدن. این امروز نام برنامه را برنامه اسماعیل برآورده یا نمود چوپلوس تونر موداش برومسته ای طرفداری امام علی و قنا میکنن اینمی کردستان روز تبیس مقایسه کنه بگویه بدبختو عبدالخلیل یونس در چه زنبور یعنی که آوشا پیده است مورد رو با خدو ای بچه همه برو مدن برنامه بچه توبه کن خدا تو ای کبتاشا شمشتنی ای اول نمیجا تماشاش دادم 1 ساعت پیش مردم قبولم نکرد گه گفتم خیلی مایل یکم استمش داد کده که نه هرچی را برو اومدی با گفتم خیلی بیا گپ زنیم نه که اخی نگاه که نواسا گجو بابا گجو بابا پرزیدنت نواسا پولین هم تری چوپلوساش پریوت ای امام علی نمیکنن نه که اینمو اسماعیل میکنن توبه کم خدا اخی نمیدونه دیگه چی بگو در خیلی چوپلوسای تو پای تشکر زیاد. باقی در امان یالو خداوند همه وقت مبارز انشالله سلامت باشی برادر. سلامت باشی برادر. اگر انتظار مکه جون. خوب
سلامت باشه. خب برادر عزیز مبارز راه حق همون کامرا تا بکش با کامرا تا بکش نسوزیم ما کامرا تا بکش. خب سلام علیکم بفرما. و علیکم السلام اکای محمد اقبال. السلام علیکم و رحمت الله. علیکم السلام و رحمت الله. خیر اکی عبدالخلیل کتی ابر سلام علیک کردیم چاشا کردیم باری دیگر هم سلام علیک اگه او کرد در برای شرای گاو زدم یا چند دقیقه پیش ای کرد در برای همی موضوع گاو میدنم اسماعیل همو میستر بروتی گفتگید همی میستر بروت آخی وای کی بود چی بود دینانگی کودک وای یا دینانگی کودک های او را کی قدر مسئولیت داده گرانیتسا میره همی ایرپورت هم گرانیتسا های پا گرانیچ نی چی حساب میخوره او را کی قدر مسئولیت داده میره ای کی جایی همه چی او پلی که او یافته ای کی جای یافته ای نمی شوتی ما و خودت همی مهاجرو تمام این همی قگپ های همو امروزه موضوع وای ساوزی بده استی نو اسواری میستر بروت قپلا ایکی جا یافت موزی میگم ایکی جا یافت وای نمو خزینه دولت بابوش میگه بابا میگه بابی میگه اونمو خزینه در دستی همو های اونمو خزینه را مایده کده هم خیلی زده خورده رفته سیان این همین قگه پای وای هیچ کوره نیست در همین حیات وای هیچ کوره همو کرات ترا یا تشخیص همو کرات یک کرات تو همو 10 کرات نمیدونه داجه نه که پلا حسابشه همو حسابی پلا هم نمیدونه داجه همو مایمون سالش نمیدونن چیه خرای حیوانای کلاسای وای چیه یا یگون بگیموتای در پدرکاش نالد گفتی او گپو بعد که نشد اگه در مورد این گپ زده است منظورم اسماعیل اخی میستر بروت بله ها موضوع امروزه کی عبدالخلیل ده او کلیچکوش معلومه اسماعیل دست بخیر و اسماعیل پینگوین غلط نکنه او دو کلیچکا داره یک تاش اسماعیل پینگوین میستر تگی هم خطا نیست او میستر بروت او پرده محمد داره او من این کلیچکایی را که موندگی شونیم اینا از عملکردهای داخلی همون اویله هم دست بخیر برای چی میگمش ترا مجبور میکنه که برا با فلان آدم رحیم غرمی را مجبور میکنه که برا 10 تا خانه بخر من تقسیم شون میکنم رحیم غرمی 10 تا خانه میخره این میره و کلتوی خانه را میتیه گویا دست بخیری دوره نسام دلی میگن کو خوب دیگه غلط نگیم یعنی آدم با چیزی خودش یعنی که کتگیش میکنه نه اینکه با چیزی یک کسی دیگه کتگی کنه تو بگه میگه اگر یعنی که چی میگن یعنی خرج اگر از کیسه مهمان بود حاتم تویی شدن آسان بود اگر خرج ای کیسه یعنی که همو مهمان باشه مهمان بیای هم ایسا بیاره و بعد تو حاتم توی میشه نه که در حالتی که تو خودت اگر مصرف کنی نه یعنی بخشش اکای محمدی برای همین بخشش همین توجیهش کتی هم میگه بعد همین توجیکو با لهجه کوچگی توجیکی میگن که بعد چیزی فلان کس فلان کار کنی نرو انا میرم من ادبی خطی گفتم شوزی مقصدم همین بود یعنی دست بخیر یعنی این رمزه یعنی این برعکسه چون او دست بخیر نیست یعنی از کیسه مردم مصرف بکنه و گویا که اسماعیل دست بخیرش میگن و پینگوین راه گشتن رنگ پینگوین و بچه‌ها چند تا چیزای دیگه شروع کردن که دلاوی باسینای شکل همین برام که پینگوینش بله پیش گپ ده اکای محمد اقبال همین هر انسان در همین یگان وزیر در کجای یگان وزیر بمونن اگر با مطابقی همو سرگذشتی حیاتش میمونن مثال همین ایمیلیانینکوف فیودور وزیری
در همی روسیه وزیر فلان همو یگان بربه موندن شد و این چیزا چی کدگی بود کرد همی کاره خودش همو میدونست همی مثال بربه دا زدن دا و ای را بردیان رئیس پرزیدنتی дзюдои тоҷикистон мондиянд. Агар 100 човандоз бошӣ, меҳмонқабулкун бошӣ, ку бира як бор тура дар киҷо мардуми тоҷик дар кадом майдони гӯштин дид ки ту як бор гӯштин гирифта бошӣ, як хотя бы 3 каса ҳалол карда бошӣ, тура бурдиянд президенти дзюдо мондиянд. Зато президентай чанд вазифаи дар Тоҷикистон ки он номи президентӣ дорад. Не майлеш дар президентиш дар номиш қабул дорам. Ҳами президент ҳам бояд мисол ҳамо президенти дзюдо ман фаҳмидам мақсади худа. Яъне дар ягон ҷо гӯштӣ нагирифтааст, ҳеҷ каса назадааст, иёш маълуманд. Вале шумо ҳама вақт дар номҳо аҳамият битие. Рахмонов президент, ана вақте ки президенти Академияи улум мешава, президенти футбол, президенти яъне ки зюдо, иё ном, иё ҳадафшон зюдо мюдо нест. иё фақат ҳамун президент пеш аз номуш ҳаст басай. барои ҳамин хат дар Россия масалан дар иҷо президенти як фирма меган, президенти яки оддия. А дар Тоҷикистон номи президент фақат танҳо дар Тоҷикистон приказ любой вазорат приказ метиҳад, дуруст? А дар Тоҷикистон аз ҳуқуқи фармон надорад додан. вазир дар Тоҷикистон ҳуқуқи фармон додан надорад. амр додан надорад. яъне амри президент, фармони президент. бояд ки вазорат фармоиш бития. я иш куш кардагиянд дар қафои фармон. яъне фақат Раҳмонов фармон метия ва вазорат ва дигар корхон. агар приказ есть приказ. барои чи як Раҳмонов бояд фақат фармон бития ва вазорат ки вазир кишид фармоиш бития. барои ин ки ино президента аз дигар чизо ҷудо кардагиянд. яъне хуни ӯ сабзай, яъне ӯ ватанай, ӯ давлатай, ӯ миллатай, анай тарияй. ба ҳамун хотир ҳар номе ки дар ино гузошта мешавад ва вазифаеро ихтиёр мекунанд ки он вазифа вазифаи гӯё болоҳай. ҳамун номи президентӣ дора, барои ё ҳамун муносибай. ана яъне ки вазифа аст. бале бародар рӯи ҳақ ташаккури зиёд. иҷа як чанд нафари дигар қабул кунем, баъд мо ҳам худоҳофизӣ кунем. бовар ки хеле қариб 4 соат шид. хоб ислом муслим, салому алайкум. салому алайкум. бифармо бародар. ягон ташкис аст. ин бародар ҳам хои интернеташ сисбут ки қадар баромад барафт. хоб ҷа ҳам як-ду нафари дига бародарои азиз хоҳиш менам ҳамун иҷозат битием, баъд ворид бишен, барое ки иҷозат додагӣ нестем. бале вақт ворид меше. чанд кас тамошо дорам мора ки? мора 2300 кас. бале беҳтарин. мошоалло. вақте ки ҳама вақт дар барномаҳои бародарои мубориз дохил шудан, фаъол будан, нашр кардан, лайк гузоштан, подписатсия кардан, ино кӯмакҳое ҳастанд ки ба бародарои муборизи ҷонбаркафту ки 4.5 соат шид ҳамин ҷаштагӣ кор кардааст. ҳадафаш фаҳмондани шумо, ҳадафаш яъне ки шуморо чашмҳотонро боз кардан. ба ҳамун хотир ҳама вақт ба хотири афроде ки барои шумо мехоҳанд хидмат кунанд, хидмати шумо чӣ аст? ана ҳамун чизҳои оддие ки як одами оддӣ метавонад он корро анҷом додан. умедворам ки иншоалло ҳар як бародар ва хоҳаре ки дар иҷа ҳастед, яъне ки қадр мекунӣ хизмат ва заҳмати бародарро. воқеан ҳам заҳмат аст, воқеан ҳам яъне ки талош аст ба хотири фаҳмондани шумо. бале. бале, ташаккури зиёд. ҷа як нафар дига муҳоҷир, бифармо. салому алайкум. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. ва алайкум ассалом. устод шуморо дидем, хеле хурсанд шудем. ҳамҷа бародаро шитаган меган ана дастгирӣ ба якдигар. мешнавед? бале. устод муҳаммад иқболам мегӯям, ҳамҷа бародаро шитаган бисёр хурсанд шуданд ки шумо омадед бародар Алмазда. нафаҳмидам.
میگه خیلی خرسان شدیم که شما در برنامه الماس اومده قطعی برادرها تماشا داریم مینداری داره اجای من سلامت باشه استاد شما در بسیار معلومات رو کردگیم وقت شوا بینین استاد اکا الماس بگوش بچه خیلی آوازیتون نیست آواز اینه نمیفهمی چیه من آوازانش نویدستم نمیدونم خیلی بار دیگه ای سرکه قبولش منیم خب استاد محمد اقبال میشناختین بله صدا نمیدونم اینترنت خیلی هست که آوازانش نویدستم یا من در یک جای دیگه اکا الماس بگوش گب ماکا بخشش تمام وزده در قبل کوه یحیی سلام علیکم و علیکم السلام بفرما سلام علیکم اکا محمد اقبال و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته در برای موضوع گپ میزنیم خیلی اسماعیل بچه های بسیار گفتن یک سال در برای وزیرو این سال 3000 سومون اویلگ میگیرن وقتی وزیر میشم خونه شو میتن از طرف دولت خیلی ماشین میتن ای پرزیدنت زیودو یگون خیلی ماشین پاشین یگون چیزا داره اینا نه وزیرو را میگم وزیرو بله وزیر باید از طرف دولت یعنی که وزارت برای وزارت بیوجت کشور جدا می شود و اون معاش دارد و اون پولی که در بیوجت همون وزارت در حسابش هست اون به خاطر هر نهادی که تابعیت به همون وزارت دارد یعنی که سرمایه گذاری یا اینکه مبلغ از حساب همون بیوجت وزارت داده می شود که اول از یعنی که خزینه یا اینکه از مینفین و بعد از اون از بانک ملی و از بانک ملی همین خیلی مالیه و مالیه جدا میکنه طبق قرارات حکومت که به هر وزارت جدا کرده می شود به همینا داده می شود و اینها همون پلها را باید در جاهایی که برای یعنی که پیش بینی کرده از دولت در مثلا هر یک کوارتل باید که جدا شود که همین مبلغ برای این داده می شود برای این مثلا وزارت مهنت و شغل اهالی یک بخش دارد به خاطر انتقال جسدها از روسیه به تاجیکستان که در پارلمان برای اون مبلغ جدا کردگی چند میلیون و همون مبلغ که تابع همین وزارت است و سفارتخانه های تاجیکستان و کنسولگری هایی که در روسیه هستند به همونها داده می شوند و نماینده اداره مهاجرت وزارت مهاجرت یعنی که اون که شغل اهالی در همونجا همون جسد باید که به تاجیکستان ارسال کنند اما متاسفانه کارمندان سفارت کارمندان کنسولگری همون مبلغی که برای مرده ها جدا می شود اون مبلغ میگیرند ولی از مهاجرای با مانندی یعنی که ما و شما احمقایی که نمیفهمیم دلمون میسوزه پلا میتیم او پلا میگیرن و دکسشون میزنن پلی مهاجرا قطعی میگیرن جسد روی میکنن میرون بله اینا ایرا دزدی میگن غارت انا میگن بود یک مثلا دیگه که مثال موشین مت وزیرو که در تاجیکستان هوایی شب ترسما موشین شومتا هر ماه 1 تن بنزین مثلا بنزین باید در وزارتش مثال محصول بود در شعبه کادر همه همون 1 تن اما وزیر خودش بیزنس میکنه میفروشش این چیزا معلومه من میخوام که مردم بیای سرجم شیم یک کار کنیم اگر ما همیتا بشینیم همه صحبت کنیم هیچی نمیشه بیای دستگیری بکنیم بیای آبونه شوه بیای در تلگرام آبونه شوه برادرای عزیز بیای صحبت بکنیم ما ولی گپ زده نتونسته شدیم در همین ایفیرو انشالله برو با آدم گپ بزنی بیای ما یک کار بکنیم همین ترسا رو عیدیل مو بیرون بکنیم در ایجا و بعد پیش رحمان رفتیم برنگ همین جا گپ بزنیم یک وزیر که مثال لکس میگیره در 3 ماه یعنی میستوبو میگیرن بله اینجا برادر عزیز چند کس دستو شاوچ کس ده با برادر محمد اقبال با فیرم گپ دارن همین خیلی ما صحبت کنیم خب یک مهاجر سلام علیکم و علیکم و سلام برادر محاج قطعی شما گپ زدم همین استاد دیدم خرسان شدم با واک استاد انا مبارک شما مهمان نو مبارک شما مهمان نو پروردگار عمر دراز تنی ساعت دلی بیگان پروردگار رنگ خدا همین تا یک شیر دل شوا و انا همین مرغا را گفتنیم برادر ای کنتونا با شوخ گو جنگ ندازیم برادر را یا ای پیش خودشون گپ نمیزنن یا
بخواست خدا اینو میزنن میدرویم بیتم بیمنم بیلوبو کسم این وعده خدا به خدا به خدا برای شما را خدای بردی به خدا قسم مرگ به شما و جوان مردا خدا برای شما را خدای بردی ایروی کتاب میگن تو ایروی قرآن ایروی لوبا چه شما را میگن پدر نالتو کنتون باشخی گو جنگ ندازین که به خدا قسم ایکو همو جنمی آدمو میدرن منم قطعشان هستم انشاءالله ای پوسی کنتون لیش نمخم تولد میسازم ای بر عمرتون نالت مرا به خدا لرزم گرفت ای تن نمیخیلی مرغا مرا لرزم گرفت ای بر عمرتون نالت سلامت باشین استاد ما دیدن شما به خدا خیلی خوشحال شدم سلامت خدا گرامی کوشش کنه همه وقت از خشونت کار نگیره همه وقت ما رحمانوف نیستیم ما آدمکش نیستیم ما همین ملتیم ما همین مردمیم توجیک در طول تاریخ آدمکش نبود قاتل نبود یگانه شخصی که قتل و کشتار و الله شاهد است حوض نمی هم مسئله را تحقیق کردم بسیاری از دزدی های و کارهایی که در دیگر ناحیه ها می شود از اویله خود رحمانوف اساس گذاری شدگی از نورالدین شدگی از یک کسی دیگر یعنی اینها همشون اساس گذار از هر یک خدمت میدروی مریم گورسوخته میگه اساس گذاری مریم گورسوخته که محمد اقبال هر یک خدمت میدروی رحمانوف لعنت کرده الله میگوی کی میره گفته است من کی میگه که عزیزمای گازت خونک ایدان محمد اقبال شنیده شو همین درسای اصلاحن انا همین درسای دزدی و غارت و بدبختی را رحمانوف با اویلش در داخل تاجیکستان انجام داده است قتل کشتار و وحشت شکنجه را رحمانوف و اویلش در تاجیکستان انجام داده است این همین ها هستند ما کارای اونها را میبینن با زبان اونها را میگن حقارت در زبان مردم ما نبود اصلا حقارت همین اویله و همین کثیفه آوردن در مردم تحمیل کردن که مردم شیرز یک کلمه دشنام حقارت های با خدا قسم دیگه زبانهای مردم را میبینیم افغان بین ایرانی را بین انگلیس بین فرانسوی را بین آلمانی را بین هزار کامنتاری می نویسه یک نفرش حقارت نمیکنه همش اگر نفرش همو آدم گپش میدره میگه من ترا نمیخوام ببینم یا شما میبخشه دروغ گفته ایستادید با ادب می نویسه یکون کامنتاری را دهمو یعنی که هر یک زیرا یوتیوب میبینی حق کور کردگی نیستن تو مخالف عبدالخلیل مخالف محمد اقبالی بود رو بنایست که محمد اقبال تو پیشوای ملت تهمت داری پیشوای ملت همتری کار نکرده است همین نبیرش اسماعیل با ملت بسیار خدمت داره شما برای چی تهمت داری ولی شرط نیست که بدروی حقارت کنید چیز تحقیق قطعی بنویسی که تر ادلیت کنن تو بخوای که با محمد اقبال یکون که غلطی بگویش که محمد اقبال تاثیرش کنه تو برو بگو محمد اقبال همین گپی گفتگی تو غلطه از خدا بترس انا این دروغ است انا این دلیل انا این فکت انا این خیل محمد اقبال هم او را ادلیت نمیکنه یگون کس هم او را میبینه یگون گپی غلط نمیگه برای چی برای اینکه بگه همین آدم با زبان خوب برای من نوشت اما وقتی شما با تحقیر و با حقارت نویسید در حال او را ادلیت میکنن و هیچ تاثیر برای یعنی که گفتن شما نداره زحمت میکشه مینویسه شما کوشش کنید در کامنتاریاتون با زبان انسانی بنویسه با مردم برخورد انسانی کنه و با یگان شهروند تاجیکستان با زبانی نکردیم تنها بد زبانی با رحمانوف و اویلش کردیم که او بد زبان با ملت است بله سلام علیکم اسماعیل اسلام مسلمی بفرما و علیکم السلام ورحمت الله وبرکاته برادر عزیز با اینترنت شما سسته بله بفرما خیلی هم استاد سلامتی خوبه برسات تشکر اکه مامور سلن برو برای مامور زن من نمیفهمم چی آواز دیگه شب درست برادر عزیز یک جای من خواهش میکنم که یک جای بریکی همون وای باشه مردمه که اینترنت خوب داره امکان در آمدن در افیر داره داخلش تو چند دقیقه صحبت کنیم ولی خواهش کنه یعنی که اگر شما یعنی که گپ زدنی باشه پس وقتی گپ زدن تونست بدروی سوال کنه بدروی یگون چیز لازم است برای شما یگون چیز میخوای بفهمی انا اینا را وقتی که
یعنی که میبینید که برادران مبارز داخل میشن یگان سوال بوده تو اینکه بگیره یگان مفهومتونه. برادران که شما صحبت دارید پس دیگه نمیتونه که ندروه، یعنی برنامه آینده فرد و مثلا داخل شده برنامه ما برنامه برادران دیگه، یعنی از آغاز برنامه بدره حالا فقط بخشی سوال جواب با یگان چیزی که لازم برای فهمیدن داره بدره بپرسه. بله بفرمایید. من خد مالش نبردن دنمی قرغانده قسم بنمی اولو دتا یا پدول ای پوچم کشولم کردن رنگ گروشه و فوتبالم کردن یک مردک نامش سفول میگفتن نه اگر نمرده باشه من خیلی ای دمی رسیم خدمه بردن ای پوچم کشول کردن گروشه و زدنم قسم بنمی اولو چند قبرغم معیب کدگیان نیکی مرغ مایم که نمیبرم بلیچو گپ زنم رحمت به هفت پشت شما ورینم خیلی شیر مرده و جوان مرده که مرگ زدن چیکار کردن نکردن ما چیره شما میبرم شما در افیر میگین مردن ما وری مسلمان به که ما بلیچو نمیبرم گپ زنم یه بار بلیچو خیلی برم ازم گپ زدم نکه حسین میدونه مرا تو حضر کشو کشک دارن مایلی با بکنن من کشو کشک ما ریزو نیکی ما درد ما گفته استم چیره شما گفته استم مرغ مایم که نمیبرم رنگ شما وری بلیچو گپ زنم ای مرگ با شما وری با خدا مسلمان که میبروی با تو نمیدونی خودت کی مسلمان شدگی امرای ما کنده دعوتر نمیکنی که گمروی نشم یا که ای مرگ با تو مسلمان ما دیگه با خدا لرزم که گپ زدن نمیتونم رحمت کنه افشته شما را تمام اکا تشکری زیاد خب اینجا باور که این برادر با اومده با اینترنت همین سسته بیا خواهد یا بار دیگه الو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم سلام. برادر محمد با سازی تینجی سلامتی خوبه کار برو سازه سلامت باشی برادر خوبیم الحمدلله ولی اینتر آوازت میچسبه و گپ زگوشت کسیم برادر ما خواستم برم یک اول پرسی کنم نامو نفری ریدیو تمام شناختی سلامت باشی برادر یعنی که سلام شما رسید الله از شما راضی باشد خوبیم الحمدلله در بهترین حالت در بهترین وضعیت و انشاءالله که مبارزه دوام دارد تا انشاءالله پیروزی انشاءالله در امن الله باشین الله نگهبانتون باشه در سجده‌مون انشاءالله دوم در هفتم الله نگهبانت خب اینجا کی بود دسترات نبردو شمینه خب بفرمایید سلام علیکم و رحمت الله و برکاته عزیز و علیکم السلام استادم میخواستم از اون همین در آینده حکومت آینده میشه که رنگ دولت امریکا و چیا همین عروج را ممکنه مقصد با طریق قانونی در تاجیکستان همین رحمانوف عروج دوره کارش کرده است از بازید ما یعنی راهی که داره قانون کارهای غلط هم کردنی نیستیم و با کارهای غلط دست هم زدنی نیستیم. رحمان قتل رحمانوف آدم کش یگانه کاری که ما فهمیم یعنی که طبق قانون رحمانوف استعفا کنه رود چون که دیگه نه برق داد نه کار داد نه مردم بهبودی بخشید نه مخالفت صریح به ملت مون کرد مخالفت صریح به دین مون کرد به آیین مون کرد به تمام مقدسات مون کرد پس این فاقد صلاحیت و پرزیدنت غیر قانونی است باید استعفا هم نداده هم خیلی رحمانوف برای مگر رحمانوف یعنی که تاجیکستان اگه نداره غیر قانونی است مقصد منظوری که من حضرت مثال رنگ امریکا اجازه دادگیان که قانونی طریق قانونی هر شهروند میتونه که بگیره همون چی را مثلا در تاجیکستان ما اگر به شرط امریکا تمامی یک دولت هست که در اوجا مردم های گوناگون زندگانی میکنن و اون مردم فرهنگی استفاده سلاح دارند مردم ما را اگر اجازه سلاح شو بودی یا همسایش که جنگ میکنه میره و اجازه سلاح داشته باشه میره 10 تیر میزنش هر روز دیگه مرده جمع کنه که دو قشلاق و اما خود فرهنگ مردم تاجیک با سلاح اجازه دادن نیسته ما امنیتی ما در دولت اروپایی زندگانی میکنیم سلاح یعنی که اجازت میگیری میگویی که من فلان مشکله برات اجازت میتین درست میتین تیر پرانی را و میتیند و میپرسند چی گپا یگون مشکلات بود گپ بود یگون چیز بود در تاجیکستان ما طریق گپ نیسته
زنک قطعی شور جنگ میکنه میخیزی که 15 تیر زده شوشا، یا که مردک قطعا جنگ میکنه میخیزه زنش 20 تیر میزنه میفرات هم طریقه هر روز مرده جمع کنی. نه منظوری گفت ما که همین قانونی باشه. ما مردم توجیک فرهنگ سلاح نداریم. ما مردم توجیک فرهنگ سلاح داشتن و همین چیز در ما مردم رایج نبود. مردم توجیک اهل قلم ای، اهل علم ای، اهل کتاب ای. ما در همون گذشتم در همین قدر دربارهای بودن، چی در دربار تیمور، چی در اشترخانی و چی در یعنی که تیموری و چی در ایوبی و چی در یعنی که سلجوقی و چی در امارات منقیتی ها و همین تو اخیره یعنی که ما فقط صاحب دربار بودیم و علم و فن همه وقت یعنی که ترکا جنگ میکردند، ما فقط در یعنی که شیشتگی یا که درس میدادیم یا کتاب مینوشتیم یا اینکه نامه‌نگاری دیپلماتی توجیکا بودن. با همون خاطر ما و شما باید که فقط کار اساسی ما همین است. با همین خاطر است که رحمانوف اومده است تا دیگه رفتنی نیست. یک بار سلاح داده سی رحمانوف دادن دیگه رفتنی نیست. با همون خاطر هیچ وقت این مردم تاجیک باید فرهنگ سلاح از اما اول دما نبود و تا اخیرا باید فرهنگ سلاح چی در رحمانوف و چی بعد از رحمانوف دما فرهنگ سلاح نباید باشه. این او قدر چیزی نیست و این یعنی که او قدر خاصیت خوب هم نداره. سلامت باشه برادر. تشکر زیاد برادر عزیز. اگر فرهنگ سلاح استفاده برای دفاع ارمیه باید باشه. دفاع در هر یک خانواده تر نیست که سلاح باشه که او خودش دفاع کنه. دولت باید که گروه های مخصوصی خودش در وزارت یعنی که داخله در کمیته دولتی امنیت ملی یگان نهادهای دیگری که اونها به خاطر محافظت و گاردهای مخصوص باشه که از طرف دولت حکومت تاسیس داده شده باشن و کاملا دیگر چیزن و برای حمایت مردم دولت ملت یعنی که اونها کاملا فرق داره. ولی اینکه یعنی که نشین یا عروج استفاده سلاح در مردم دادن این فرهنگ خوب نیست و نباید در آینده هم دولت آینده هم نباید اجازه داده شود. بله برادر عزیز یک نفر دیگه بعد همین ان شاء الله من میگم که هم سیلکه رو بگیرم دیگه نیاین خداحافظی کنیم. بله بهتره. خب برادر کلاب بفرما. سلام علیکم. سلام علیکم و رحمت الله. علیکم السلام. امیدوار هستم خوب هستیم برادران. سلامت باش برادر. من سوال دارم. همین سوال در اکم عملی با خود دادنیم همین حکومت آینده که شیدن ما انشالله خداوند شوه تاجیکستان تو چند خخچه میگیره واستانوید میتونه کرده اکا глобалида. من جوابش بدیم یا که خود جوابش میدی؟ نه من جوابش بگم. ما یک چیز باید بگیم که دولت تاجیکستان یک دولت واقعا هم در نهایت آسیای مرکزی قرار داره. دولت تاجیکستان یک دولتی است که با بحر هم سرحد نیست. ما نمیتونیم بگیم که بعد از این که در دولت آینده عوض شد ما در همین 6 ماه یگان کار میکنیم که یگان تغییرات بیاید. بله تغییرات های گلوبالی و کلی در حیاتون میبینی. اولین کاری که دولت جدید میکنه تو آزاد در تمام دنیا گشتنه. همون چند هزار آدم 6000 7000 آدمی که در اینترپول و در یعنی که تمامی جای گفتگوی اونها همش برداشته میشوند. اولین آزادی مردم. دومین آزادی مردم این که تو میتونی که هر کسی که 7 سال 5 سال 6 سال وطن نرفته است وطن بگرده بروه در وطنش پیش پدر و مادرش یگان کس کارش نداشته باشه. سوم کاری که میکنه همه اون زندانی های بیگناه سیاسی که اصلا غیر از آدمکش نارکوتیک فروش اونها کو میستند یگان فرقیت نداره دولتی جدید ای دولت رحمانوف برای بازید نارکوتیک نه که اونهایی که پادستاوی شدگیان و اونها اگر دکایت کرده شوند حتما اونها میبرویند و هر شخصی که یعنی که جزای جنایتی مثلا سیاسی داره اونها آزاد میشوند. یعنی این اولین اقدام دولت جدید باید باشه و همین خیل کارهایی که مونوپولیا برداشته می شود. هر تاجری که در خارج تاجیکستان از بیاید دیگه آیله رحمانوف نیست، دماد رحمانوف نیست، دیگه یگان یزنه پرزیدنت جدید نیست، دیگه دیجت دماد فلانی نیست، راه دوشنبه یعنی که خوجند به پل دیگه کارهایی که برای مردم آسانی آورده می شود
برق با تمام شرایط 24 ساعت باید برای مردم داده شود و اگر نداشته باشیم برق ازبکستان بخریم باید برای مردم بتیم. گاز همچنین. تمام آن چیزی که آغاز یک دولت باید انجام بده برای دولت ملتش، همون کارها را ما آغاز شروع میکنیم. و اینکه آینده ما چقدر جایهای کاری میسازیم، ما چقدر سرمایه گذارها را دعوت میکنیم، ما چی کارها میکنیم، اینا انشاءالله که در آینده نزدیک ملت خودش میبینه، ملت خودش احساس میکنه که میتونه ما همون کارهای را که یعنی که انجام داده. بهترین برادران و بهترین خواهران تحصیل کرده در خارج داریم که اونها دعوت کرده میشوند، اونها مشورت میتین، وظیفه ها خریده و فروخته نمیشوه. زوره میکنی آدم که رئیس مجلس شه میگه نمیشم رئیس مجلس، برای که رئیس مجلس زحمت بکشه باید. او یگان کس پادستوا کرده نمیتونه، او یگان کس ظلم کرده نمیتونه. رئیس کمیته دولتی امنیت ملی همچنین، پروکرور گنرالی و پروکرورهای عادی همچنین. این وظیفه های هستن که حوزی سرترب وانی مردم طلب دارن که مجلس شه و پروکرور شه. گفتی رحمانوف طلبه را بپرسید کجا میخوای بخونم، میگم میخوام یوریست شم. برای چی؟ برای قاضی شم، یعنی سودیه شم یا پروکرور شم تا دزدی بیشتر کنم. ولی در دولت آینده این بخشایی که هستن تنها افراد صادق به این ملت در اونها کار میکنن. از طرف دولت اویلی که پریلیچ نجدا کرده میشود تا اینکه اینها کار کنن در اونجا یعنی که برای دولت خدمت کنن. انا این از دولت آینده شکل وزارت معارف کاملا تغییر باید بخوره و این وزیرانی قلبکی احمقی که آورده است مانده شون، رادیو تلویزیون آزاد، رسانه ها آزاد، همین خیلی دولت ما باید تشکیل کنیم. دین آزاد، هیچ کس به هیچ کس کار نداشته باشد. گفتار یعنی که هر آن چیزی که مخالفت با سرقانون نداشته باشد در کشور آزاد باید باشد. قانون تنظیم کاملا برداشته شود و این یک قانون دروغه که مردم با بدترین وضعیت حالات آورد رسانید. تحصیل جوانان در تمام کشورها آزاد، یعنی همین خیلی دولت تشکیل کنی همین ملت خودش میشکوفه. آیا همین کافی نیست؟ بله تمام. بله برادر عزیز، تشکر زیاد برادر کلوب. یک نفر دیگه خیلی با همینجا خزیق کرده درمده، همین جواب تیم با خداحافظی کنیم. یک نفر زنگ زد با تلفن گفت همه پیوستم که قطعی خودت گپ زنم، یک کس اینوهیه خود نوبت. من گفتم اگر بتونی بیا سیلکا اونم یوتیوب رو صحبت کنیم اگر بخوای. نکی نه که نمیتونم. فردا برنامه داریم ان شاء الله. این امروز به صورت خیلی 5 ساعت برنامه دارم. ما حوزی پیش 7 ساعت میکم، حوزی دیگه تیز خسته میشم خیلی. هم 4 ساعت 4 نیم ساعت 5 ساعت دیگه او خبیثه بعد میگم نریم. بله گپ زنی گوش میکنم برادر. دستراتشون بردار. سلام علیکم. بله سلام علیکم. دستراتشون بردار بفرما. بی برادر یک سوال در زیر نوشتن برای در مورد نوالنی. برای برادران گرامی که در مورد الکسی نوالنی میپرسن که چگونه او کشته شد یا این که مرد یا این که خوب. بله واقعا هم تمامی آنانی که داد میزنید و گپ میزنید در فیسبوک، من یک پست کوتاه هم در این مورد گذاشتم که خاصتا آنانی که تا امروز گپ میزنید و میگید که شما مردید بیایید در داخل تاجیکستان با رحمانوف گپ زنید. ولی ما مردیم. اگر ما بدونیم که دشمنی ما مرد است، اگر ما بدونیم شخصی که مخالفت سیاسی با او داریم مرد است، ما آماده ایم برای رفتن و صحبت کردن با هر شکلی که هست مبارزه بردن. اما 100% میدونیم که ما دشمنی ما یا این که دشمنی تمام ملت ما که رحمانوف است، اون نامرد است، اون 500,000 تاجیک کشتگی است. و اگر من هر یک نفر مبارزه که بخواهد به وطن بر بگردد به خاطر مبارزه آزاد، سرنوشت نوالنی او را انتظار است. با همون خاطر ما تا وقتی که رحمانوف شکست نتیم، تا وقت رحمانوف چهره یعنی که بلانگازیش در زمین نشکیم، گردنی بلانگازیش با وطن همین خیل رفتن و در اونجا مبارزه بردن نمیشود. با همون خاطر برای برگشتن ما ملت و مردم باید کار انجام دهند که تا اینکه چهره های آزاد و مبارزه که به خاطر آینده ملت میخواهند کار کنند زمینه ایجاد کنند تا اینکه وارد کشور شوند. در غیر این صورت
بازگشت هر یک مخالف و مبارز چی می شود؟ انا همین سرنوشتی نوالنی است. برادر عبدالخلیل داود باشه گفتی که در مورد کی بود؟ گفته بودی که همی ایدیبک تاجیکستان نمی رود. دیدید؟ یعنی کی سلیم گفته بود؟ سامی گفته بود. اکای سامی خودت نگفته بود. سامی گفته بود که نمی رود کی. چینم دوره امی ایدیبک تاجیکستان نمی رود. گفتم می رود. اینا اول خوب برای لیسیدن خودشون آماده میکنن. میلسن وقتی لیسیدن هیچ وقت شرط نمونه که ایوب تاجیکستان نمی رود یعنی ایدیبک نمی رود. اینا می روند همش. اینا راهاشونا برای بازگشت کشوده کردیستن. یعنی راهی بازگشتشون بعضی ما باید که مبارزه برند تا اینکه راهشون کشوده شود برای رفتن. کلیدی رفتن و بازگشت به تاجیکستان برای شخصانی که در روسیه قرار دارند از طرف مقامات یعنی که درنده و چرنده رحمان و مورد جستجو قرار میگیرند باید که محمد اقبال و مخالفا را هرگاه بگوی تأخیر کنی. بعد از اون زلیان سویتفور برای تو با تاجیکستان باز می شود و زلیان سویتفور اونونه که میخوان با تاجیکستان برگردن او دیا یک کانالوی میکنی یا دو سه موضوع دیگه گپ میزنی پرونده قطع می شود تاجیکستان برمیگردی میره. با همون خاطر خوب بفهمه و این چیزای هستن که معین هستن. الکسی نوالنی یعنی که قربانی انا همین رنگی که ما که تشبیهش نمیکنیم با بزرگای اسلام اما خب دیگه همین خیلی عمومی میگم کدام فهمید نفهمید دعوتش کردن که بیا خیس رفت و یعنی که نتونستن حمایت کرده چون که پوتین هم یک معلوم است دیگه کی است. به همون خاطر ما هیچ وقت اگر اهمیت داده باشد اینترنت در روسیه وضعیتش بزیب شده است یعنی که یوتیوب در روسیه وضعیتش بزیب است یعنی اینا هم مش علتای هستن که وقتی نوالنی کشته شد میترسن که یعنی مبادا مردم یگان کار نکنن گفته یعنی که با بزیب کردن یوتیوب و امکان داره که یوتیوب هم بندن چون که پیش رو انتخاباتی یعنی که قریب الوقوع روسیه است و نتیجه این هم معلوم است که یعنی که اجازات به اشتراک در انتخابات نمیتینش و بازم برنده یک نفر از معین است که یعنی VVP است و همین دیگر یعنی که برنده می شود. به همون خاطر ما در مقابل دشمن‌های نامرد در مقابل حاکم‌های نامرد قرار داریم که اونها مردانوار صحبت نمیکنند. اگر بدونیم که رحمانوف مرد است و میخیزد دکزد میکند یا که یک مقامدار رحمانوف و حق بودن اونا یعنی که آشکار میکند پس ما در اینجا قطعی عبدالخلیل قطعی برادر مبارز چیگون کردیم که ما میخیزیم یعنی که هر کاری که گفتیم همون گپا یعنی که گپ زدستیم دروغ باشه و ما بر دروغ مبارزه برده باشیم. انا همون ما در راه حقیم و اونانی که در مقابل این ملت و مردم ایستادن در راه باطل و باطل انشاءالله که زهوق است ناکام شونده است. امیدوارم که انشاءالله با زودی های زود با وطن برمیگردیم. خوب بله تشکر زیاد. منم راستش اینه 4 دقیقه دیگه اونجا تو خیرخش میدم که خودش هم کار میشه ساعت شید. یک نفر در کامنتر گفته است که مهاجرا همین که وقتی که گفتیم که تاجیک در بیرون کشور آزاد زندگی میکنی همون تو مهاجر نیستی. وقتی گفتیم که مادرت خطی پدرت در تاجیکستان سوئد یا برق داره همین تاثیر برای مهاجران نیست. وقتی ما گشتیم گفتیم که فرزندی تو باید در بهترین وضعیت تحصیل کنه همین برای تو مهاجر نیست. وقتی ما گشتیم گفتیم که هر آنچه که ما در تاجیکستان برای سرمایه‌گذارهای خارجی دعوت میشوند در تمام اون جنبه هایی که ما گفتیم به مهاجر خوشه. رحمانوف وزارت معارف شد تو خونده ایسای پلی مکتب شد روی میکنی این قیبت به سواد نشه برادر مهاجر وقتی منسی نو مهاجر نگرفتی تو پلی بچه تروی میکنی وزارت معارف 4 بچه 5 بچه ایسا بی تو خورده است وزارت معارف تو پل دوتیسته درست برق پل اتوماتی ولی برق افغانستان و ازبکستان گرفته است درست در تاجیکستان گرانی است تمام گرانی را تو پل روی کیسه پدر مادرت خریدستند درست هر چیزی که در تاجیکستان شده است مربوط به توی مهاجر در تاجیکستان 5 سال شد تو وطن پیش پدر مادرت نرفته توی مهاجر وقتی که دولت شد تمام زندانیان سیاسی آزاد شدن تمام آنانی که بیگناه بودن آزاد شدن و همه آنانی که در زیر پیگرد قرار دارن بازگشتن آیا این بهبود برای وضعیت مهاجر نیست؟ همه گپایی که گفتیم
100% مربوطی مهاجرا هست که خواننده یعنی که مردم تاجیکستان مهاجران. پس چگونه برای شما تاثیر ندارد یا برای شما نگفتیم که چیکار؟ من اگر بگردم بگم که ما در دولت آینده در یک سال اول 4 میلیون مهاجر ای روسیه برمیگردیم بریم، دروغ بگم؟ رنگ رحمان رو با وعده دروغ بکنیم که نتونیم کرده، میتونیم که نمیتونیم کرده، ولی میتونیم گفته که سامان ایری که $500 میبرد ممکن تر در $90 تاجیکستان برد. میتونیم بگیم که سامان ایری که از دیگر دولت ها با نرخ قیمت پرواز میکنن با نرخ ارزان تاجیک ایری خودمون دولتی پرواز کنه و کار کنیم که با فایده منفعتی مهاجر دولت و ملت باشه. وقتی که ما دولت آینده شرطنامه های جدید با دولت ها قبول کرده می شود که امکان پتنت از بین رفتن تر دارد یا امکان کارهای دارد که وضعیت در روسیه خیلی بهبود و بهتر می شود. یعنی اینو همش دولت آینده فقط در فکری همون پدر و مادر تو که کار کرد، فرزند تو و همسر تو که کار کرد، تاثیر اساسی صاحب خانواده تویی، پس تاثیر مهم در تو داره، در کیسه تو داره، در خرج خانواده تو داره. همین جاست که بهترین کار برای مهاجرا آهسته آهسته می شود. اما فکر نکنید که دولت آینده در 6 ماه یک سال همه مهاجرا رو به وطن برمیگردونه میبره، اما کارهای میکند که آسانی های برای مهاجرا حتما میآورد که با اقتصاد تو، با کیسه تو، با خانواده تو، با فرزند تو، یعنی که تاثیر مهم دارد که اینم یکی از با منفعت های تنها رحمان و فازی همه ملت، دولت، مهاجر، مردم با منفعت یک عائله کار کیسه است. انا آینده دولت با منفعت مهاجر و مردم باید کار کنه. ان شاء الله امیدوارم که فهمیدید. بله سلامت تشکر. برادر عبدالخلیل، خیلی زیاد هم صحبت کردیم، یعنی که مهم که تونسته باشیم مردم فهمونده باشه. سلامت باشید. خدا نگهبانتون. الله. تشکر زیاد، خوش آمدین. میندار که تا برنامه ما هم اشتراک کرده. چند برادرها بودن بسیار شما سراغ میکردن که برادر محمد اقبال نیست. من که راستش در نیتم بود که همین مخالفین همین کلون رو هم یک دعوت کنیم، یک صحبت بکنیم. کمتر وقت مناسب نیست. آدم ها قطعی نمیتونیم همون آبشی ازی گفته و مقصد همون وقت همون تغیری نمیگیره، احیاتش تغیری نگیری. بار چند چه زنگ میزنم در سفرم در جای کارم نمیتونم، ولی خیلی شود همین خیلی نمیشوده. ما هم وقتی خالی باشیم هستیم در خدمت. سلامت باشی برادر عبدالخلیل. تشکر زیاد. باشید. خدا نگهبان. خب اینک برادران گرامی قدر، یا جهان تشکر اون برادرانی که ما را پیگیری کرده، دستگیری کرده، لایکاتون مونده، آبونه شده. کسانی خواهش میکنم برادران عزیز که ما را دستگیری بکنید، با لایک، با آبونه شدن انشاءالله که برنامه ها خوب میشوند. تا برنامه های دیگه، خدا نگهبانتون.